درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. بسیار خوب، پس برایت چیزی میگویم. 1 ساعت است که من به تو میگویم تو و تو مرا شما خطاب میکنی. همه‌اش یونانی و لاتین و اصطلاحات مشکل و بغرنج. وقتی دختری با صمیمیت با تو حرف میزند و برایت هم ناخوشایند نیست، پس تو هم باید او را به همان صورت مورد خطاب قرار دهی. پس الان یک چیز یاد گرفتی. دوم آنکه 1/2 ساعت است که من میدانم اسم تو هاری است. این را میدانم برای اینکه ازت پرسیدم، اما انگار که یاد گرفتن اسم من برای تو اهمیتی ندارد. آه نه، باور کنید خیلی دوست دارم بدانم، اما دیگر دیر شده است. اگر دوباره همدیگر را ملاقات کردیم می توانی دوباره بپرسی. امروز به تو نخواهم گفت. الان هم می روم که برقصم. به محض آنکه آماده رفتن شد قلبم مثل یک تکه سرب فرو ریخت. رفتن او و تنها ماندن برایم چیزی هراسناک بود، زیرا دوباره اوضاع به همان وضع سابق برمیگشت. در یک لحظه آن وحشت کذایی کهنه مثل دندان دردی که تسکین یافته ولی ناگهان دوباره باز می‌گردد و مثل آتش می‌سوزاند بر تمام وجودم چنگ انداخت. آه خدای من، آیا فراموش کرده بودم که چه چیزی انتظار مرا می‌کشید؟ آیا تغییری صورت گرفته بود؟ التماس کنان گفتم صبر کن، نرو. البته که میتوانی برقصی هر چقدر که دلت بخواهد. ولی زیاد از من دور نمان. باز هم برگرد. وقتی برخاست خنده‌اش گرفت. خیال میکردم بلند قدتر از این باشد. باریک اندام بود ولی نه بلند. باز هم به یاد کسی افتادم. به یاد چه کسی؟ برایم مشخص نبود. برمیگردی؟ برمیگردم، ولی احتمالاً 1/2 ساعت تا 1 ساعت طول میکشد. میخواهم چیزی برایت بگویم. چشمهایت را ببند و قدری بخواب. این چیزیست که به آن احتیاج داری. راه را برای عبور او باز کردم. دامنش با زانوهایم تماس پیدا کرد و وقتی که میرفت در آینه کوچک کیفیش خودش را دید. ابروانش را بالا کشید و گونه‌هایش را پودر مالید. بعد در سالن رقص ناپدید شد. دور و بر خود نگاه کردم. چهره‌های عجیب و غریب آدم‌هایی را که سیگار می‌کشیدند و آبجویی که روی سنگ مرمرهای میز ریخته بود می‌دیدم و جیغ و فریادهای مردم و موسیقی رقص در گوشم صدا می‌داد. طبق دستور میبایست میخوابیدم. آه کوچولوی نازنین، تو چه خوب از وضع خواب من خبر داری. خوابی که از یک راسو هم رمنده تر است. خوابیدن، آن هم در میان این همهمه و شلوغی. به حالت نشسته در پشت میز و در میان صدای به هم خوردن پارچهای سفالی آبجو شراب را سر کشیدم و در حالی که سیگاری بیرون می آوردم و دور و بر به دنبال کبریت گشتم، اما از آنجا که به هیچ وجه تمایل به دود کردن آن نداشتم، سیگار را روی میز جلوی رویم گذاشتم. او گفته بود چشمهایت را ببند. خدا می داند این دختر این صدای طنیندار عالی و مادرانه را از کجا آورده بود. این صدا شایستگی اطاعت کردن را داشت. من این را فهمیده بودم. مطیعانه چشمهایم را بستم. سرم را به دیوار تکیه دادم. به قررش صداها، صدای در هم و بر هم که دور و برم غوغا به پا کرده بودند گوش دادم و به ایده خوابیدن در مکانی آنچنان خنده‌ام گرفت.
تصمیم گرفتم به طرف در سالن رقص بروم و از آنجا به این دختر زیبا که به رقص مشغول بود نظری بیندازم. حرکتی کردم که بروم، بعد تازه دریافتم که به علت ساعتها پرسه زدن سراپا خسته و کوفته ام و سر جایم نشستم و همانجا همانطور که دستور داشتم به خواب رفتم. با حرص و ولع و شکر و سپاس به خواب رفتم و خواب‌های روشن و مطبوع دیدم. خواب‌های روشن‌تر و مطبوع‌تر از آنهایی که مدت‌ها می‌دیدم. خواب دیدم که در اتاق انتظاری به سبک قدیم انتظار می‌کشم. اول تنها چیزی که می‌دانستم این بود که بایستی به خدمت یکی از عالی جنابان یا شخص دیگری بار یابم. بعد معلوم شد که این شخص که باید مرا پذیرا شود گوته است. بدبختانه من آنجا صرفاً به خاطر یک ملاقات خصوصی نرفته بودم، بلکه عنوان خبرنگار را داشتم و این مرا فوق‌العاده ناراحت کرده بود و نمی‌فهمیدم که کدام شیطانی مرا به دام چنین مأموریتی انداخته بود. چیز دیگری که باعث ناراحتی من شده بود، عقربی بود که لحظه پیش تقلا می‌کرد از پای من بالا رود. البته من این جانور خزنده سیاه را از خود دور کردم، ولی بعد دانستم که کجا رفت و جرأت هم نمی کردم که دیگر به چیزی دست بزنم. همچنین زیاد مطمئن نبودم که اشتباهاً مرا به جای رفتن پیش گوته به نزد ماتیسون خوانده بود. یا خیر، تازه در خواب او را هم با یک آدم عادی دیگر قاطی کردم. زیرا من او را به جای سراینده شعر برای مولی گرفته بودم. در عین حال برای دیدن مولی هم دلم یک ذره شده بود. تصور می کردم که او زنی حیرت انگیز، لطیف و طرفدار موسیقی باشد. ای کاش فقط من به دستور اداره کنندگان آن روزنامه لعنتی اینجا نیامده بودم. بدخلقی من بر سر این موضوع شدت یافت تا اینکه یواش یواش گوته هم از تأثیر آن بی‌نصیب نماند و من ناگهان با تمام بدبینی ها و ملامت ها به حساب آقا هم رسیدم و با چنین حال و وضعی دیگر این مصاحبه معرکه می شد. عقرب هم که به هر حال خطرناک بود و بدون شک در فاصله 1 اینچی من خود را جایی قایم کرده بود. در این میانه احتمالاً آنقدر هم بد نبود. حتی امکان این داشت که حامل پیام دوستی باشد. یا هیچ بعید نبود که رابطه ای با مولی داشته باشد و باز هم شاید پیام آور و منادی او بود و زیبایی و خطرناک بودنش هم مظهر زیبایی و معصیتبار بودن زنها. مگر احتمال این وجود ندارد که این عقرب اسمش ولوپیوس باشد؟ ولی در همان لحظه یکی از خدمتکاران در را باز کرد و من برخاستم و داخل شدم. گوته پیر با قد کوتاه و قامت خدنگ آنجا ایستاده بود و بر سینه لباس مدل کلاسیکش نشان افتخاری به صورت ستاره‌ای چاق و چله جلب نظر می‌کرد. حتی یک لحظه هم از رفتار آمرانه خیش و از به حضور پذیری افراد و کنترل کردن دنیا از آن موزه کذایی خیش که وایمار نام دارد فروگذار نمی‌کرد. در حقیقت حتی پیش از آن که نگاهی به من بکند با تکان دادن سر و حرکات تند چون کلاغی پیر با کبکبه و دبدبه آغاز سخن کرد. بله، به اعتقاد من شما جوانها از ما و کارهایمان آنچنان که باید و شاید قدردانی نمی کنی. من که از نگاه وزیر معابانه آقا خشکم زده بود گفتم کاملا حق با شماست. ما جوانان واقعا از شما کم قدردانی می کنیم. عالی جناب، شما برای ما بیش از حد متوقر، مغرور و با طمطراق تشریف دارید. ضمناً صراحتی هم در شما نمی بینم. منظورم صراحت به معنای واقعی است که در شما کم وجود دارد. مرد کوچک اندام
سر شق و رق خود را جلو آورد و همانطور که دهان جدیش را با حالت رسمی و لبخندی مختصر از هم می گشود، حالت شادمانی را در صورتش دیدم. و آن وقت بود که قلبم یک مرتبه لرزید، زیرا ناگهان شعر غروب بالهایش را به هم می آورد به یادم آمد و به یاد آوردم که این شعر از دهان همین مرد بیرون آمده بود. حقیقت این که در این لحظه به خصوص من کاملا خلع سلاح و تسلیم بودم و در دنیا هیچ آرزویی به جز زانو زدن در مقابل او نداشتم، ولی خودم را راست نگه داشتم و شنیدم که با لبخندی میگوید: آه که اینطور شما مرا به صریح نبودن محکوم میکنید؟ عجب حرفی میزنید. ممکن است لطفاً کمی مفصلتر توضیح بدهید؟ البته من که از این کار بدم نمی آمد. جناب آقای وان گوته، شما هم مثل همه ارواح عالی مقام مسلماً به طور وضوح معمای ناامیدی زندگی بشر را شناخته و احساس کرده اید و می دانید که این زندگی لحظاتی به همراه دارد که ورای جهان ماده و مقوله است، ولی همین لحظات هم به فلاکت و درماندگی بدل می شود و نیز می دانید که رسیدن به قله رفیع لطف و زیبایی امکان ندارد مگر به قیمت روزها زندگی کردن و برای انجام کارهایی بی ارزش جان کندن. آقای گوته، شما از اشتیاق سوزان آدمی برای رسیدن به قلمرو معنویت که با عشق سوزان و مقدس او به خاطر معصومیت از دست رفته جدالی ابدی و هلاکتبار دارد خبر دارید و از تمامی این بی تکلیفی هولناک در خلأ و تردید و از این محکومیت به فنا که چیزی است کاملا بی اعتبار، کاملا آزمایشی و سطحی و بر اساس هوسبازی، و خلاصه مطلب از این بی هدفی مطلق که موجود بشری محکوم به آن شده است، محکوم به نومیدی کشنده آن با اطلاعید. بله، شما همه این چیزها را دانسته اید و درباره آنها هم زیاد حرف زده اید. معهازا تمام عمرتان را صرف موعظه چیزهایی خلاف آنها کرده اید. اظهار ایمان و خوشبینی کرده اید و برای خود و دیگران این تصور را به وجود آورده اید که کوشش‌های معنوی پایدار و دارای معنا و مفهومند. شما به گفته آنهایی که ژرف‌نگری داشتند توجهی ننموده اید و صدای افرادی را که افشا کننده حقیقت نومیدی بوده است در سینه خفه کرده اید. نه تنها در سینه خیش، بلکه در سینه کلایست ها و بتهوون ها. سالهای سال در وایمار زندگی کرده و دانش روی دانش اندوخته اید و مجموعه ها گرد آورده و نامه ها نوشته و روی هم انباشته اید. انگار که در سنین کهولت راهی برای جاودان کردن لحظات زودگذر پیدا کرده اید. انگار تنها کار مورد نظرتان همین مومیایی کردن لحظات بوده است. خیال کرده اید که باید بر چهره این لحظات نقابی ظاهراً زیبا بپوشانید و علت این است که ما نیز به خاطر نبودن صداقت در شما ملامتتان می‌کنیم. پیرمرد کله گنده متفکرانه در حالی که باز هم می‌خندید، چشمهایش را به چشمهای من دوخت. بعد با کمال تعجب از من پرسید: پس شما باید با فلوت سحرآمیز موتسارت خیلی مخالف باشید؟ پیش از آن که اجازه اعتراض به من بدهد ادامه داد: فلوت سحرآمیز زندگی را در جلوی چشم ما چون ترانه‌ای اعجاب انگیز جلوه می‌دهد. به احساسات ما که گذران می باشند افتخار ابدی بودن و الوهیت داشتن می دهد و نه با آقای وان کلایست و نه با جناب بتهوون موافقتی دارد. آن خوشبینی و ایمان را موعظه می کند و بس. با غضب فریاد زدم: میدانم خدا میداند که چرا از همه این چیزهای عالم به فلوت سحرآمیز که در دنیا از همه چیز برای من عزیزتر است چسبیده ای.
اما موتسارت زنده نماند که فقط 82 سال عمر کند. او در زندگی به پایداری و نظم و ترتیب و شخصیت مفخم داشتن مثل شما تظاهر نکرد. او خودش را انقدر نگرفته بود. فقط آهنگ‌های آسمانی خودش را خواند و مرد. جوان مرد، فقیر مرد و کسی هم او را درک نکرد. نفسم بند آمد. در 10 کلمه هزارها چیز می بایست می گفتم. عرق بر روی پیشانیم نشست. دست آخر گوته با مهربانی گفت: شاید این که من 82 سال عمر کردم قابل بخشودن نباشد، ولی رضایت خاطر من از آن عمر به هر حال کمتر از آن چیزی است که تو احتمالاً می اندیشی. در این مورد که اشتیاقی عظیم برای زنده ماندن وجود مرا تسخیر کرده بود، حق با شماست. من همه‌اش از مرگ می ترسیدم و دائم با آن در ستیز بودم. من اعتقاد دارم که تلاش بر علیه مرگ و تصمیم بی قید و شرط و خودخواهانه برای زندگی کردن نیروی محرکه کل زندگی و فعالیت‌های همه مردان برجسته است. 82 سال عمر من نشان داد که بالاخره مردن امری است قطعی و حتمی برای همه. انگار که شاگرد مدرسه‌ای بودم که از دنیا می رفتم و اگر این گفته بتواند مرا تبرئه کند بیمیل نیستم. اضافه نمایم که در آن سن و سال هنوز هم حالت کنجکاوی و عشق به تلف کردن وقت در بازی‌های بچگانه در طبیعتم وجود داشت. بله، و این وضع ادامه داشت تا اینکه بالاخره یک وقت فهمیدم که دیگر بازی بس است. وقتی این حرف را میزد خنده‌ای که بر لب‌هایش بود حالتی حیله‌گرانه داشت. نیشخندی بود که رذالت مطلق در آن دیده نمی‌شد. قدش کشیده تر شده بود و صلابت رفتار و وقار زورکی چهرهش زائل شده بود. ضمناً هوای دوربر ما پر از طنین ترانه شده بود. همه‌اش ترانه های گوته. بنفشه موتسارت را به وضوح می شنیدم و باز دشت و دره را پر کن اثر شوبرت را و می دیدم که صورت موتسارت گل انداخته و جوان شده و می خندد و در این حال به موتسارت شباهت پیدا کرده و درست شبیه یک برادر. بعد به شکل شوبرت در آمد و ستاره روی سینه‌اش یک پارچه گل شد. گلهای وحشی و یک گل پامچال با تراوت تمام در وسط آن شکفت. از اینکه بگذارم این پیر فرتوت در مقابل سوالات و اتهامهای من این گونه با شوخی و تفره برود، هیچ با سلیقه من جور در نمی آمد و من با حالتی سرزنش آمیز به او نگاه کردم. در این موقع به جلو خم شد و دهانش را که در آن موقع شکل دهان بچه ها را پیدا کرده بود به گوش من نزدیک کرد و پچ پچ کنان در گوشم چنین گفت: دوست جوانم، تو گوته پیر را بیش از حد جدی گرفته ای. تو نباید پیرمردهایی را که دیگر وجود ندارند جدی بگیری. این کار بی‌عدالتی نسبت به آنهاست. ما فنا ناپذیران دوست نداریم امور جدی گرفته شوند. هزل و مطایبه را دوست داریم. پسر جان، جدی بودن مصیبت زمان است. هیچ مانعی ندارد که محرمانه به تو بگویم که ارزش بیش از حد برای وقت قائل شدن سبب این مصیبت است. من هم زمانی ارزشی بی حد و حصر برای وقت قائل بودم. به خاطر همان هم آرزو می کردم که 100 سال عمر کنم، در حالی که خواهی دید که در ابدیت زمان مطرح نیست. ابدیت فقط یک لحظه است، لحظه‌ای که برای یک شوخی کافی است. در واقع حتی یک کلمه دیگر هم جدی حرف زدن با این مرد مورد نداشت. شادمانه و چالاک بالا و پایین به جست و خیز پرداخت.
بعد گل پامچاری را که به سینه داشت چون موشکی از وسط ستاره به فضا فرستاد و بعد کاری کرد که مچاله شد و بعد هم از نظر ناپدید گشت. همینطور که پایکوبان و دستفشان این طرف و آن طرف می رفت، من بی اختیار در این فکر رفته بودم که خوب است لااقل رقصیدن را فراموش نکرده است. چه جالب می رقصید. بعد به یاد عقرب یا بهتر بگویم مولی افتادم و به گوته فریاد زدم بگو ببینم مولی آنجاست؟ گوته خنده‌ای بلند سر داد. رفت به طرف میزش و کشویی را باز کرد. یک جعبه چرمی یا مخملی را باز کرد و جلوی چشم من گذاشت. طرح مینیاتوری بی عیب و نقص ساق پای زنی را روی مخمل سیاه در مقابل خیش دیدم. ساق پایی عجیب زیبا که در قسمت زانو کمی خمیدگی داشت و کف پایش که به پایین متمایل بود به انگشتانی که زیباتر از آن وجود ندارد منتهی می شد. دستم را دراز کردم. آخر من عجیب عاشق این ساق پای کوچک شده بودم و می خواستم مال من باشد. اما به محض آنکه خواستم با شست و انگشتم آن را بگیرم، انگار این اسباب بازی کوچولو با لرزشی بسیار خفیف به حرکت افتاد و ناگهان به خیالم رسید که نکند این همان عقرب کذایی باشد. گوته انگار فکر مرا خوانده بود و انگار میخواست این ترس و لرز عمیق، این کشمکش شدید میان وحشت و آرزو در من به وجود آید. او این عقرب کوچک نفرت آور را نزدیک به صورت من گرفت و متوجه شد که چطور من با اشتیاق به جلو پریدم. بعد ترسان و لرزان به عقب و این کار انگار که خیلی هم باعث انصراف خاطر او شد. همونطور که با این شیء فریبنده و خطرناک مرا به باد ریشخند گرفته بود، یک مرتبه باز پیر شد. پیر 1000 ساله با موهایی مثل برف سفید و بر صورت چروکیده پیرش خنده‌ای بی صدا که خوشمشربی ناشی از ژرف نگری یک پیرمرد در آن نقش بست. وقتی از خواب بیدار شدم رویا را فراموش کرده بودم. تا مدتها بعد چیزی از آن به یادم نیامد. با اینکه حتی امکان فکر کردنش هم برایم نبود، حدود 1 ساعت با وجود سر و صدای موسیقی و هیاهویی که دور برم بود، سر روی میز رستوران گذاشته و خوابیده بودم. دختر محبوب من در جلوی من ایستاده بود و یک دست روی شانه من داشت. گفت 2-3 مارک به من بده، یک چیزی خریدم. کیف پولم را به او دادم، آن را گرفت و فوری برگشت. بسیار خوب، حالا می توانم کمی پیش تو بنشینم. بعد باید بروم، قراری دارم. شستم خبردار شد. تند پرسیدم با کی؟ هاری عزیزم، با یک مرد. او مرا به بار اودئون دعوت کرده است. آه، من فکر نمی کردم شما مرا تنها بگذارید. پس می‌خواستی خودت مرا دعوت کنی. یکی قبل از شما پیش دستی کرد. پول نازنینت پسنداز می شود. از اودئون چیزی می دانی؟ بعد از نیمه شب جز شامپانی چیزی نمی نوشند. صندلی های راحت مثل صندلی های باشگاه ها، گروه نوازندگان سیاه پوست، معرکه است. من به این چیزها اصلا توجهی نداشتم. لابه کنان به او گفتم اما اجازه بده من تو را دعوت کنم. فکر می کردم حالا که با هم دوست شدیم خودت این را فهمیده باشی. هر جا که دلت می خواهد خودت را دعوت کن. تو را به خدا این کار را بکن. استدعا می کنم. لطف دارید، اما می دانید قول است و من قول دادم و باید به آن عمل کنم و بروم. دیگر ناراحت این موضوع نباش. یک گیلاس دیگر شراب بزن. باز هم قدری در بطری هست. تمامش کن. بعد راحت به خانه برو و بخواب. قول بده. نه، میدانی که این تنها چیزی است که من نمیتوانم انجام دهم. منظورم رفتن به خانه است. آه تو و این قصه هایت.
آخر تو کی با این گوته تصفیه حساب میکنی؟ ولی اگر واقعا نمیتوانی به خانه بروی، اینجا بمان. اتاق برای خواب دارن. بروم یکی برایت تهیه ببینم؟ به این کار راضی بودم و از او پرسیدم کجا میتوانم دوباره ببینمش؟ منزل و مأوایش کجا بود؟ به من نمی گفت. اگر دنبالش می گشتم بالاخره یک جایی گیرش می آوردم. اجازه می دهی شما را به جایی دعوت کنم؟ به کجا؟ کجا دوست داری؟ چه وقت؟ بسیار خوب. سه‌شنبه برای شام در فرانسیسکن قدیمی، طبقه اول. خدا حافظ. به من دست داد. برای اولین بار متوجه شدم که چقدر خوب با صدایش جور بود. چه دست قشنگی. محکم و هوشمندانه و مطبوع. وقتی آن را رها کردم به من خندید. بعد در آخرین لحظه بار دیگر برگشت و گفت یک چیز دیگر هم راجع به گوته میخواستم برایت بگویم. آن احساسی که تو در مورد آن تصویر داشتی و آن حالتی که سبب شد نتوانی آن تصویر را تحمل کنی، اغلب من درباره قدیسین دارم. قدیسین؟ شما اینقدر مذهبی هستید؟ متاسفانه باید بگویم که من مذهبی نیستم، ولی زمانی بودم و باز هم خواهم شد. حالاها دیگر وقتی برای مذهبی بودن نیست. وقتی نیست؟ مگر مذهبی بودن هم وقت می‌خواهد؟ آه، بله، مذهبی بودن به وقت و حتی بالاتر از این پابند نبودن به زمان احتیاج دارد. شما نمی‌توانید واقعاً هم مذهبی باشید و هم در عین حال با امور واقعی به سر برید و آنها را جدی بگیرید. منظورم وقت و پول و بار اودئون و این جور چیزهاست. بله، میفهمم. اما آنچه که راجع به قدیسین گفتی چه بود؟ میدانی که قدیسین زیادی هستند. من بالاخص به استفان فرانسیس مقدس و دیگران علاقمندم. اغلب تصویرهای آنها و منجی و باکره مقدس که تصویرهایی 100% دروغین و قلابی و احمقانه اند را میبینم و همان اندازه کم میتوانم تحملشان کنم که تو تصویر گوته را تحمل کردی. وقتی من یکی از منجیان احمق و ملیح یا فرانسیس مقدس را میبینم و میبینم که چطور مردم دیگر آنها را از زیبا و باعث تهذیب اخلاق میبینند، من احساس میکنم که به منجی واقعی اساءه ادب شده و به فکر فرو میروم. اگر این چنین عکس احمقانه او را راضی میکند، پس چرا آنچنان وحشتناک زندگی کرد و عذاب کشید؟ ولی علی‌رغم اینها تصویری که من از منجی یا فرانسیس دارم تصویر آدمی است که با اصل باز هم مطابقت ندارد. تصویری است که اگر خود منجی به آن تصویر که در درون من است نظر افکند، همانقدر در نظرش ابلهانه جلوه می کند که آن فراورده های متحوع در نظر من. من این حرفها را نمیزنم که به تو به خاطر بداخمی و بدعنقیت به تصویر گوته حق بدهم. چیزی به نام حقانیت وجود ندارد. این را ساده و سرراست میگویم که نشان دهم میتوانم حرفهایت را بفهمم. شما دانشمندان و هنرمندان بدون شک همه برتری ها را در مغز خیش تعبیه کرده اید. اما شما هم مثل ما موجودات بشری هستید و ما هم برای خود تصورات و رویاهای خاص خود را داریم. مثلا جناب دانشمند، من متوجه شدم که وقتی تو میخواستی داستان گوته‌ات را برای من بگویی، قدری دست و پاچه شده بودی و مجبور شدی برای آنکه ایده‌ات را برای دختر ساده‌ای مثل من قابل فهم نمایی، تقلای بسیار به خرج دهی. خب من هم میخواستم به تو نشان دهم که احتیاج به این چنین کوششی نبود. من خوب تو را میفهمم و حالا هم دیگر حرفی ندارم و سرکار هم باید به رخت خواب بروید. او رفت و یک مستخدمه پیر از 2 ردیف پله مرا بالا برد. اما اول از من پرسید که بار و بنه‌ام کجاست و وقتی که شنید بار و بنه‌ای ندارم مجبور شدم چیزی به نام پول خواب به او بدهم.
بعد مرا از یک ردیف پله تاریک به اتاقی در طبقه بالا برد و مرا تنها رها کرد. یک تخت چوبی لخت آنجا بود و روی دیوار یک شمشیر و یک نقاشی گاریبالدی آویزان بود. همچنین یک دسته گل خشکیده که روزگاری در جشن باشکوهی جلوه داشته بود. حاضر بودم یک لباس خواب را به قیمت گزافی بخرم. به هر حال آب بود و یک حوله کوچک و می توانستم شستشویی بکنم. بعد با لباس روی تخت دراز کشیدم و چراغ را روشن گذاشتم. خودم را در اختیار افکار خیش نهادم. بله، با گوته تسویه حساب کرده بودم. خوب شد که در رویا به سراغم آمده بود و این دختر حیرت انگیز، ای کاش اقلاً اسمش را می دانستم. ناگهان این موجود پیدایش شده بود. یک موجود بشری زنده بود که مأموریت داشت مرگ را که مثل صندوقی شیشه‌ای مرا در محاصره خیش گرفته بود خرد و خمیر کند و دستی به سوی من دراز نماید. دستی مهربان، زیبا و گرم. ناگهان باز به چیزهایی علاقه‌مند شده بودم. چیزهایی که می توانستم با خوشی و اشتیاق به فکرشان باشم. ناگهان دری باز شده بود و از درون آن زندگی سیال گشته بود. شاید دوباره می توانستم زندگی کنم و باز موجودی انسانی شوم. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. روح من که در برودت به خواب رفته و تقریباً منجمد شده بود، بار دیگر جان گرفت و بالهای ضعیف و کوچکش را گسترد. گوته به خوابم آمده بود. دختری از من خواسته بود که با او غذا بخورم و مشروب بنوشم. او دست دوستی به طرف من دراز کرده بود. به من خندیده بود و مرا پسر بچه کوچولوی احمقی نامیده بود. و این دوست جالب درباره قدیسین با من حرف زده بود و به من نشان داده بود که حتی آن موقع که در وضعی آنچنان مسخره بودم که انتظارش را نداشتم، باز هم تنها نبودم. من دیگر آدمی که مفهوم نباشد یا دردکشی سوای دیگران نبودم. مردمی با من بستگی پیدا کرده بودند. حرفم را می‌فهمیدند. آیا باید دوباره او را ببینم؟ بله، حتما به او میتوان اطمینان کرد. قول است. و پیش از این که متوجه شوم باز هم خوابم برد و 4-5 ساعت خوابیدم. وقتی بیدار شدم 10 ساعت گذشته بود. تمام لباسهایم چروک شده بود. سراپا احساس خستگی و کوفتگی می کردم و در سرم خاطره وحشت نیمه فراموش شده روز قبل بود. اما من وجود داشتم، امید داشتم و افکاری شادی بخش. وقتی به اتاقم برگشتم هیچ اثری از آن وحشتی که دیروز از این برگشتن داشتم در وجودم نیافتم. در روی پله ها بالای کاج مطبق عمه را که صاحب خانه ام بود دیدم. به ندرت او را می دیدم ولی طبع مهربانش همیشه به من شادی و شوق می داد. این ملاقات زیاد باب طبع نبود، زیرا من هنوز هم به علت آنکه شبی را در بیرون گذرانده بودم سر و وضعم به هم ریخته بود و موهایم شانه نزده، اصلاح هم نکرده بودم. به او سلام کردم و خواستم از کنارش بگذرم. معمولاً او به اشتیاق من به تنهایی زندگی کردن و آفتابی نشدنم احترام می‌گذاشت. اما طوری که معلوم بود انگار امروز آن پرده‌ای که بین من و دنیای خارج بود پاره شده بود و آن مانع خراب شده بود. عمه خندید و متوقف شد. آقای هالر، انگار کله‌تان گرم بوده. دیشب که تختتان خالی بود. باید خیلی خسته باشید. گفتم
بله، شب قبل مجلس جشن و سروری بود و چون نمیخواستم شما را زابراه کنم در هتل خوابیدم. من برای وجهه و شؤون خانه شما احترام زیادی قائلم. گاهی اوقات حس می کنم که در این خانه یک موجود بیگانه هستم و زورکی خندیدم. آقای هالر، مسخره می کنید؟ خودم را بله. حتی این کار را هم نباید بکنید. شما نباید احساس کنید که در خانه بیگانه اید. شما باید تا آنجا که می شود در این خانه با رضایت خاطر زندگی کنید و هر کاری که دوست دارید انجام دهید. من تا حالا مستاجرینی بسیار بسیار محترم داشتم. آنقدر محترم که برایم حکم جواهر را داشتند. ولی هیچ کس به ساکتی و بی مزاحمتی شما نبوده است. ببینم چای میل دارید؟ دعوتش را رد نکردم. در اتاق پذیراییش که عکس‌ها و اساسیه از مد افتاده‌ای داشت برایم چای آورد و همانجا مختصری با هم حرف زدیم. او با همان مهربانی خاص خویش از گوشه‌هایی از زندگی و افکار من سر درآورد. البته بدون آنکه عملاً سؤالی بپرسد و با دقت تمام به اعترافات من گوش کرد و در عین حال مثل زنهای فهمیده که حالتی مادرانه دارند و به خطاهای جزئی مردان اهمیتی نمیدهند، او هم به آنچه که من میگفتم زیاد اهمیت نمیداد. از خواهرزاده‌اش هم صحبت کردیم و او در اتاق مجاور آخرین وسیله تفنن او را که یک دستگاه رادیو بود به من نشان داد. این پسر بچه کوشا، این قربانی افسونهای بیسیم، عصرها در مقابل خدای صنعت و تکنیک که بعد از هزارها سال امکان داده بود حقیقتی کشف شود که در اندیشه هر متفکری بوده و از آن استفاده هایی به مراتب مفیدتر از استفاده‌ای که همکنون این دستگاه جدید و ناقص دارد نموده است. زانوی انقیاد بر زمین می‌گذاشت و این دستگاه را به هم جفت و جور می‌کرد. از آنجا که مختصر تمایلی به پرهیزگاری داشت، از صحبت کردن در مورد مسائل مذهبی بدش نمی آمد. با هم در این مورد صحبت کردیم. به او گفتم که همه نیروها و واقعیات این زمانه برای هندی‌های قدیم مسئله شناخته شده بود و تنها کاری که تکنولوژی کرده این است که یک پاره جزئی از این واقعیت را به صورت اختراع در معرض استفاده عموم قرار داده. مثلا برای امواج صدا گیرنده و فرستنده‌ای ساخته که هنوز هم در مراحل اولیه است و به طرزی تأسف‌بار ناقص. واقعیت مهمی که برای آن دانش کهن شناخته شده بود و به آن اشاره کردم غیر واقعی بودن زمان است. این چیزی است که علم هنوز به آن توجه نکرده. البته بالاخره این کشف هم صورت خواهد پذیرفت و آن وقت مخترعین را به خود مشغول خواهد نمود. بله، به این کشف هم نائل خواهند شد. شاید هم خیلی زود. و آن وقت نه تنها تصاویر و حوادث گذران زمان مانند موسیقی پاریس و برلین که در زوریخ و فرانکفورت شنیده می شود در دوربر ما ساری و جاری خواهد بود، بلکه آنچه هم که در گذشته اتفاق افتاده قابل ثبت و ضبط می شود و عیناً به زمان ما منتقل می گردد. به طور حتم باید منتظر روزی باشیم که بدون سیم یا با سیم، با مزاحمت یا بدون مزاحمت، سر و صداهای دیگر صدای حرف زدن سلیمان نبی یا والتر فوندر فوگل و ایده را بشنویم. و گفتم تمام اینها همانطور که امروزه در مورد بیسیم از ابتدا پیداست برای انسان کاری انجام نمی دهد جز این که او را از خودش و از هدفهای واقعی او فراری می دهند و وسایلی هستند که او را در محاصره تنگتر دام و وسوسه ها و فعالیت های بی نتیجه اسیر می کنند. ولی من به جای آن که به این مسائل آشنا با آن انزجار تلخ معمول خود که به تکنیک و زمان داشتم بپردازم، آنها را به شوخی گرفتم.
و عمه هم به خنده افتاد و ساعتی با هم نشستیم و با رضایت خاطری بسیار چایمان را نوشیدیم. من آن دختر افسونگر خارق العاده را برای سه‌شنبه شب به عقاب سیاه دعوت کرده بودم و در این فکر بودم که وقت را چگونه بگذرانم و بالاخره وقتی که سه‌شنبه از راه رسید اهمیت دلبستگی من به این دختر به طرزی سحرآمیز برایم روشن شد. دیگر به هیچ چیز جز به او نمی اندیشیدم. همه چیز را از او می خواستم. حاضر بودم همه هستیم را در پایش بریزم. ضمناً به هیچ وجه عاشقش نبودم. با این وجود کافی بود تصور نمایم که به وعده‌اش وفا نکند یا فراموشی به سرش بزند. آن وقت خدا می داند چه بر سرم می آمد. آن وقت بود که دوباره دنیا برایم خالی می شد و هر روز مثل روز پیش وحشتناک و بی‌ارزش. آن وقت دوباره سکوت مرگاور و فلاکت تمامی وجودم را تسخیر می کرد و برای رهایی از چنگال این جهنم سکوت راهی بجز تیغ صورت تراشی برایم باقی نمی ماند. و این چند روز هم سبب نشده بود که من راجع به تیغ صورت تراشی با اشتیاق کمتری بیندیشم. ذره ای از وحشتش کم نشده بود و حقیقت تنفرآور واقعا این بود که از بریدن گلوی خیش چنان بیم داشتم که وحشتش قلبم را به هم می فشرد. این طرز چنان سرسختی و شدتی داشت که گویی من سالمترین آدم‌ها بودم و زندگیم بهشت برین بود. بدون هیچ گونه تصور باطل و در کمال بی‌پروایی وضعیت خود را درک می‌کردم. می‌دانستم که این کشش غیر قابل تحمل بین عدم توانایی برای مردن و عدم توانایی برای زنده ماندن است که این دختر ناشناس، این رقاصه زیبای عقاب سیاه را برای من این گونه مهم جلوه می‌دهد. او تنها پنجره، تنها روزنه کوچک روشنایی در حفره سیاه وحشت من بود. او راه رهایی من به سوی آزادی بود. او بود که می بایست به من درس زندگی کردن یا مردن را بیاموزد. او بود که می بایست قلب مرده را با دستهای قشنگ و محکم خیش لمس نماید و به آن زندگی ببخشد و دوباره به جست و خیز نمودن و زبان کشیدن وادارد یا آن را فرو نشاند و خاکستر کند. نه قدرت تصور این را داشتم که بدانم او این توانایی را از کجا به دست آورده و سرچشمه این افسون از کجا و ارزش اعتباری که من برایش قائل بودم در چه خاک مرموزی ریشه دوانده بود. بنا آنکه این مطلب برایم اهمیت داشت. علاقه‌ای به دانستن آن هم نداشتم و سر سوزنی هم برایم مهم نبود که دانش و برداشت من در این زمینه چگونه است. بیش از حد به این کار پرداخته بودم، زیرا تمامی افتضاحاتی که در زیر بارشان مصیبت می‌کشیدم و در همین دانش به وضع خیش نهفته بود، دانشی بس روشن و بس آگاهانه. من این موجود فلک زده را، این جانوری را که گرگ بیابان نام دارد، چون مگسی در تار عنکبوت اسیر می دیدم و می دیدم که چگونه سرنوشت درباره‌اش تصمیم می گیرد. می دیدم که چون کلافی سردرگم بی دفاع در تار عنکبوت معلق می ماند. عنکبوت آماده بلعیدن او بود و آن طرفتر در آن دور دستی برای نجاتش دراز. احتمالاً می توانستم هوشمندانه ترین و نافذترین نظریات را درباره شاخ و برگ زدن مصائب و علل آنها، بیماری روحی و حالت افسون شدگی عمومی ناشی از اختلال عصبیم که گریبانم را گرفته بود ابراز نمایم. فوت و فن مسئله برایم مثل روز روشن بود، اما آنچه که من احتیاج داشتم فهمیدن و دانستن نبود.
آنچه که من در کمال ناامیدی آرزویش را داشتم زندگی و تصمیم، عمل و عکس العمل نیروی جنبش و حرکت بود. اگرچه در خلال این چند روز انتظار هرگز احساس ناامیدی از جانب دوستم در مورد پیمانش نداشتم، معاذا در روز موعود این مطلب نتوانست سبب جلوگیری آن حالت سرگردانی عجیب که دچارش بودم بشود. هرگز در عمرم تا این اندازه بی‌صبرانه انتظار تمام شدن روز را نکشیده بودم. در عین حال که سرگردانی و ناشکیبایی از حد تحمل گذشته بود، با این وجود باز هم به حالم بیفایده نبود. برای منی که مدت‌های مدید نه انتظار چیزی را می‌کشیدم و نه به فکر یافتن خوشی در چیزی بودم، زیبایی و تازگی مافوق تصور داشت. بله، واقعاً برایم جالب بود که تمامی روز را این گونه بیقرار و مضطرب در انتظاری جانگزا به امید و ملاقات و گفتگویی با او و نتیجه‌ای که آن شب برایم تدارک دیده بود به پرسه زدن بگذرانم. ریشم را بتراشم و با وسواسی خاص لباس بر تن کنم. این دختر باهوش و اسرارآمیز هر کس که میخواست باشد و به هر صورت که میخواست در مورد ارتباط خود با من صحبت کند برایم بی اهمیت بود. به هر حال این چنین آدمی وجود داشت. معجزه اتفاق افتاده بود. من بار دیگر در زندگی خیش موجودی انسانی و علاقمندی پیدا کرده بودم. آنچه که مهم بود این بود که این معجزه ادامه پیدا می کرد و من خود را تسلیم این نیروی جاذبه می کردم و به دنبال این ستاره به راه می افتادم. لحظه ای که او را دوباره دیدم لحظه ای واقعا فراموش نشدنی بود. در آن رستوران قدیمی و راحت پشت میز کوچکی که بی جهت تلفنی رزرو کرده بودم نشستم و به مطالعه لیست اسامی غذاها پرداختم. در یک لیوان 2 گل ارکیده بود که من برای دوست تازه‌ام آورده بودم. خیلی انتظارش را کشیدم ولی مطمئن بودم که می آید و دیگر هم مضطرب نبودم و بعد هم آمد. جلوی رختکن قدری ماند و بعد با نگاهی مراقب و تقریباً کنجکاو از چشمهای خاکستریش به من سلام کرد. با شک و تردید مواظب بودم ببینم پیش خدمت با او چه رفتاری دارد. نه، انگار چیز محرمانه‌ای در بین نبود. زیاد خودمانی نبودند. پیش خدمت به حد افراط به او احترام می‌گذاشت. البته همدیگر را می‌شناختند و او پیش خدمت را امیل صدا می‌زد. وقتی که گل‌های ارکیده را به او دادم از خوشحالی خندید. هاری، لطف کردی. تو می‌خواستی هدیه‌ای به من بدهی، اینطور نیست؟ و مطمئن نبودی که چه چیزی انتخاب کنی. مطمئن هم نبودی که آیا حق هدیه دادن به من را داشتی یا نه. فکر کردی نکند به من بر بخورد. آن وقت گل ارکیده را برگزیدی. گو این که اینها فقط گل هستند اما برای من واقعا عزیزند. از این رو جداً از تو تشکر میکنم. ضمناً بد نیست الان بهت بگویم که من از تو هدیه‌ای نمیپذیرم. درست است که من از کیسه مردان گذران میکنم ولی نمیخواهم از جیب تو امرار معاش کنم. اما راستی چقدر عوض شده ای، نمیشود تو را شناخت. همین چند روز قبل قیافت طوری بود که انگار از چوبه دار پایین آمده بودی و حالا باز برای خود آدمی شده ای. ببینم به دستورات من عمل کردی؟ کدام دستورات؟ چطور ممکن است فراموش کرده باشی؟ منظورم این است که هیچ از رقص فوکسترات چیزی یاد گرفته ای؟ یادت هست که به من گفتی که تنها آرزویت این است که به حرف من گوش کنی و اطاعت از من برایت عزیزترین کارهاست؟ باور کن همینطور است و همینطور هم خواهد بود. جدی میگویم. و با این وجود هنوز هم رقص یاد نگرفته ای. آخر مگر می شود با این سرعت ظرف 1-2 روز این کار را کرد؟
البته که می شود. فاکسترات را ظرف 1 ساعت می شود یاد گرفت. بوستون را در 2 ساعت. تانگر کمی بیشتر وقت می خواهد، ولی تو به آن احتیاجی نداری. اما الان وقت آن رسیده که من اسمت را حتما بدانم. بدون آنکه حرفی بزند لحظه‌ای به من نگاه کرد. شاید بتوانی خودت حدس بزنی. اگر بتوانی خیلی خوشحال می شوم. حواست را جمع کن و خوب به من نگاه کن. آیا هیچ به فکرت نرسیده است که من شباهت به پسرها داشته باشم؟ مثلا همین الان؟ بله، به صورتش که خوب دقیق شدم قبول کردم که حق با اوست. صورتش صورت پسرانه بود و پس از چند لحظه در آن چهره حالتی دیدم که مرا به یاد بچگی خودم و دوست آن روزهایم انداخت. همان کسی که اسمش هرمان بود. انگار که برای یک لحظه او به همان هرمان تغییر چهره داده بود. با تعجب گفتم اگر پسر بودی میگفتم اسمت هرمان است. با خنده و شوخی گفت کسی چه میداند، شاید هم باشم، منتها به لباس زنانه در آمدم. ببینم اسمت هرمینه نیست؟ از خوشحالی از حس من گل از گلش شکفت و با اشاره سر تصدیق کرد. در همان اثنا پیش خدمت غذا را آورد و ما مشغول خوردن شدیم. هرمینه مثل یک بچه شاد و مسرور بود. چیزی که در این دختر باعث رضایت خاطر من می شد و مرا شیفته او می کرد و زیباترین و اختصاصی ترین خصیصه به حساب می آمد، تغییر حالت سریع او از حالتی عمیقاً جدی به مضحکترین حالت شادی و نشاط بود. و این کار بدون هیچ اشکالی صورت می گرفت. با همان سهولتی که برای یک کودک با استعداد امکان دارد. بعد لمحه‌ای خوشحال شد و در مورد فاکسترات سر به سرم گذاشت و از زیر میز پاهایم را فشار داد. با خوشحالی از غذا تعریف کرد. در مورد وسواسی که برای لباس پوشیدن به خرج داده بودم اظهار نظر نمود. بگذاریم که در مورد وضع ظاهرم ایرادهای بسیار گرفت. در این حیث و بیس از او پرسیدم چطور توانستی قیافه بچه ها را به خود بگیری و مرا وادار کنی اسمت را حدس بزنم؟ وای، همه این کارها را خودت کردی. مگر فهم و دانش تو به این مطلب قد نمی دهد که بدانی دلیل آن که من موجب پسند خاطر تو می شوم و این همه برایت اهمیت دارم آن است که برای تو حکم آینه را دارم و در من چیزی است که به تو جواب می گوید و تو را می فهمد. در واقع همه ما باید برای همدیگر آینه‌ای باشیم و به همدیگر جواب گوییم و با هم در ارتباط باشیم. ولی جغدهایی مثل تو کمی عجیب و غریبند. با کوچکترین تحریکی خود را تسلیم چنان تصورات عجیبی می‌بینند که دیگر نه در چشمهای هیچ کس دیگر چیزی می‌توانند ببینند و نه چیزی می‌توانند بخوانند. و آن وقت است که دیگر هیچ چیز به نظرشان صحیح نمی آید و بعد که دری به تخته می خورد و این چنین جغدی به چهره‌ای بر می خورد که انعکاس چهره خودش را در آن می بیند و جرقه‌ای از ادراک به او می بخشد، طبیعی است که راضی می شود. با تعجب فریاد زدم هرمینه، چیزی وجود ندارد که تو ندانی. درست همان است که تو میگویی و با این وجود من و تو با هم از زمین تا آسمان فرق داریم. چطور است که تو نقطه مقابل من هستی و همه آن چیزهایی که من ندارم داری؟ معجز و کوتاه گفت تو اینطور فکر میکنی و چه بهتر که همینطور هم فکر کنی. و در این لحظه ابری سیاه از وقار بر چهرهش سایه گسترد و برای من واقعا حکم آینه جادو را پیدا کرد. آرام آنچنان گویی خودش را از لغتی به لغتی می کشید گفت به خاطرت باشد که به من چه گفتی؟ به من گفتی که من باید به تو دستور بدهم و اطاعت از دستورهای من برایت لذت بخش خواهد بود. این را فراموش نکن. هاری کوچولوی من، باید این را بدانی
که همانطور که در من چیزی هست که با تو در ارتباط است و به تو اعتماد به نفس می دهد، تو هم برای من درست همینطور هستی. چند روز قبل وقتی که دیدم آدم خسته و کوفته و هیجان زده به عقاب سیاه میایی و اصلا در این دنیا نیستی، ناگهان این فکر به خاطرم آمد که این مرد از من اطاعت خواهد کرد. تنها چیزی که باید بشود این است که من به او دستور دهم و این کاری است که خواهم کرد. و علت این که با تو حرف زدم این است و به همین دلیل هم با هم دوست شدیم. حرفهایش آنچنان جدی بود و آنچنان از ژرفای روحش سرچشمه می گرفت که من تمایلی به میدان دادن به او در خود ندیدم. سعی کردم آرامش کنم، اما فقط گره بر ابرو انداخت و سرش را به علامت نفی تکان داد. نگاهی الهاه‌آمیز به من انداخت و چنین ادامه داد: کوچولوی من، یادت باشد که باید به عهدت وفا کنی. اگر خلاف آن عمل نمایی پشیمان خواهی شد. من فرمانهای زیاد به تو خواهم داد و تو به آنها عمل خواهی کرد. این فرمانها برای تو عالی و مطبوع خواهد بود و تو از اطاعتشان لذت خواهی برد. و مهمتر از همه آخرین فرمان من است که آن را هم باید اجرا کنی. در حالتی تقریبا تسلیم گفتم: این کار را خواهم کرد، اما آخرین فرمان چیست؟ من از پیش آن را حدس زدم. خدا می‌داند چرا. او که انگار سرما در بدنش رسوخ می‌کرد و آرام از حالت جذبه‌ای که در آن به خواب رفته بود بیدار می‌شد، به خود لرزید. چشمهایش رهایم نمی‌کردند. ناگهان حالتی بس شریرانه به خود گرفت. اگر من آدم عاقلی بودم این حرف را به تو نمی‌زدم، ولی هاری، این بار دم از عقل نخواهم زد، درست عکس آن خواهم بود. پس یادت باشد که چه میگویم. این فرمانی است که آن را میشنوی و فراموش میکنی. فرمانی است که به آن خواهی خندید و بر آن خواهی گریست. پس حواست را جمع کن. میخواهم با تو بر سر مرگ و زندگی بازی کنم. و قبل از آن که بازی را شروع کنیم کارت ها را روی میز میچینیم. وقتی که این حرف را میزد صورتش عجب زیبایی و الوهیتی پیدا کرده بود. در چشمهایش غمی آشنا، آرام و نمایان موج میزد. به نظر می آمد که این چشمها هر رنجی را که بشود تصورش را نمود تحمل کرده و به آنها تن در داده بود. لبهایش به سختی سخن می گفت، انگار که چیزی مانع از هم گشودنشان می شد. گویی که سرمازدگی شدید صورتش را کرخ کرده بود، اما در میان لبها و در گوشه دهان، جایی که نوک زبانش گاهی سرک می کشید، تنها چیزی که موج می زد هوس شیرین و شیطنت آمیز شهوانی بود و میل شدید به لذت جسمانی که با حالت صورت و تونالیته صدایش کاملا مغایرت داشت. طره کوتاه از جعد زلفانش بر پیشانی پهن و بدون چین و چروکش افتاده بود و از گوشه پیشانی، جایی که همان طره جای کرده بود، گاهی شیطنت پسرانش درست شبیه نفخه زندگی غلیان می کرد و چهرهش را در زیر پوشش جادویی دو جنسیت بودن می گرفت. با اضطرابی شوق‌آمیز و در عین حال گیج و تقریباً بیخبر از خود به حرفهایش گوش دادم. این چنین ادامه داد: تو مرا به همان دلیل گفتم دوست داری، به دلیل آنکه انزوایت را در هم شکستم. من تو را درست در آستانه در جهنم به چنگ آوردم و باعث بیداریت شدم و چشمانت را به حیاتی تازه گشودم. اما من بیش از اینها از تو توقع دارم، خیلی بیش از اینها. من از تو میخواهم که عاشقم باشی. نه، حرفم را قطع نکن، بگذار صحبت کنم. تو مرا خیلی دوست داری، این را میتوانم بفهمم. ضمناً گو این که سپاسگزار من میباشی، ولی عاشق من نیستی. هدف من آن است که تو را عاشق خویش کنم، که البته جزئی هست از حرفه من است.
زیرا من اصلا برای این زنده‌ام که بتوانم مردها را عاشق خویش کنم. البته فراموش نکن که من این کار را به این خاطر نمی کنم که تو خیال کنی واقعا خیلی دلربا تشریف داری. خیر، همانقدر که تو علاقه چندانی به من نداری، من هم به تو آنقدر علاقه من نیستم. ولی همانطور که تو به من احتیاج داری، من هم به تو محتاجم. تو اکنون در همین لحظه برای آن به من نیاز داری که در حالت استیصال هستی. تو مرده آنی که یک نفر با یک هل تو را به آب بیندازد و بار دیگر به تو جان بخشد. تو مرا برای این میخواهی که به تو تعلیم دهم چگونه برقصی، چگونه بخندی و چگونه زندگی کنی. ولی من، البته نه امروز، بعدها تو را برای امری مهم و در عین حال زیبا احتیاج دارم که وقتی عاشق من شدی به عنوان آخرین دستور صادر خواهم کرد و تو از آن اطاعت خواهی نمود و این هم برای من بهتر خواهد بود و هم برای تو. یکی از ارکیده های قهوه‌ای و ارغوانی را که رگه های سبز داشت کمی از داخل لیوان بالا کشید و در حالی که خود را روی آن خم می کرد لحظه‌ای به آن خیره شد. این کار برای تو آسان نخواهد بود ولی انجامش خواهی داد. آخرین دستورم را انجام می دهی و مرا می کشی. همین، دیگر سؤال هم ندارد. وقتی که حرفش تمام شد نگاهش هنوز به گل ارکیده بود و چهره در هم رفتش مثل غنچه‌ای که می شکفد از هم باز شد و آرام گرفت. در یک آن، در حالی که نگاهش هنوز خیره و افسون شده، لبخندی فریبنده بر لبهایش نقش بست. بعد سرش را که موی کوتاه پسرانه داشت تکان داد و جرعه‌ای آب نوشید و وقتی که یک مرتبه متوجه شد که سر میز غذا هستیم با اشتها و لذت شروع کرد به غذا خوردن. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. گفتار عجیب و غریب او را به وضوح و کلمه به کلمه شنیده بودم. حتی قبل از آن که آخرین فرمانش را به من بگوید آن را حدس زده بودم و دیگر هم وحشتی نداشتم. همه آن چیزهایی را که به من گفت به نظر چون فرمان سرنوشت مجاب کننده آمد. بدون آنکه اعتراضی بکنم گردن نهادم. معاذا با همه جد وحشتناکی که در کلامش بود من حرفهایش را آنچنان جدی و واقعی نگرفتم. در حالی که پاره‌ای از روحم گفتار او را باور می‌کرد و با رغبت به آنها گوش می‌داد، پاره دیگر سر تکان می‌داد و مرا تسلی می‌داد که دریافته است که همین هرمینه عاقل و دانایی هم که اهل سلامت و اطمینان نیز هست، خیال بافی‌ها و حالات نامفهوم خاص خویش را دارد. هنوز آخرین کلمه را ادا نکرده بود که تمامی صحنه را حالتی غیر واقعی و سرد گرفت. به هر تقدیر من نمیتوانستم با آن چابکی و چالاکی هرمینه به عالم احتمالات و حقایق نظر کنم. با حالتی که انگار باز هم در رویا بودم و در حالی که او خنده‌اش گرفته بود و با اشتهای تمام به مرغ حمله می کرد، پرسیدم که اینطور روزی تو را خواهم کشت؟ آهسته سرش را تکان داد و گفت البته دیگر این حرفها بس است. موقع غذا خوردن است. هاری آقایی کن و یک کم دیگر سالاد سفارش بده. تو اشتها به غذا نداری؟ به نظرم تو تازه باید آن چیزهایی را که برای مردم دیگر جزء بدیهیات است یاد بگیری. حتی لذت بردن از غذا خوردن را. پس کوچولو چشمهایت را باز کن. به این میگویند مرغابی سرخ شده و وقتی که آدم گوشت ترد آن را از استخوان جدا می کند لذت می برد.
برای این کار همانقدر باید شوق و اشتیاق نشان داد که عاشقی برای اولین بار به معشوقه برای بیرون آوردن لباسهایش کمک می کند. می فهمی یا نه؟ وای که تو مثل گوسفند میمانی. حاضر باش، میخواهم یک تکه از این گوشت اردک را به تو بدهم. پس دهانت را باز کن. عجب آدم وحشتناکی هستی. ببین چه چپ چپ 4 اطراف اتاق را نگاه می کند که مبادا کسی ببیند دارد به چنگال من گاز می زند. ای فرزند ناخلف، نترس، آبرویت را نمی برم. اما آن کس که نمی تواند بدون اجازه دیگران از زندگی لذت ببرد آدم بدبختی است. صحنه‌ای که قبلا پیش آمده بود هر لحظه غیر واقعی تر می شد و اعتقاد من به این که این چشمها همان چشمهایی بودند که یک لحظه قبل آنچنان مات و مبهوت به نقطه خیره شده بودند هر لحظه کمتر و کمتر می شد. اما از این جهت هرمینه به خود زندگی شباهت داشت. امکان پیشبینی لحظه‌ای که پس از لحظه دیگر می آمد نبود. حالا که شروع به خوردن غذا کرده بود، آنچه را که اهمیت داشت خوراک، گوشت، مرغابی و سالاد و شیرینی و لیکور بود و هر بار که بشقابی عوض می شد فصلی تازه آغاز می گشت. اگرچه او رول بچه ها را بازی می کرد ولی خوب مرا شناخته بود و با آنکه لحظه به لحظه در این بازی من بالاجبار در محضر او شاگردی کرده بودم، با این وجود چنین به نظرم می آمد که دانش او درباره زندگی از دانش عاقل‌ترین عقلا هم بیشتر بود. حالا اینکه این دانش عالی ترین نوع دانش و یا صرفاً بیریاترین آنها بماند. به هر حال مطمئن بود که اگر کسی فقط و فقط با لحظات حال زندگی کند و با علاقمندی کامل به هر گلی که در سر راهش است نگاه کند و هر درخششی را که بر روی هر لحظه گذرا می‌رقصد گرامی دارد، آن وقت است که زندگی در برابرش خلع سلاح می شود. ولی آیا میشد باور کرد که این کودک شاد با این اشتهای فراوان و این خبرگی در خوراک شناسی در عین حال قربانی تصورات جنون‌آمیز شود، آنچنان که آرزوی مرگ کند؟ یا اینکه چنان زن حسابگر و خشک و بی احساسی باشد که همه قصد و غرضش این باشد که مرا عاشق و بنده خیش نماید؟ باور کردنش مشکل بود. نه، او آنچنان ساده و دربست تسلیم لحظات شده بود که همان اندازه که هر انگیزه لذت بخش در وجود او راه پیدا می کرد، هر سایه گذرا و هر اضطراب عمیق نیز در روح او رخنه می کرد و او به آنها روح و زندگی می داد. اگرچه من آن روز هرمینه را فقط برای دومین بار می دیدم، ولی او همه چیز را درباره من می دانست و به نظرم می آمد که پنهان داشتن هیچ رازی از او ممکن نبود. احتمال داشت که او از زندگی معنوی من چیزی نداند. ممکن بود از علاقه من به موسیقی، به گوته، به نووالیس یا به بودلر چیزی سر در نیاورد. این هم خودش مطلبی بود. احتمال هم داشت فهم این مطالب هم مثل بقیه مطالب برایش مشکل نباشد. اما تازه مگر از زندگی معنوی من چه برایم باقی مانده بود؟ مگر نه آنکه همه اش برایم ریز ریز شده و پوچ و بی‌معنی گشته بود؟ در مورد بقیه، در مورد مسائل شخصی و علاقه‌مندی هایم شکی نبود که همه آنها را می‌فهمید. به زودی می‌دید که من در مورد گرگ بیابان و رساله و همه برایش صحبت می‌کنم. بگذاریم که تا آن موقع این مطلب راز سر به مهری بود که فقط و فقط در وجود من آشیان داشت و برای احدی هرگز از آن چیزی نگفته بودم. اما راستش وسوسه سبب شد که فوراً به نقل آن بپردازم. گفتم: هرمینه، چند روز قبل اتفاق غیر مترقبه برایم افتاد. مردی ناشناس یک کتاب کوچک را به من داد.
چیزی بود شبیه دفترهایی که آدم از نمایشگاه ها می خرد و داخل آن سرگذشت خود و آنچه که درباره من بود یافتم. فکر نمی کنی که این عالی باشد؟ خیلی آرام پرسید. اسمش چه بود؟ رساله گرگ بیابان. خدای من، گرگ بیابان عالیه. ببینم گرگ بیابان تویی؟ منظور رساله تو بودی؟ بله، منم. من همان کسی هستم که نیمی گرگ و نیمی آدم است، یا حداقل اینطور خیال می کند. جوابی نداد، اما نگاهی پژوهشگرانه در چشمهایم انداخت. بعد به دستهایم نگاه کرد و آن وقت در چهره و حرکاتش برای لحظه‌ای حالت جدی بودن عمیق و هیجان شرارتبار چند دقیقه پیش نمودار شد. حدس زدم که در این فکر است که بداند آیا من آن گرگ کاملی هستم که آخرین فرمانش را هم گردن نهم یا خیر. در حالی که دوباره قیافه جدی به خود می گرفت گفت البته این ایده وهم‌آلوده، یا اگر این اصطلاح را دوست نداری، ایده شاعرمنشانه سرکار است، ولی یک اما در آن وجود دارد و آن این که تو امروز گرگ نیستی، اما چند روز پیش وقتی که از راه رسیدی انگار که از کره ماه افتاده بودی. باور کن یک حال و وضع وحشیگری در وجودت دیده میشد و این چیزی بود که آن موقع مرا تکان داد. انگار که یک فکر ناگهانی به سرش زد، حرفش را قطع کرد. راستی لغاتی شبیه وحشی و درنده چقدر مزخرفند. نباید اینها را برای حیوانات به کار برد. درست است که بعضی اوقات وحشتناکند، اما بیشتر آنها صداقت دارند. منظورت از صداقت دارن چیست؟ ببین، به یک حیوان نگاه کن، به یک گربه، سگ، به یک پرنده یا یکی از این حیوانات درنده عظیم الجثه باغ وحش، به یک پوما یا زرافه نگاه کن. نمیتوانی چیزی جز صداقت در وجود آنها ببینی. هرگز اضطرابی ندارند، همیشه میدانند چه کار کنند و نسبت به هم چگونه رفتاری داشته باشند. چاپلوسی هم نمی کنند و مزاحم کسی هم نمی شوند. تظاهر نمی کنند. هرچی که باشند همان می نمایند. عیناً مثل سنگ ها، گل ها و یا ستاره های آسمان. موافق نیستی؟ چرا؟ بعد چنین ادامه داد. حیوانات طبعاً موجوداتی غمگینند و وقتی هم که انسان غمگین است، منظورم غمگین بودن از درد دندان یا از ضرری که متوجه آدم می شود نیست، بلکه آنگاه که اتفاقاً وضع کلی زندگی و چگونگی اوضاع را می بیند و جداً غمگین می شود، همیشه تا حدودی به حیوان شباهت پیدا می کند. نه تنها غمین می نماید، بلکه از همیشه صادقتر و زیباتر به نظر می رسد. بله، این عین واقعیت است. و تو، ای گرگ بیابان، وقتی که من برای اولین بار دیدمت چنین حالتی داشتی. بسیار خوب هرمینه، اما نظرت در مورد کتاب و توضیحاتش که درباره من است چیست؟ وای، من که نمیتوانم دائم فکر کنم. درباره‌اش بعداً صحبت میکنیم. میتوانی یک روز آن را برای مطالعه به من بدهی یا نه؟ اگر روزگاری شروع به خواندن کردم، یکی از کتاب‌هایی که خودت نوشته‌ای به من بده. دستور قهوه داد و لحظه گیج و پریشان خاطر شد. بعد ناگهان گل از گلش شکفت و انگار که کلید کنجکاوی‌های ذهنی خیش را یافته باشد، با شعف فریاد زد: آها، پیدایش کردم. چه چیزی را پیدا کردی؟ فاکسترات را. تمام غروب را در این فکر بودم. ببینم تو اتاقی داری که ما دو نفری گاهی با هم برقصیم؟ اگر کوچک هم باشد اشکالی ندارد، فقط هیچ کس نباید طبقه زیر آن باشد که اگر سقف لرزید بیاید و محشر کبرا بپا کند. بسیار خوب، هیچ اشکالی ندارد، می شود رقصیدن را در خانه یاد گرفت. با وحشت گفتم بله، بهتر است، اما من فکر می کردم موزیک هم لازم باشد.
البته که لازم است. باید آن را خرید. پولش حد اکثر از یک دوره درس که بیشتر نیست. در عوض پول کلاس را پسنداز می کنی، چون درس ها را خودم می دهم. به این ترتیب هر وقت که به موزیک احتیاج داشتیم در اختیارمان خواهد بود. آخرش هم در این معامله گرامافون برایمان باقی می ماند. گرامافون؟ بله، گرامافون. تو می توانی یک گرامافون کوچک و چند تا صفحه رقص بخری. فریاد زدم عالی است و اگر این کار را تو بکنی و رقص را به من یاد دهی به عنوان حق و تدریس آن را به تو می بخشم. موافقی؟ این حرف را خیلی به موقع زدم ولی از ته دل نبود. نمی توانستم این وسیله منفور را در اتاق خیش در میان کتابهایم تجسم کنم. ضمناً با رقص هم به هیچ وجه میانه‌ای نداشتم. اینطور فکر کرده بودم که احتمالاً مدتی ادامه می دهم تا ببینم چطور می شود. بگذاریم که معتقد بودم که دیگر اکنون نه جوانی و نه چستی و چالاکی یادگیری رقص را داشتم. اما وارد شدن بی اختیار در این کار هم به نظرم خیلی ناگهانی و غیر قابل تمکین می آمد. به عنوان یک موسیقیدان کهنه‌کار و باریکبین احساس می کردم که همه اعضا و جوارح هم بر علیه گرامافون و جاز و موسیقی جدید رقص قد علم کرده بود. هیچ کس نمی توانست از من تقاضا داشته باشد بگذارم موسیقی رقص، این تحفه جدید آمریکا در این جایگاه مقدس، جایی که من به دامن نووالیست و ژان پاول پناهنده شده بودم، عنان گسل گردد و مرا به آهنگ خود برقصاند. اما کسی که این را از من خواسته بود با همه افراد دیگر فرق داشت. این هرمینه بود و هم او بود که حق فرمان دادن به من را داشت و این من بودم که خود را موظف می دانستم فرمانش را گردن نهم و البته که گردن نهادم. بعد از ظهر روز بعد در یک کافه همدیگر را ملاقات کردیم. هرمینه قبل از من آنجا بود و چای می خورد. لبخند زنان به اسم من که در روزنامه یافته بود اشاره کرد. یکی از این روزنامه‌های جنجالی ارتجاعی محلی بود که هر چند وقت یک بار در آن به من حمله می‌شد و فحش و ناسزا نثارم می‌گردید. به هنگام جنگ من با آن مخالفت می‌کردم و بعد از آن هم گاهی سکوت و آرامش و صبر و شکیبایی و انسانیت را توصیه می‌کردم و گاهی هم انتقاداتی که از زادگاه هم آغاز کرده بودم و در برابر اصول طرفداری از سیاست تجاوزکارانه دولت به نام میهن پرستی که هر روز علنی‌تر، دیوانه‌وارتر و سرکشتر میشد مقاومت کرده بودم و حالا شاهد یکی از آن نوع حملات بودم که بسیار بد نوشته شده بود و نیمی از آن کار خود سردبیر بود و نیمی دیگر از آن را از مقالاتی از این قبیل و از روزنامه هایی که این گونه تمایلات را دارند دزدیده شده بود. همه بر این عقیدند که هیچ کس از این مدافعان ایده های کهنه و پرتوت بدتر چیزی نمی نویسد. هیچ کس پیدا نمی شود که تا این حد با بی اطلاعی و عدم شایستگی به کار و حرفه خیش بپردازد. هرمینه مقاله را خوانده بود و از آن چنین دریافته بود که هاری هالر حشره‌ای است زیان‌آور و مردی است که سرزمین آبا و اجدادیش را طرد کرده است و بر هر آدم صاحب خردی روشن است که تا آن زمانی که این گونه آدم‌ها و این گونه ایده‌ها را تحمل می‌کنند و اذهان جوانان را به جای آنکه متوجه انتقامگیری از دشمن دیرینه با زور اسلحه نمایند به ایده‌های عاطفی انسان دوستی سوق می‌دهند، وضع کشور از این بهتر نخواهد شد. هرمینه در حالی که به اسم من اشاره می‌کرد پرسید: این تویی؟ وای که برای خودت چه دشمن تراشی کردی؟ از این وضع ناراحتی؟ چند سطری خواندم، کلمه به کلمه از همان فحش‌های کلیشه‌ای بود.
همان فحش‌هایی را که سالهای سال آنقدر آنها را در گوش من خوانده بودند که دیگر حالم را به هم زده و بیزارم کرده بود. گفتم نه، ناراحت نیستم. من خیلی وقت است به این چیزها عادت کردم. گاه این مطلب را هم عنوان کردم که بهتر آن است که هر ملتی یا هر کشوری به جای آنکه با اوراد سیاسی مربوط به گناهان جنگ در گوش خود لالایی خواب سر کند، از خود سؤال نماید که تا چه حد گناه جنگ و تمامی خطاهای بزرگ دیگر دنیا به گردن گناهان، غفلت‌ها و تمایلات اوست. زیرا تنها راه اجتناب از درگیری با جنگ دیگر در همین مطلب نهفته است. به همین دلیل مرا نمی‌بخشند، زیرا شکی نیست که آنها، این امپراتورها، این ژنرال‌ها، این کارتل‌های تجارت، این سیاستمداران و این روزنامه‌ها همه‌شان بی تقصیرند. هیچ کدام از آنها کوچکترین چیزی که جای ایراد باشد ندارند. احدی از آنها گناهی مرتکب نشدند. آدم خیال می کند که همه این کارها به خاطر بهبودی اوضاع بوده است. حتی اگر میلیون‌ها نفر انسان هم به خاک و خون کشیده باشند. و تو هرمینه، یادت باشد که اگرچه این مقالات ناسزاآمیز دیگر نمیتواند مرا ناراحت کند، ولی باز هم قصه دارم میکند. 2/3 هموطنان من هر صبح و شام این نوع روزنامه ها را میخوانند و همینطور مطالبی را که بر این نسخ نوشته میشود. هر روز و هر شب همین 2/3 را به هیجان می آورند و توبیخ و تحریکشان می کنند و آرامش ذهنی و احساسات فضیلتبارشان را می دزدند و آخرالامر هدف نهایی همه این کارها یک چیز است: آغاز جنگ دیگر. جنگ دیگری که هر روز نزدیکتر و نزدیکتر می شود و به مراتب وحشتناکتر از جنگ گذشته خواهد بود. تمامی این امور کاملا روشن و ساده است. هر کس پس از لحظه‌ای تفکر می‌تواند آن را بفهمد و به همان نتیجه برسد، اما هیچ کس نمی‌خواهد. هیچ کس نمی‌خواهد از جنگ آینده احتراز کند. هیچ کس نمی‌خواهد خودش و بچه‌هایش از چنگال این قتل عام که خونبهای جنگ خواهد بود نجات بخشد. یک لحظه اندیشیدن، قدری خود را آزمودن و از خود پرسیدن که در این بلوا و آشوب دنیا و این تبهکاری تا چه حد شخص سهیم می باشد، کاری است که احدی میل انجام آن را ندارد و اوضاع به همین منوال پیش می رود و جنگ بعدی در اثر اشتیاق هزارها هزار مردم هر روز تسریع می گیرد. و این امر از آن زمان که به آن آگاهی یافتم مرا فلج کرده است و به سرحد ناامیدیم کشانده است. دیگر نه وطنی برایم مانده است، نه ایده و آرزویی. تمامی این حرفها تاجی است بر تارک آن آقایانی که یک قربانی دیگر به قربانگاه می آورند. به نوشته های انسانی پرداختن و دم از انسانیت زدن و سر خود را با صحبت در مورد خوب بودن به درد آوردن کاری عبث است. در قبال این 2-3 نفر آدمی که به این کار می پردازند، روزانه هزارها روزنامه و مجله هفتگی، سخنرانی، گردهمایی پنهانی و آشکار وجود دارد که بر علیه تلاش‌های آنها قد علم می‌کنند و در این کار موفق هم می‌شوند. هرمینه با دقت گوش کرد. بعد گفت: بله، در این مورد کاملا حق داری. البته جنگ دیگری درگیر خواهد شد. آدم که نباید حتما از راه خواندن روزنامه این چیزها را بداند. شکی نیست که آدم متأثر می شود، اما چه نتیجه ای دارد؟ این درست به این می ماند که آدم متاسف باشد که یک روزی علی رغم منتهای کوششی که برای جلوگیری از مرگ می کند ناگزیر بمیرد. هاری عزیزم، جنگ بر علیه مرگ همیشه چیزی زیبا، شرافتمندانه، شکوه و معرکه است. همینطور هم جنگ بر علیه جنگ. اما این کار همیشه با ناامیدی و دنکی و شتم آبی همراه بوده است.
در حالی که داغ شده بودم فریاد زدم شاید این صحیح باشد، ولی حقایقی این گونه که مثلا همه باید بمیریم، یا این مطلب که همه چیز یک جور و یک شکل است، تمامی زندگی را بیروح و حماقتبار می کند. آیا در این صورت ما باید همه چیز را به هم بریزیم و از تمام معنویات و کوشش‌ها و همه آن چیزهایی که مردمی است دست برداریم و بگذاریم جاه طلبی و پول برای همیشه حکومت کند و آن وقت ما کنار لیوان آبجویمان بنشینیم و در انتظار بسیج جنگ دیگری باشیم؟ هرمینه نگاهی عجیب و غریب به من کرد. نگاهی پر استهزا، طنزآلود، شرارتبار و حاکی از درایت و یاری. نگاهی که وقار و خردمندی و جدیتی بی حد و حصر نیز به همراه داشت. با صدای کاملا مادرانه گفت نه، تو هیچ وقت نباید این کار را بکنی. زندگی تو ولو که بدانی در جنگ پیروز نمی‌شوی، بیروح و کسل کننده نخواهد بود. هاری، زندگی بس بیروح‌تر از آن است که آدم برای رسیدن به چیزی ایدئال و با ارزش بجنگد و همیشه این را بداند که به آنچه که باید برسد میرسد. مگر آرزوها قابل حصول می باشند؟ آیا غرض از زندگی کردن ما از میان بردن مرگ است؟ نه، ما برای وحشت از آن و در عین حال عاشقانه دوست داشتنش زندگی می کنیم و فقط به خاطر مرگ است که آتش زندگیمان هر چند گاه یک بار نورانی و شعله‌ور می شود. هاری، تو کودکی بیش نیستی، پس به آنچه که می گویم گوش کن و با من بیا. باید امروز به خیلی کارها برسیم. ضمناً دیگر نمی خواهم امروز درباره جنگ و روزنامه ها صحبتی به میان آورم. تو چی؟ آه نه، من هم تمایلی نداشتم. با هم بودیم. اولین گردش ما در شهر بود. به مغازه لوازم صوتی رفتیم و من به گرامافون ها نگاه کردم. آنها را خاموش و روشن کردیم و به صدایشان گوش دادیم و گرامافونی پیدا کردیم که مناسب و زیبا و ارزان بود و خواستم آن را بخرم، اما هرمینه موافق معامله این گونه فوری و فوتی نبود. مرا کنار کشید و من مجبور شدم با او از مغازه بیرون بروم و به جستجوی مغازه دیگری بپردازم. آن وقت آنجا هم به گرامافون‌های جور و جور و با شکل و اندازه‌های مختلف از گرانترین تا ارزانترین آنها نظر انداختیم و گوش کردیم و عاقبت هرمینه قبول کرد که به مغازه اولی برگردیم و همان دستگاهی را که اول در نظر گرفته بودیم بخریم. گفتم ببین، می توانستیم به همین سادگی همان اول هم این را انتخاب کنیم. که اینطور؟ شاید هم می توانستیم عین همین ها را فردا در ویترین مغازه دیگر 20 فرانک ارزانتر پیدا کنیم. وانگهی خرید کردن خودش تفریح است و آنچه که تفریح است باید دوام یابد. خیلی چیزها هست که باز هم باید یاد بگیری. باربری پیدا کردیم که جنس خریدار شده را به خانه ببرد. هرمینه بازرسی دقیقی از اتاق من به عمل آورد. از بخاری و مبل تعریف کرد. صندلی ها را آزمایش کرد. کتاب ها را زیر و رو کرد و مدتی طولانی جلوی عکس اریکا ایستاد. گرامافون را روی یک گنجه کشودار در میان انبوه کتاب ها گذاشتیم و بعد درس من شروع شد. هرمینه آهنگ فاکسترات را آغاز کرد و پس از آن که اولین قدم ها را به من تعلیم داد، دست در دست من گرفت. خیلی مطیع با او به رقصیدن و چرخیدن پرداختم. خود را به صندلی ها می زدم. دستورالعمل ها را می شنیدم و نمی توانستم آنها را بفهمم. انگشتان پایش را لگد می کردم. هم ناشی بودم و هم بی اطلاع. بعد از رقص خودش را روی مبل انداخت و مثل بچه ها زد زیر خنده. وای، اصلا نرمش نداری. ببین، همینطور عادی قدم بردار، طوری که انگار داری گردش میکنی. اصلا احتیاجی نیست که به خودت فشار بیاوری. ببینم انگار گرمت شده ها؟
پس 5 دقیقه استراحت کنیم. میبینی جزء رقصیدن وقتی آدم آن را بلد باشد مثل فکر کردن سهل و ساده است. تازه یادگیریش هم از این هم ساده تر است. و حالا تو میتوانی بفهمی که چرا مردم نمیتوانند به اندیشیدن عادت کنند و ترجیح میدهند که هاری هالر را خائن به وطن بنامند و بی سر و صدا انتظار رسیدن جنگ دیگری را داشته باشند. هرمینه 1 ساعت دیگر ماند و بعد رفت. در ضمن به من اطمینان خاطر داد که دفعه دیگر بهتر خواهم شد. خود من نظر مخصوصی در آن مورد نداشتم و به نحوی دردناک از حماقت و بی استعدادی خیش ناامید شده بودم. به نظرم نمی آمد که اصلاً و ابداً چیزی یاد گرفته باشم و هیچ اعتقادی هم به این مطلب نداشتم که دفعه دیگر بهتر می شود. نه، آدم باید برای رقصیدن خصائصی داشته باشد که من فاقد تمامی آنها بودم. خصائصی چون سرزندگی، معصومیت، سبکسری و نرمش. بله، این نظری بود که من همیشه داشتم. و اما بشنوید از دفعه بعد. واقعا بهتر بود. حتی قدری هم تفریح کردم. و در آخر درس هرمینه اعلام کرد که من در فاکسترات دیگر تکمیل شدم. اما وقتی که این مسئله را به دنبال آن حرف پیش کشید که باید روز بعد در رستورانی با او برقصم، وحشت وجودم را گرفت و در برابر این ایده با شدت و حدت مقاومت کردم. او خیلی خونسرد مرا به یاد قولی که در مورد فرمانبرداری داده بودم انداخت و ترتیب ملاقاتی را به چای برای روز بعد در هتل بالانس داد. شب در اتاقم نشستم و سعی کردم مطالعه کنم، اما نتوانستم. در وحشت فردا بودم. این فکر که من پیر خجالتی، وسواسی، احساساتی، مکرر در مکرر یکی از آن صفحات موسیقی توخالی جاز را بشنوم، فکری بس وحشتناک بود و وحشتناکتر از آن این که من در صحنه رقص به عنوان یک رقاص ظاهر شوم. از این بگذریم که اصلاً رقصی بلد نبودم. اقرار می کنم که به خودم خنده‌ام گرفت وقتی در سکوت و تنهایی اتاق مطالعه‌ام دستگاه را روشن کردم و جوراب به پا مروری به حرکات رقصم نمودم. عرق شرم بر پیشانیم نشست. در هتل بالانس یک روز در میان ارکستر بود و از مردم با چای و ویسکی پذیرایی می کردن. کوشش کردم به هرمینه رشوه دهم. کیک جلوش گذاشتم و پیشنهاد 1 بطری شراب ناب کردم، اما او معتقد بود که مرغ 1 پا دارد. امروز اینجا نیامدی که مسخره بازی در بیاوری. این یک درس رقص است. مجبور بودم 2-3 دور با او برقصم و در فاصله یکی از آنتراکت ها مرا به یکی از نوازندگان ساکسوفون که جوانی خوشتیپ و اصلاً از اهالی اسپانیا یا آمریکای جنوبی بود معرفی کرد و به من گفت که این جوان میتواند تمام آلات موسیقی را بزند و به هر زبانی که در دنیا وجود دارد حرف بزند. این آقا انگار که هرمینه را خیلی خوب می شناخت و با او روابط بسیار حسنه‌ای داشت. 2-3 دستگاه ساکسیفون با اندازه های مختلف جلوش بود که آنها را به نوبت می نواخت. در عین حال چشمان سیاه براقش رقصندگان را دقیقاً بررسی می کرد و از خوشحالی می خندید. از این تعجب می کردم که احساسی شبیه حسادت نسبت به این موزیسین جذاب و دلپسند به من دست داده بود. البته این احساس شبیه حسادت یک عاشق نبود، زیرا مسئله‌ای به نام عشق بین هرمینه و من وجود نداشت، بلکه حسادتی بالاتر بود که از دوستی بین آن 2 سرچشمه می گرفت. دلیلش هم این بود که به نظر من او آنقدرها هم لیاقت این توجه و احترام و مرتبتی که هرمینه با این آب و تاب برایش قائل می شد نداشت. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری،
گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. ظاهراً قرار بود با چند آدم عجیب و غریب روبرو شوم. با اوقات تلخی به فکر فرو رفتم. بعد از هرمینه مجدداً تقاضای رقص شد و من تنها ماندم که چای بنوشم و مجدداً به موسیقی گوش کنم. یک نوع موسیقی که تا آن روز نمی‌دانستم چطور تاب تحملش را بیاورم. با خود گفتم خدای مهربان، حالا کارم به اینجا کشیده که چنین کاری را تازه شروع کنم و به این دنیای بیکاران و جویندگان لذت راه یابم. دنیایی که برای من تماماً بیگانه و تنفرآور است و تا امروز از آن با دقت تمام احتراز جستم و از همه آن نفرت دارم. دنیای یک نواخت و کلیشه‌ای، میزهای مرمرین، موسیقی جاز، زنان لوند و تاجرین مسافر. با غم و اندوه چایم را سر کشیدم و به گروهی از زیبارویان درجه دوم چشم دوختم. دو دختر زیبا نظرم را جلب کردند. هر دو رقصنده های خوبی بودند. حرکاتشان را با رشک و تحسین دنبال کردم. چقدر نرم، چقدر زیبا و شاد و مطمئن گام بر می داشتند. مجدداً سر و کله هرمینه پیدا شد. از من راضی نبود. مرا سرزنش کرد و گفت اینجا نیامدی که این چنین قیافه بگیری و پشت میز چای بیکار و بیار بنشینی. لطفاً خودت را جمع جور کن و قدری برقص. چطور کسی را نمیشناسی؟ لازم نیست کسی را بشناسی. یعنی حتی یک دختر که تو قبولش داشته باشی اینجا وجود ندارد؟ یکی از آن دو را نشانم داد. آن یکی را که خوشگل‌تر بود و دست بر غذا هم در همان لحظه پهلوی ما ایستاده بود. در لباس مخمل زیبا با موهای بلوند کوتاه پرپشت و بازوان خوشتراش زنانه‌اش خیلی دلربا می آمد. هرمینه اصرار کرد که همان آن بروم بالا و از او تقاضای رقص کنم. من با ناامیدی امتناع کردم. باور کن که این کار از عهده من بر نمی آید. گفت فعلا هر کدام از دیگری چیزی یاد می گیریم و خود را با هم دیگر مشغول می کنیم. من سن کوچک رقصم را هم به تو نشان می دهم. به تو یاد می دهم که چطور برقصی و قدری لذت ببری و احمق باشی و تو اندیشه هایت را به من می آموزی و قدری هم از آن همه چیزهایی که می دانی. هرمینه، متاسفانه باید بگویم که من آنچنان بضاعتی که به تو چیزی یاد بدهم ندارم. تو خیلی بیش از من چیز میدانی. تو در عین زن بودن آدمی واقعا جالب هستی، اما نمیدانم من برایت اهمیتی دارم یا نه. آیا باعث ملال خاطرت نمیشوم؟ هرمینه با نگاهی مایوس چشم به زمین دوخت. دلم نمیخواهد اینطور حرف بزنی. آن روز عصر را به خاطر بیاور که چگونه دل شکسته از یأس و تنهایی سر راه من سبز شدی و مصاحب من گشتی. هیچ فکر کرده ای چرا اینطور شد؟ چرا من توانستم تو را بفهمم و بشناسم؟ چرا هرمینه؟ حرف بزن. زیرا اوضاع برای من و تو یک جور است. زیرا من هم درست مثل تو تنها هستم. زیرا من همچون تو نه به زندگی و مردم و خیشتن علاقه‌مندم و نه تحمل سر کردن با آنها را دارم. همیشه تعداد قلیلی از این افراد هستند که حد اکثر توقع را از زندگی دارند. معهازا نمیتوانند با حماقت و ناهنجاریش به سازش برسند. با حیرت تمام فریاد زدم تو رفیق، حرف تو را میفهمم. هیچ کس حرف تو را بهتر از من نمیفهمد. با این وجود تو برایم معمایی هستی. تو که این چنین زیر و بم زندگی را میدانی، تو که احترامی این چنین عجیب و غریب برای جزئیات و لذت‌های بی ارزش آن قائل هستی، تو که در زندگی خیش هنرمندی هستی، چطور امکان دارد در چنگال زندگی عذاب بکشی؟
چطور ممکن است دچار یأس و ناامیدی شوی؟ من نومید و مایوس نمی شوم، اما در مورد عذاب کشیدن، بله، من در این کار استادم. تو از این تعجب می کنی که حالا که من می توانم برقصم و اینقدر در مورد امور سطحی زندگی به خود اطمینان دارم، چرا خوشحال نیستم؟ و من، دوست عزیز، از این تعجب می کنم که وقتی که تو راحت و آسوده معنویت و هنر و اندیشه و عمیق‌ترین و زیباترین چیزها را در کنار خود داری، چرا باید از زندگی چنین سرخورده باشی؟ و به همین دلیل هم هست که ما با هم تمایل پیدا کردیم و برادر و خواهر شدیم. من میخواهم رقصیدن و بازی کردن و خندیدن را به تو یاد دهم و تو میخواهی دانستن و فکر کردن را بیاموزی، در حالی که ما هر دو ناخشنود بودن را از هم میآموزیم و آن را به هم یاد میدهیم. میدانی که ما هر دو فرزندان شیطانی؟ بله، این ماهیت ماست. شیطان روح است و ما فرزندان فلک زده او هستیم. ما از طبیعت بیرون افتاده ایم و در فضا به حالت معلق مانده ایم و این مرا به یاد چیزی می اندازد. در رساله گرگ بیابان که در آن مورد با شما صحبت کردم، نکته‌ای وجود دارد که مفهومش این است: هر کس که معتقد باشد متشکل از یک یا دو روح است، یا اینکه از یک یا دو شخصیت ترکیب یافته است، در اشتباه است. هر موجود انسانی بر اساس آنچه که در آنجا آمده است از 10، 100 یا 1000 روح درست شده است. هرمینه فریاد زد: من این نظریه را خیلی میپسندم. فی‌المثل در مورد تو پاره معنویت فوق‌العاده پیشرفته است، اما در عوض از تمامی هنرهای جزئی زندگی عقب مانده ای. هاری متفکر 100 ساله است، ولی هاری رقصنده به زحمت نصف روز از عمرش می‌گذرد. این همان هاری است که ما سعی داریم به ترقی برسانیم. همانطور هم برادران کوچکش را که به اندازه خود او احمق و رشد نکرده باقی مانده‌اند. لبخند زنان به من نگاه کرد، بعد آرام با صدایی که قدری تغییر یافته بود پرسید: حالا ببینم ماریا چطوره؟ ماریا کیست؟ دختری که با او رقصیدی. دختر زیبایی است، خیلی دوست داشتنی است. ظاهراً خیلی کشته مرده‌اش شده ای. پس او را میشناسی؟ بله، ما خوب همدیگر را میشناسیم. ببینم خیلی دلبری کرد؟ خیلی از او خوشم آمد و از اینکه اینقدر به من پر و بال داد کیف کردم. خیال کردی داستان به اینجا تمام می شود؟ هاری، تو باید قدری با او گرم می گرفتی. او هم زیباست و هم خوب می رقصد و تو هم که دیگر عاشقش شده ای. این را خیلی خوب می دانم. مطمئنم که تو قدم را از این فراتر خواهی گذاشت. باور کنید من چنین آرزویی ندارم. دیگر داری دروغ می گویی. حتم دارم که تو هم در یک نقطه از این دنیای پهناور برای خود دلبستگی و معشوقی داری که سالی 1-2 بار او را میبینی که جنگ و دعوایی بپا کنی. البته این کمال لطف تو است که میخواهی با این دوست مورد احترام خود رو راست باشی، ولی به من اجازه بده زیاد موضوع را جدی نگیرم. به گمانم تو عشق را واقعا جدی میگیری. این به خودت مربوط است. تو می توانی به تبعیت از غایت مطلوب خیش هر اندازه که دوست داری عشق بورزی. به من چه مربوط است؟ تنها چیزی که من نگرانش هستم این است که تو باید کمی بیشتر درباره امور جزئی و جنبه روشن‌تر زندگی بدانی. در این مقوله من معلم تو هستم و از معشوقه‌ای که داشتی در این مورد به مراتب بهتر می دانم. در این مورد می توانی به من اطمینان داشته باشی. گرگ بیابان، راستی وقت آن رسیده است که دوباره با یک دختر خوشگل آشنا شوی. با حالتی دردناک فریاد زدم: هرمینه، کافی است که به من نگاه کنی
من پیرمردی بیش نیستم، تو کودکی بیش نیستی. تو اینقدر تنبل بوده ای که چیزی در این مورد نیاموخته ای. در مورد عشق مطلوب و تراژیک هم شک ندارم که تو معرکه ای. افتخار بر تو باد. حالا باید یاد بگیری که کمی هم به طریق عادی انسانی عشق ورزی نمایی. تازه دست به کار شده ایم. به زودی آماده رفتن به یک مجلس رقص می شوی، اما اول باید بوستون را یاد بگیری و فردا آن را شروع می کنیم. ساعت 3 می آیم. راستی از موسیقی خوشت آمد؟ خیلی زیاد. عالی است. یک پله دیگر جلو افتادیم. تا به حال تحمل این رقص و موسیقی برایت ممکن نبود. از نظر تو خیلی سطحی و سبکسرانه بود. حالا فهمیده ای که ضرورتی ندارد آدم آن را جدی بگیرد. تازه میتواند خیلی هم مطبوع و نشاط‌آور باشد. ناگفته نماند که تمام ارکستر بدون پابلو هیچ است. این پابلو است که ارکستر را رهبری می کند و شور و حال به آن می دهد. همانطور که گرامافون محیط منزه و معنوی اتاق مطالعه مرا آلوده ساخت و درست همانطور که رقص‌های آمریکایی مانند بیگانگان و مزاحمین درها را شکستند و چون خرابکاران به عنف و باغ مرتب موسیقی من پای نهادند، به همان نحو نیز از هر طرف تأثیرات تازه و وحشتناک و خرد کننده در زندگی من، زندگی که تا آن روز سخت منزوی و محصور باقی مانده بود، رسوخ پیدا کرد. گفتم اگر من جوان و خوشبر و رو بودم باز چیزی، ولی نه، احمقی مثل من با بدنی این چنین خوش که عمری با رقص بیگانه بوده است فقط وسیله خنده‌ای برای تو خواهد شد. هرمینه با تحقیر به من نگاه کرد. گیریم که به تو هم خندیدم، چه اهمیتی دارد؟ عجب آدم ترسویی هستی. هر کسی که با دختری روبرو می شود باید پی این کارش را هم به گرده بمالد. این مخاطره همیشه وجود دارد. پس هاری مخاطره را بپذیر و اگر خرابی از حد گذشت چه بهتر که اجازه دهی به خنده ات بگیرن. در غیر این صورت دیگر امیدی به مطیع بودن تو در من باقی نخواهد ماند. هرمینه حرف حساب سرش نمی شد. بی اختیار از جا جستم و به محض آنکه موزیک شروع شد دوباره به آن دختر زیبای جوان نزدیک شدم. او در حالی که سرتاپ‌های مرا با چشم‌های درشت و شفافش برانداز می‌کرد گفت حقیقتش را بخواهید من این رقص را به دیگری قول دادم، اما انگار که کوپل رقص پشت بار درگیری پیدا کرده است. پس بیا برویم. به راه افتادم و اولین گام‌ها را برداشتم. هنوز هم تعجب می‌کردم که چرا دست رد به سینه من نگذاشت. طولی نکشید که تمام حال و وضع مرا تشخیص داد و مسئولیت مرا به عهده گرفت. او واقعا جالب می‌رقصید و این در من اثر کرد. یک لحظه تمام قوانینی را که آنچنان آگاهانه یاد گرفته بودم پاک فراموش کردم. همینطور ساده با موج حرکات رقص می رفتم و همینطور به صورت جوان و شفافش نگاه دوخته بودم. اقرار کردم که اولین باری بود که در زندگیم جداً رقصیده بودم. با لبخندی به من قوت قلب بخشید و نگاه افسون شده و حرفهای تملق‌آمیز مرا پاسخی بس رضایت بخش داد. البته نه با حرف بلکه به وسیله حرکاتی که فریبندگی و دلنشینی آنها ما را بیشتر به هم نزدیک کرد و به مرز اشتیاق رساند. همانطور که به او چشم دوخته بودم خوشحال و خندان تمام حرکات پا، دست و شانه‌اش را دنبال می کردم. با کمال تعجب حتی یک بار هم روی پایش پا نگذاشتم و وقتی که موزیک متوقف شد هر دو همانجا که بودیم متوقف شدیم و آنقدر دست زدیم که رقص مجدداً آغاز شد و بعد با اشتیاق تمام یک دل داده
و با از خودگذشتگی یک بار دیگر به اجرای آیین رقص پرداختیم. و وقتی رقص که مدتی بسیار کوتاه داشت تمام شد، کاپل زیبای مخمل پوش من غیبش زد و ناگهان هرمینه را دیدم که نزدیک من ایستاده بود. فهمیدم که به تماشای ما مشغول بود است. تمجید کنان خندید و گفت چطوره؟ حالا فهمیدی که پای زنها پایه میز نیست ها؟ آفرین، خدا را شکر که دیگر فاکسترات را یاد گرفتی. فردا به بوستون میپردازیم و تا 3 هفته دیگر یک بالماسکه داریم. موقع آنتراکت روی صندلی نشسته بودیم که جناب پابلو جوان و زیبا با سرتکان دادنی دوستانه کنار هرمینه نشست. انگار خیلی با او صمیمی بود. باید اقرار کنم که از همان دیدار اول از این آقا خوشم نیامد. خوشگل بود، در این مورد حرفی نیست، هم از نظر صورت و هم از نظر اندام، اما نتوانستم بفهمم که خاصیت دیگر این آدم چیست. ضمناً کار چند زباندانیش را هم بیخود آسان گرفته بود. اگر باورتان شود حتی از بلغور کردن چند تا لغت ساده شبیه لطفاً، متشکرم، یقین داشته باشید، تقریباً و آهای تجاوز نمی کرد. بله، اینها را بدون شک به چندین زبان می دانست. نه، این جناب پابلوی جذاب شوالیه معاب نه چیزی می گفت و نه به نظر می آمد که اصلا اهل فکر کردن باشد. سر و کارش با ساکسوفون بود و گروه جازو چنین می نمود که گویی خودش را با عشق و شور وقف این شغل کرده باشد. اغلب در حین نواختن موزیک یک مرتبه شروع می کرد به کف زدن یا از گلو خارج کردن اصواتی که نشان دهنده شوق و شادیش بود. اصواتی مانند آ آ آ ها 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 آهای. از اینها که بگذریم، همان یک چیز را داشت که خوشگلیش بود و دل زنان را به دست آوردن و زدن پاپیون و کراوات و به انگشت کردن تعداد بیشماری انگشتر و همین و همین. روش پذیراییش از ما همین نشستن کنار ما بود و لبخند زدن و به ساعت مچیش نگاه کردن و سیگار پیچیدن که الحق در آن تخصص داشت و دیگر هیچ. چشمهای سیاه و زیبای بیگانه اش و آن طره‌های شبق رنگ، هیچ ماجرای عاشقانه، هیچ گفتار و یا اندیشه ای را پنهان نمی کرد. خوب که دقت کردم دیدم که این الهه زیبای ناشناس عشق چیزی جز یک موجود از خودرازی و جوانکی لوس و نونر که رفتاری زیبا دارد نیست. در مورد آلت موسیقیش با او صحبت کردم و در مورد رنگامیزی تونالیته در آهنگ جاز. بایستی میفهمید که در مقابل کسی قرار گرفته که از لذت خبرگی در مورد هرچه که به موسیقی مربوط می شود بی‌نصیب نیست. اما جوابی نداد و وقتی که من به صورت تعارف نسبت به او، یا بهتر بگویم به هرمینه، به عنوان یک موسیقیدان دست به کار تبرئه موسیقی جاز شدم، با مهربانی بر روی من به خاطر کوشش هایی که به خرج داده بودم لبخند زد. حدس میزنم که صاحب کوچکترین اطلاعی از هیچ نوع موسیقی دیگر جز جاز نبود و از نظر او جز آن هیچ موسیقی دیگری در دنیا وجود خارجی نداشت. از حق نمی شود گذشت که او آدمی خوش برخورد و مؤدب بود و چشمهای درشت خالیش با دلربایی خاصی می خندیدن. بین من و او انگار اصلاً و ابداً چیزی به نام وجه اشتراک وجود نداشت. هیچ چیز از آنچه که احتمالاً برای او اهمیت و تقدس داشت از نظر من از آنچنان اهمیت و تقدسی برخوردار نبود. ما 2 نقطه مقابل هم بودیم و با زبانی صحبت می کردیم که هیچ یک از لغات آن با هم آشنایی و پیوندی نداشتند. جالب اینجا بود که وقتی او و هرمینه با هم درباره من صحبت کرده بودند، او به هرمینه گفته بود که
هرمینه باید خیلی با مهربانی با او رفتار کنی، برای اینکه او آدم بسیار بدبختی است. به چشمهایش نگاه کن، بدبختی از آن میبارد، حتی خندیدن بلد نیست. وقتی که جوان سیاه چشم از ما خداحافظی کرد و رفت و موزیک دوباره آغاز شد، هرمینه به پا خاست. حالا می توانی با من هم یک دور برقصی. نکند میلی به این کار نداشته باشی. با او هم آسانتر، آزادتر و حتی بانشادتر رقصیدم، با اینکه آن سبک روحی و بیخودی رقص اولی را نداشتم. هرمینه رهبری مرا بر عهده داشت. خودش را نرم و آرام چون برگ گلی با حرکات من تطبیق میداد. در رقصیدن با او هم به تمامی شادی و شعفی که گاه ظهور می کرد و گاه زائل می شد رسیدم. او هم عطر زن و عشق داشت و رقصیدنش نیز با ظرافتی صمیمانه، ترانه عاشقانه و سحرآمیز امید را در وجود من می خواند. و با این وجود من نمی توانستم با شور و آزادی به هیچ کدام از اینها پاسخی بگویم. نمی توانستم خود را کاملا فراموش کرده و آزاد حس کنم. هرمینه با من خیلی نزدیک بود. او هم دوست من بود و هم خواهرم، و از جهت شباهتی که هم به من داشت و هم به دوست دوران کودکیم، هرمان، که آدمی علاقمند و شاعر پیشه بود و با حرارت و گرمی در تمامی سرگرمی‌های فکری و افراط‌کاری‌هایم با شور و حرارت شرکت می‌جست، جفت همزاد من می‌نمود. وقتی از این مقوله صحبت به میان آوردم گفت: می‌دانم، این را خیلی خوب می‌دانم. با این وجود تو را عاشق خود خواهم کرد، اما عجله‌ای در کار نیست. در درجه اول ما مصاحب همدیگریم و 2 نفر آدمی هستیم که امید دوست شدن با هم نشسته ایم. یک روز پابلو را در خیابان نزدیک اسکله دیدم. فوری برگشت و همراه من آمد. این بار بالاخره من توفیق یافتم او را به حرف بیاورم. همینطور که با چوب دست باریک آبنوسی نقره‌ای خیش بازی می‌کرد، به او گفتم: تو دوست هرمینه هستی و به همین دلیل من به شما علاقه‌مند شدم، ولی ضمناً این را هم بگویم که تو کار را برای معاشرت من با خودت مشکل کرده ای. چندین بار کوشش کردم که درباره موسیقی با شما صحبت کنم. دانستن افکار و عقاید شما درباره موسیقی برای من جالب بود. میخواستم بدانم آیا نظرات شما با نظرات من تناقض دارد یا خیر، اما همیشه از دادن ساده ترین جواب به من عار داشته اید. لبخندی در نهایت مهربانی به من زد و این بار از جواب دادن هم دریغ نکرد. با متانت گفت: بسیار خوب. راستش به نظر من صحبت کردن درباره موسیقی اصلا موردی ندارد. من درباره موسیقی هیچ وقت حرفی نمیزنم. آخر انتظار داشتید در برابر نظریات صاحب و استادانه شما چه جوابی بدهم؟ در آنچه که گفتید تمام و کمال حق داشتید، اما ببینید من یک موزیسین هستم، نه استاد، و خیال نمی کنم که در مورد موسیقی حق داشتن کوچکترین منزلتی داشته باشم. اصلا موسیقی به حق داشتن یا صاحب ذوق و سلیقه بودن یا به تحصیلات و این چیزها مربوط نیست. واقعاً پس به چه چیزی مربوط است؟ به نواختن موسیقی. آقای هالر، به نواختن هرچه بهتر و هرچه بیشتر موسیقی با تمام شور و حرارتی که آدم تواناییش را داشته باشد. نکته این است قربان، گیریم من تمام کارهای باخ و هایدن را هم حفظ باشم و عالمانه ترین حرفها را درباره آنها بزنم. این کار چه اثری نیکویی در مردم خواهد داشت؟ اما وقتی که من سازدهنیم را به دست بگیرم و یک آهنگ رقص شاد بزنم، حالا فرق نمی کند که این آهنگ خوب باشد یا بد، به مردم شادی می بخشد. آهنگ توی پوست و خونشان می رود. نکته همین است و بس. به صورت رقاصان سالن رقص در لحظه‌ای که موسیقی پس از آنتراکی تقریباً طولانی نواخته می شود نگاه کن.
ببین چشمها چه برقی میزنن، پاها چه تابی بر میدارن و چه خنده‌ای بر لبها می آید. این دلیل نواختن موسیقی است. بسیار خوب آقای پابلو، اما همش هم موسیقی جاز نیست. موسیقی معنوی هم وجود دارد. علاوه بر موسیقی که برای لحظاتی پخش می شود، موسیقی فناناپذیری نیز هست که حتی زمانی که نواخته نشود حیات دارد. هر کس می تواند تنها در رخت خواب دراز بکشد و آهنگی را از فلوت سحرآمیز یا پاسیون پاتیو به خاطر آورد. آن وقت بدون آنکه کسی در فلوت بدمد یا آرشه بر روی ویولون بکشد، موسیقی در گوشش طنین انداز می شود. بله آقای هالر، خیلی از آدمهای خیالاتی تنها نیز ممکن است هر شب بیاد برنینگ و والنسیا بیفتد. حتی بدبخت‌ترین ماشین نویس در دفتر کارش آخرین صفحات وان استپ را در ذهن خیش دارد و به آهنگ آن تکمه های ماشین تحریرش را به صدا در می آورد. حق با شماست. من حسادت این آدم‌های تنهایی را که با موسیقی‌های خاموش خیش سرگرمند نمی‌خورم. این موسیقی هر چه که می‌خواهد باشد، پرنینگ یا فلوت سحرآمیز یا والنسیا، اما اینها موسیقی‌های خاموششان را از کجا به دست می‌آورند؟ آنها این موسیقی را از ما موسیقیدان‌ها می‌گیرند. پس اول بایستی نواخته شود و شنیده شود. اول پیش از آن که هر کس در خانه بنشیند و خواب آن را ببیند و خیال آن را بکند، باید در خونش جاری شود. با خونسردی گفتم قبول می کنم، ولی اینکه آدم آهنگ‌های موزارت را با جدیدترین فاکسترات در یک سطح بگذارد کار درستی نیست. ضمناً نواختن موسیقی جاودانی و آسمانی برای من با نواختن موسیقی های بی ارزش روز که فردا فراموش می شوند فرق دارد. وقتی پابلو از لحن کلام من دریافت که دارم به هیجان می آیم، قیافه‌ای مهربان گرفت و شروع کرد به نوازش بازوهای من و چنان نرمشی در صدایش ایجاد شد که باور کردنش مشکل بود. ببین جناب هالر، در مورد مرتبت‌ها کاملا حق با شماست. من در این باره که شما موزارت و هایدن و والنسیا را در چه مرتبتی میل دارید بگذارید حرفی ندارم. برای من هیچ تفاوتی نمی کند. تشخیص مرتبت آنها با من نیست. در این مورد هرگز سؤالی از من نمی شود. شاید آهنگ‌های موزارت را 100 سال دیگر هم بنوازند، ولی والنسیا 2 سال دیگر هم دوام نیاورد. خیال می‌کنم این را باید کلاً به خدا واگذاریم. خدا مهربان است و زمام همه روزهای عمر ما و همینطور عمر هر آهنگ والس و فاکستراتی در ید قدرت اوست. به طور حتم هرچه که از جانب او باشد مشیت است. ما موسیقیدانان هم به هر حال باید بر حسب وظایف و استعدادهایی که داریم سهم خود را ادا کنیم. ما باید آهنگهایی را اجرا کنیم که واقعاً طرفدار دارند و به بهترین، زیباترین و گویاترین صورت ممکن آنها را عرضه نماییم. آهی کشیدم و مطلب را درز گرفتم. این آدم را نمیشد متقاعد کرد. در بسیاری لحظات کهنه و نو، لذت و درد، وحشت و شادی به طرز عجیب و غریب با هم مخلوط می شدن. گاه در بهشت بودم، گاه در جهنم. معمولاً در آن واحد در هر دو جا. هاری قدیم و جدید گاه با هم سخت دست به یقه می شدن و گاه در صلح و صفا بودند. چندین بار به نظرش آمده بود که هاری قدیمی مرده و کارش تمام شده. مرده، کفن و دفن شده و بعد یک مرتبه می دید که باز آنجا ایستاده فرمان صادر می کند. عذاب می دهد و موجود دیگری شده و کاری می کند که هاری کوچولوی جدید از شرم زبانش بند می آید و می گذارد هر بلایی می خواهند به سرش بیاورند.
گاهی اوقات همهاری نورسیده گلوی هاری پیر را می گرفت و با تمام نیرو آن را می فشرد. چه جیغ و دادها و دعواهای مرگبار که راه می افتاد و چه افکاری که متوجه تیغ صورت تراشی می شد. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. به هر حال بیشتر اوقات عذاب و شادمانی به صورت یک موج بر سرم میریخت. چند روز پس از اولین رقصی که در جمع کردم، در این چنین حالی شبی وارد اتاق خوابم شدم و با اعجاب و ناباوری، رعب و وحشت و افسون زدگی ماریای زیبا را در رخت خوابم یافتم. در میان غافلگیری هایی که هرمینه برای من تدارک دیده بود، این یکی معرکه ترین آنها بود. زیرا بدون کوچکترین تردیدی از همان ابتدا فهمیدم کسی که این مرغ بهشتی را برای من فرستاده کسی جز هرمینه نیست. برخلاف معمول آن روز عصر با هرمینه نبودم. به خاطر یک رسیتال موسیقی مذهبی قدیمی به کلیسا رفته بودم. این موسیقی زیبا اگرچه غمناک بود ولی مروری بود بر زندگی گذشته من، به دشت‌های جوانی و به قلمرو خویشتن بخورد. در زیر طاق‌های بلند کلیسا که گچبری‌های لانه زنبوریشان در زیر انوار پراکنده چون ارواح حرکت می‌کردند، به قطعاتی از بوکسهود و باخلبر و باخ و هایدن گوش کردم. یک بار دیگر به جاده کهنه‌ای که عاشقش بودم پا گذاشتم. صدای باشکوه رساله گرگ بیابان و هرمینه نظرشان در مورد 1000 روح داشتن صحیح بود. هر روز ارواح تازه‌ای در مقابل گروه قدیمی قد علم می‌کردند که با فریاد و فغان ادعاهایی داشتند و اغتشاشاتی به راه می‌انداختند. و همان گونه که در تصویری واضح و روشن می شود دید، تازه می دیدم که شخصیت قبلی من توهمی بیش نبوده است و استعدادها و فوت و فنهای قلیلی هم که در آنها اتفاقاً تبحر داشتم تمام توجهم را به خود معطوف کرده بودند و من عکسی از خودم را نقاشی کرده بودم در لباس آدمی بسیار مهذب، تحصیل کرده و متخصص شعر و موسیقی و فلسفه. و چون این طور زندگی کرده بودم، بقیه وجود خیش را به دست هرج و مرج قدرت‌ها، غرایز و انگیزه‌های دست و پاگیر سپرده بودم و به آنها برچسب گرگ بیابان زدم. ضمناً اگرچه از دست توهم خلاصی یافته بودم، ولی این از همپاشیدگی شخصیت به هیچ وجه حادثه‌ای مطبوع و سرگرم کننده نبود، بلکه برعکس غالباً فوق‌العاده دردناک و بیشتر مواقع تقریباً غیر قابل تحمل بود. صدای گرامافون در دل محیطی که در هر گوشه آن آهنگی مختلف ساز بود، در گوش من اغلب طنین واقعاً شیطانی داشت. و چه بسا اوقات وقتی که در میان جویندگان لذت و هرزگان شیک پوش در یک رستوران باب روز به رقص وان استپ می پرداختم، احساس می کردم که در مقابل همه آن چیزهایی که موظف بودم واقعاً مقدس بشمارم خیانت می نمودم. اگر هرمینه یک هفته مرا راحت می گذاشت، آن وقت فوری خود را از شر این معامله مضحک و خستگی آور دنیای عیاشی می رهانیدم. اگرچه احتمال داشت هر روز او را ببینم، ولی با این وجود همیشه مرا زیر نظر داشت. راهنماییم می کرد، حفاظتم می نمود و با من شور می کرد. از اینها گذشته تمام افکار جنون‌آمیز مرا در مورد سرکشی و فرار در چهره من می‌خواند
و به آنها تبسم میکرد. با خراب شدن روزافزون همه آن چیزهایی که من شخصیت خود نامیده بودم، ضمناً این را هم آرام آرام فهمیدم که چرا علی‌رغم این همه سرخوردگی اینقدر وحشتناک از مرگ میترسیدم. فهمیدم که این ترس ننگالود من در مقابل مرگ پاره‌ای از وجود کاذب و پیش پا افتاده قدیمی من بود. این جناب هالر فقید، این نویسنده مستعد، این شاگرد موزارت و گوته، این مؤلف مقالاتی درباره فلسفه نظری هنر، نبوغ، تراژدی انسانیت، این معتکف مالی خولیایی که در سلولی دست و پاگیر کتاب شده بود، آهسته آهسته به دست انتقاد از خویشتن تسلیم شده بود و تازه تمام انتقاداتی که در هر مورد می نمود به نظرش کافی نمی آمد. مطمئناً این همان آقای هالر مستعد و خوبی بود که موعظه‌گر انسانیت و منطق بود و بر علیه وحشیگری جنگ معترض شده بود، اما به خود این اجازه را نداده بود که پشت به دیوار بایستد تا با شلیک گلوله به زندگیش خاتمه دهند. یعنی همان چیزی که می بایست پیامد نتیجه منطقی طرز تفکر او می بود و به صورتی خودش را با اوضاع تطبیق داده بود، به صورتی ظاهراً شرافتمندانه و قابل احترام، اما در اصل باز هم جز مصالحه چیزی دیگری نبود. از این هم گام فراتر نهاده خود را مخالف کاپیتالیست می دانست. اما سهام‌های کارخانجات صنعتی خودش در بانک‌ها خوابیده بود و او بدون آنکه کوچکترین ناراحتی وجدان به خود راه دهد از نزول آنها زندگی می‌گذراند و همه چیزش همینطور بود. هاری هالر به طرزی واقعاً عالی به نام یک ایدئالیست از این دنیایی که به چشم او حقیر می آمد دل کنده و در لباس معتکفی مالی خولیایی و پیامبری خود را در دنیا کنار کشیده بود. در اصل فردی بورژوا بود که زندگی افرادی چون هرمینه را قبول نداشت و به خاطر شب‌هایی که در رستوران‌ها تلف می‌شد و پولی که در آنجا حیف و میل می‌گردید سخت ناراحت بود و وجدانش را معذب می‌کرد و به جای آن که در آرزوی رهایی و کامل شدن باشد با جد تمام آرزوی برگشت به روزهای شادی را داشت، زیرا تفنن‌های معنوی بهترین وسیله انصراف خاطر او بود و برایش کسب شهرت می‌نمود و درست شبیه او روزنامه‌خوان‌ها، همانهایی که مورد تحقیر و سرزنش او بودند، آرزوی برگشت به آن دوره مطلوب قبل از جنگ را داشتند، زیرا این کار برای آنها به مراتب آسانتر از تعلیم گرفتن از افرادی بود که جنگ را دیده بودند. وای، مرد شور این آقای هالر را ببرد. آدم از او عقش میگیرد. معهازا من خود را به او چسبانده بودم، حالا به او یا به آن ماسکی که بر چهره داشت و در حال کنار رفتن بود و یا به آن لاس زدنهایش با معنویات و به وحشت بورژوازیش از بی‌نظمی‌ها و اتفاقات. با حالتی حقارتبار و رشک‌آمیز این هاری جدید، این آدم محجوب، این هوسباز مضحک مجالس رقص را با آن هاری پیری که تصویری ایدئال و دروغین داشت مقایسه کردم. همان صفات مشخصه ای را داشت که در تصویر گوته پروفسور کشف کرده و او را سخت منقلب کرده بودم. خود او، این هاری پیر، خود گوته‌ای بود که غایت مطلوب بورژوازی است. یک قهرمان معنوی بود که نگاه خیره نجیبانش از برق افکار والا و انسانی می درخشید تا آنکه بالاخره مغلوب بزرگواری طبع خویش شد. وای، این تصویر چقدر محتاج مرمت و اصلاح بود. این آقای هالر به طرز اسفناکی اوراق شده بود.
به آدم متشخصی شباهت پیدا کرده بود که به دام دزدان افتاده و شلوار بر تنش پاره کرده بودند و او به جای آنکه شعورش را به کار گیرد و به مقتضای لباس جنده‌اش عمل کند، با همان تکه پاره‌ای که بر تن داشت قیافه آدم‌های متشخص را به خود گرفته بود و با طمطراق تمام به آبروی از دست رفته تفاخر می‌فروخت. من دائم خود را در مصاحبت پابلوی موزیسین می دیدم و به خاطر علاقمندی زیاد هرمینه و اشتیاق فراوانش به مصاحبت با او هم که شده بود می بایست در برداشت خود در مورد او تجدید نظر می کردم. بر اساس استنباطی که من از پابلو داشتم، او آدمی بود خوشبر و رو ولی با قابلیت، زنباره‌ای بی مقدار که در آن کار هم سررشته آنچنانی نداشت. شاد و بانشاط بود، چون کودکی که کوچکترین مشکلی ندارد، کودکی که خوشیش آن است که آب از لب و لوچه‌اش راه بیندازد و در شیپور خیش بدمد و با تشویق و تحسین و گرفتن چند شکلات ساکت و صامت شود. البته پابلو به ایده های من علاقه‌ای نداشت. آنها همانقدر برایش بی‌تفاوت بودند که نظریات من در موسیقی. او با احترامی صمیمانه گوش می‌داد. طبق معمول می‌خندید ولی ضمناً از هر گونه جواب واقعی خودداری می‌کرد. از طرفی علی‌رغم همه این حرف‌ها انگار که من اشتیاقش را برانگیخته بودم. معلوم بود که سعی داشت مرا راضی کند و حسن نیتش را نشان دهد و یک بار که در گرماگرم یکی از همین بحث و گفتگوهای بی ثمر ناراحت شدم و حتی بدخلقی کردم، با حالتی غمزده و ناراحت در صورت من خیره شد و دست چپ مرا گرفت و شروع کرد به نوازش آن و قدری از پودری که در انفیه‌دان طلایی‌اش داشت به من تعارف کرد. گفت برایم خوب است. با حالتی استفهام آمیز به هرمینه نگاه کردم. به علامت تصدیق سرش را تکان داد و من قدری از آن را برداشتم. اثر تقریباً فوری آن طوری بود که سرم سبکتر شد و حالت خوشحالی به من دست داد. شکی نیست که پودر کوکائین مخلوط داشت. هرمینه به من گفت که پابلو از آن نوع داروها فراوان دارد و آنها را به وسیله ایادی مخفی خیش به چنگ می آورد. گاه گاه از آنها به دوستان تعارف می کند و در مخلوط نمودن و تجویز کردنشان ید طولایی دارد. او برای تسکین درد، برای خواب کردن، برای دیدن رویاهای شیرین و شور و نشاط بخشیدن و به مصیبت عشق گرفتار آمدن از آنها استفاده می کند. در کلیسا خواننده آهنگهای باخ را شنیدم. من و این خواننده در روزگاران قدیم با هم دوست بودیم و با هم خاطراتی لذت بخش و فراموش نشدنی از مجالس موسیقی داشتیم. نوای این موسیقی قدیمی با اباحت و تقدیس جاودانش افسونها و اشتیاقهای جوانی را در من زنده کرد. غمگین و فارغ از دنیای خاکی در بین گروه آوازخوانان نشستم و ساعتی مهمان این دنیای سلم و آرامش که روزی روزگاری خانه من بود شدم. وقتی به یکی از دوئت‌های هایدن گوش می‌دادم اشک به چشم‌هایم آمد. دیگر منتظر پایان کنسرت نشدم. از فکر دیدن مجدد خواننده صرف نظر کردم. چه شب‌هایی را که من پس از پایان این طور کنسرت‌ها با هنرمندان گذرانده بودم. بی سر و صدا از کلیسا بیرون آمدم. خسته و کوفته راه خیابان‌های تنگ و تاریک را پیش گرفتم. گاه گاه صدای موزیک جاز از پنجره‌های رستوران‌ها به بیرون می‌ریخت. اینها آهنگ‌های همان زندگی بود که من شروع کرده بودم. وای که زندگیم به چه سرگردانی کسالتبار و پر اشتباهی بدل شده بود.
در خلال این گردش شبانه مدتی طولانی در مورد اهمیت موسیقی و وابستگی خویش به آن اندیشیدم. البته این اولین بار نبود که متوجه این وابستگی مجذوب کننده و در عین حال مهلک که بر طالع روح آلمانی رقم شده بود می شدم. روح آلمانی تحت تسلط حکومت مادرشاهی، دلبستگی به دنیای خاکی و قرابت و پیوندهای با طبیعت است و جلوه آن به صورت استیلای موسیقی، آن هم در حدی که هیچ ملتی از آن اطلاع ندارد، به چشم می‌خورد. ما روشنفکران به جای آنکه مردانه در مقابل این تمایل ایستادگی کنیم و از کلام خدا و از بشارت او و از معنویت پیروی نماییم و گوش هوش فراداریم، همه خواب گفتار بدون کلمات را می‌بینیم که ناگفتنی ها را بیان کند و به آنچه که بیشکل است شکل ببخشد. روشنفکر آلمانی به جای آنکه وظیفه خود را با صداقت و شرافتمندی هرچه تمامتر ایفا نماید، دائم در مقابل دلیل و منطق و گفتار عصیان می کند و عاشق بیقرار موسیقی شده است. و بدین ترتیب روح آلمانی از عیاشی با موسیقی و خلق اصوات حیرت انگیز و زیبایی‌های شگفت‌آور حالات و احساسات هرگز با هیچ قدرتی به واقعیت ره نبرده و قسمت اعظم استعدادهای واقعی او را به دست تباهی سپرده است. هیچ کدام از ما روشنفکران با حقیقت انس و الفتی نداریم. با آن دشمن و بیگانه هستیم و به همین علت سهمی که معنویت در وجود حقیقی آلمانی ما در تاریخ و سیاست و اعتقادات عمومی داشته است، سهمی واقعاً اسفناک بوده است. بله، من بارها با علاقمندی روی این مسئله اندیشیده بودم و بسا اوقات آرزو کرده بودم که حتی برای یک بار هم که شده دست به کار گشته و کاری واقعی انجام دهم. جداً و از روی حس مسئولیت عملی انجام دهم، نه اینکه همش خود را سرگرم زیباشناسی و فنونی نمایم که به قوه ادراک و هنر وابسته‌اند و همیشه کار به تسلیم به سرنوشت و کنارگیری می انجامید. راستی که جنرال ها و سرکردگان صنایع کاملا حق داشتند. از ما روشنفکران هیچ کاری ساخته نبود. ما یک مشت آدم های مستعد، وراج، بی‌مسئولیت و زیادی بودیم که برایمان واقعیت معنا و مفهومی نداشت. لعنت بر این اوضاع. باز هم باید به تیغ صورت تراشی متوسل شد. همانطور که در اندیشه موسیقی و لبریز از طنین آهنگهای آن بودم و غصه و اشتیاق همراه با نومیدی برای رسیدن به زندگی و واقعیت و معنا و هرچه که از دست رفته و بازگشتنی نمی باشد بر قلبم سنگینی می کرد، بالاخره به خانه رسیدم. از پله ها بالا رفتم، چراغ اتاق نشیمن را روشن کردم. بیهوده کوشش نمودم مطالعه کنم. به یاد قراری افتادم که فردا شب مرا وادار به آشامیدن ویسکی و رقصیدن در بار سیسیل می کرد و در خیال نه تنها نسبت به خیشتن بلکه نسبت به هرمینه هم احساس کینه توزی کردم. احتمالاً دختر خوبی است و نظری حاکی از کمال رأفت و نیکی دارد و شاید هم آدم بسیار جالبی باشد، اما به جای همه اینها و به جای کشاندن من به این فرفره سبکسریها و به جایی که در آنجا من همیشه بیگانه خواهم ماند و بهترین خصائل من دچار تباهی خواهد شد، بهتر آن بود که می‌گذاشت فنا شوم. و بدین ترتیب با غم و غصه چراغ را خاموش کردم. خود را به اتاق خوابم رساندم و با اندوه شروع به بیرون آوردن لباسهایم نمودم و همان موقع بود که از عطری ناشنا دچار تعجب شدم.
عطر ملایمی فضای اتاق را گرفته بود. وقتی چشم گرداندم ماریای زیبا را دیدم که با چشمهای درشت آبیش لبخند زنان و کمی هم متوحش روی تخت خواب من نشسته است. گفتم ماریا، و اولین چیزی که به فکرم رسید این بود که اگر زن صاحب خانه از این موضوع خبر داشت به من اطلاع میداد. آرام گفت من هستم. آیا از دست من ناراحت میشوی؟ نه، میدانم هرمینه کلید را به تو داده. اینطور نیست؟ وای، میدانم که ناراحت میشوی، پس میروم. نه ماریای قشنگ، بمان. اقلن امشب را بمان. من خیلی غمگینم. امشب نمیتوانم خوشحال باشم. شاید فردا دوباره حالم بهتر شود. بعد من کنار او نشستم. دستهایش را در دست گرفتم و از او خواهش کردم که آهسته صحبت کند که صدایش را کسی نشنود و به صورت گوشتالود و زیبایش که آنچنان حیرت انگیز و پر اعجاب مثل یک گل درشت روی بالش من افتاده بود خیره شدم. گفت لازم نیست تظاهر به خوشحالی کنی. هرمینه به من گفته است که تو مشکلاتی داری. هر کسی این را میتواند درک کند. حالا بگو ببینم هنوز از من خوشت میآید؟ چند روز قبل که با هم میرقصیدیم تو واقعا عاشق من شده بودی. همین یک لحظه پیش هرمینه را با اوقات تلخی و تحقیر یاد کرده بودم. آن وقت همین الان هدیه‌اش را در میان دستهایم داشتم و سپاسگزار بودم. نوازش های ماریا به موسیقی اعجاب آوری که امروز عصر شنیده بودم لطمه‌ای وارد نیاورد، بلکه در خور آن و تکمیل کننده آن بود. آن شب زیاد نخوابیدم، ولی خوابی عمیق و آرامش بخش چون خواب کودکان داشتم و هر وقت که بیدار می شدم از شادی در پوست نمی گنجیدم. و از صحبت‌هایی که با او داشتم بسیاری داستان‌های غریب درباره زندگی او و هرمینه شنیدم. من درباره این نوع زندگی‌ها چیزی نمی‌دانستم. فقط در سالهای گذشته در دنیای تئاتر هر از گاه با موجوداتی اینچنین برخورد کرده بودم. زنها یا مردهایی که نیمی برای هنر و نیمی برای لذت زندگی می کردن و حالا برای اولین بار چشمم به این نوع زندگی می افتاد. این نوع زندگی که هم به خاطر معصومیت منحصر به فرد و هم آلودگی منحصر به فردش فوق‌العاده بود. این دخترها که اکثراً از خانواده‌های فقیر بودند، آنچنان زیبایی و هوشی داشتند که هیچ وقت همه زندگیشان را خراب به دست آوردن معاش از طریقهای کم درآمد و بی لذت نمی کردند. بعضی اوقات از هر کاری که گیرشان می آمد نان می خوردن و گاهی هم از عشوه‌گری و بی‌بندوباریشان. گاه یکی دو ماهی پشت ماشین تحریر می نشستند. بعضی اوقات هم معشوقه مردان متعین دنیا می شدند. پول تو جیبی و هدیه می گرفتند. گاهی هم به عشق اتومبیل های شیک و هتل های بزرگ زنده بودند. و یک وقت هم از اتاقهای زیر شیروانی سر در می آوردند. و اگرچه پیشنهاداتی جالب تحت بعضی شرایط آنها را تشویق به ازدواج می کرد، اما هرگز اشتیاقی به این کار نشان نمی دادند. بسیاری از آنها تمایلی چندان به عشق و عاشقی نداشتند، ولی در عوض خود را خیلی بیمیل، آن هم در مقابل پول به حد اکثر قیمت می فروختند. دیگران و از جمله ماریا استعدادی غریب در عشق و عاشقی داشتند و بدون آن نمی توانستند سر کنند. آنها فقط مرده عشق بودند و در کنار دلدادگان رسمی و پرفایده خیش باز هم روابط عاشقانه دیگر نیز داشتند. این پروانه های پرکار، سائی، بی قید و بند، فارغ البال، هوشمند و در عین حال بی فکر، زندگی کودکانه و در عین حال بی آلایشی داشتند. زندگی همراه با آزادی، خود را به هر آدمی که از برکت و اقبال به چنگشان می افتاد نمی فروختند.
عاشق زندگی بودند ولی با شور و حرارات بورژواها به آن نچسبیده بودند. همیشه آمادگی داشتند که به دنبال یک شاهزاده افسانه‌ای به قصر او قدم بگذارند و همیشه هم از پایان غم‌انگیز و دردناکی که در انتظارشان نشسته بود مطمئن بودند، اگرچه به ندرت از آن خبر داشتند. در آن شب حیرت انگیز نخستین و روزهایی که به دنبال آن آمد، ماریا خیلی چیزها به من یاد داد. او در ضمن تعلیم لذت‌های نفسانی و نقش فریبنده آنها ادراک درونبینی تازه و عشقی جدید به من بخشید. دنیای رقاصخانه‌ها و تفریحگاه‌ها، سینماها و بارها و اتاق‌های میهمانخانه‌ها که برای من عزلت نشین و مدعی ذوق زیباشناسی همیشه چیزهای بی‌ارزش، ممنوع و خفت‌آور بود و برای ماریا و هرمینه و یارانش دنیایی پاک و ساده، دنیایی که نه خوب بود و نه بد، نه دوست داشتنی بود و نه منفور. عمرهای کوتاه این دختران در همین دنیا گل می کرد و می پژمرد. با آن آشنا بودند و فوت و فنهایش را می دانستند، همانطور که من و شما عاشق یک آهنگساز و یا شاعر می باشیم. آنها هم در هر رستوران عاشق یک نوع شامپانی یا یک نوع غذا بودند و از آخرین رقص یا ترانه بسیار عاشقانه یک خواننده جاز چنان حالت شیفتگی و اشتیاق و بیخودی به آنها دست میداد که من و شما از خواندن اثر نیچه یا هامسون دچار این حالت میشویم. ماریا در مورد پابلو، آن نوازنده خوشگل پیانو و یک ترانه آمریکایی که او زمانی برای آنها خوانده بود صحبت کرد و وقتی که از آن حرف میزد آنچنان تحت تأثیر قرار گرفته بود که مرا هم سخت تحت تأثیر قرار داد. درست همانطور که هنرشناس بالا مقامی تحت تأثیر لذت هنری نایابترین و عالیترین اثر هنری دچار ذوق زدگی می شود. حاضر شده بودم با او هم عقیده شوم. حالا آن ترانه هرچه که می‌خواست باشد. کلمات قشنگ ماریا، نگاه‌های لطیف و مشتاق او سپر زیباشناسی مرا چاک چاک می‌کرد. مطمئناً یک نوع زیبایی منحصر به فرد و یک نوع زیبایی خاص و با ارزش وجود داشت که موزارت در صدر آن قرار داشت و برای هر نوع بحث و جدال و شک و تردید بود. اما حد و مرزش به کجا می رسید؟ مگر نه آنکه همه ما خبرگان و منتقدین در هنگام جوانی بر سر عشق به آثار هنری و هنرمندانی که امروز با چشم شک و تردید به آنها می نگریم از جان خود مایه می گذاشتیم؟ آیا همه ما بر سر لیست واگنر همین مصیبت به سرمان نیامده بود؟ حتی بر سر بتهوون هم بسیاری این مصیبت را کشیدند. آیا این شکفتگی احساسات کودکانه ماریا بر سر ترانه آمریکایی همانند زیبایی و پاکی ادراک یک هنرمند با شور و شوق بدون تردید، یک فیلسوف برجسته آثار تریستان یا خلسه و جذبه‌ای که به یک رهبر ارکستر از سمفونی نهم دست می‌دهد نبود؟ و آیا این درست با عقیده آقای پابلو تطبیق نمی کرد و حرف او را به کرسی نمی نشاند؟ ماریا هم انگار سخت عاشق پابلو زیبا بود. گفتم راستی که تکه قشنگی است. من هم او را خیلی دوست دارم. اما ماریا، به من بگو چطور ممکن است که تو به من ملال‌آور پیر که قیافه‌ای هم ندارم، به منی که حتی موهای سفید دارم و ساکسیفون هم نمیزنم و هیچ ترانه عاشقانه انگلیسی هم نمیخوانم نیز علاقمند باشی؟ ملامت کنان گفت اینقدر حرفهای نیشدار نزن. طبیعی است که تو را هم دوست دارم. تو هم خوبی‌هایی داری که تو را برای من عزیز کرده و در دلم برایت جایی باز نموده است. نمیخواهم غیر از آنچه که هستی باشی. نباید در این موارد گفتگو کرد
و نه درباره اش از کسی حساب کتاب خواست. و عجیب اینجا بود که به هر حال این گل زیبا، این هدیه ساخته و پرداخته هرمینه باقی ماند. هرمینه دائم پیشا پیش او می ایستاد و با ماسکی که از او بر چهره می گذاشت او را مخفی می کرد. آن وقت ناگهان به فکر اریکا، معشوقه رنجیده خاطر و بیچاره‌ای که از او دور افتاده بودم افتادم. او هم از نظر زیبایی دست کمی از ماریا نداشت. بگذاریم که شکفتگی ماریا در او نبود و بیش از او آشفته و گرفتار می نمود. شبح محبوب و روشن او که با تار و پود سرنوشت من بافته شده بود، با حالتی اندوهناک در مقابل چشمم ایستاد و بعد مجدداً در فراموشی محض و در فضای گرفته و غمناک از نظر دور شد. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. و آن وقت در زیبایی لطیف شب تصاویر بسیاری از زندگی منی که مدتهای مدید در فضای خالی فلاکتبار و تهی از هر گونه تصویر زندگی کرده بودم، در پیش چشمم به پا خاستند. و آن وقت با سرانگشت جادویی اروس، رب النوع عشق، سرچشمه یادها گشوده شد و سیل خاطرات سیال گردید. قلبم لحظاتی را بین غم و شادی بی حرکت ایستاد و بر این نگارخانه عمر نظر افکند. میخواست عظمتش را ببیند و بداند که در روح گرگ بیابان فلک زده با ستاره‌های افول ناپذیر و کهکشان‌های دوردستش چه ولوله‌ای برپاست. تصویر دوران کودکی و مادرم نرم و لطیف در هیئتی دیگر بر فراز قلل دور فروخفته در کبوده بیپایان ظاهر شد. ذکر داستان دوستی هایم که با نام هرمان افسانه‌ای، برادر روحی هرمینه آغاز می شد، به بلندی صدای شیپور در گوشم پیچید. شبح زنهای بسیاری که رایحه‌ای آسمانی چون رایحه‌های مرطوب دریایی بر سطح آب را داشتند از کنارم گذشتند. همان زنهایی که عاشقشان بودم، آرزویشان را داشتم، در گوششان نغمه ها خوانده بودم، همانهایی که کمتر از عشقشان کام گرفته و به ندرت در راه وصالشان کوشیده بودم. همسرم نیز حضور پیدا کرد. سالها با او زندگی کرده بودم و او رفاقت، نزاع و تسلیم شدن را به من تعلیم داده بود. علی‌رغم همه کمبودهای زندگیمان، اعتماد و اطمینان من به او تا آخرین روزی که کمر به مخالفت با من بست و بدون کوچکترین اطلاعی به چنگ بیماری روحی و جسمی رهایم کرد و رفت، از دست نرفته بود. و حالا که واپس می نگرم می بینم که عشق و اطمینان من نسبت به وی، به خصوص در مقابل خیانت او که زخمی اینچنین کاری و ماندگار بر من وارد آورده، واقعا عمیق بوده است. صدها تصویر از این قبیل با نام و نشان و بدون نام و نشان همگی تر و تازه در دل این شب به پا خواستند و من دوباره آنچه را که در اثر فلاکت از یاد برده بودم، آنچه را که دار و ندار و ارزش‌های زندگی من بود، دوباره به یاد آوردم. این رویدادهای فراموش شده چون ستاره‌ها پایدار و پابرجا و محو نشدنی بودند. یادآوری پی در پی آنها، سرگذشت من و روشنی ستارگون آنها، ارزش‌های فنا ناشدنی حیات من بود.
حیاتی که چیزی ملال‌آور شده بود و در پیچ و خم‌های پریشانی و اندوه سرگردان، تا آنجا که کارش به تسلیم و پوچی کشیده از دست کارهای بیمزه این دنیا زندگیش زهر شده بود. اما با این وجود سرشار از غنا بود، آنچنان که میشد به آن مباهات کرد. با همه فلاکت‌هایش زندگی شاهانه‌ای بود. بگذار این فاصله کوتاه تا مرگ هر طور که می‌خواهد اسفناک بگذرد. هسته وجودی این زندگی با اصل و تبار بوده است، هدف و معنویت داشته است، به فکر رسیدن به ستاره ها بوده، نه در اندیشه امور پست و بی ارزش. بر آن زمان دیری گذشته است، حوادث بسیار اتفاق افتاده و تغییراتی چند صورت گرفته. از همه آنچه که آن شب گذشت مختصری بیش به یادم نمانده است، مختصری از همه آنچه که در پناه لطافت عشق گفتیم و نیز لحظاتی را از زمان بیداری کامل، از خواب عمیق و از رغبتی که در وجودمان لانه گزیده بود. به هر حال آن شب سبب بازگرداندن درخشش دائم زندگی به من شد و باعث گردید که بار دیگر شانس را به عنوان سرنوشت بشناسم و متلاشی شدن وجودم را که مشیت آسمانی در هر ذره آن پیدا بود ببینم. باز روحم نفسی کشید، چشمهایم گشوده شد و لحظاتی رسید که با گرمی و شوق احساس نمودم که باید تصویرهای پراکنده ام را فوری گرد هم آورده و در قالب یک تصویر واحد به نام هاری هالر و به نام گرگ بیابان اظهار وجود نمایم، تا بدین ترتیب خود را به دنیای تصویرهای ذهنی بکشانم و فناناپذیر شوم. مگر این همان هدف تعیین شده ای نیست که سبب می شود هر انسانی خود را به جلو بکشاند؟ صبح پس از آن که صبحانه را با هم خوردیم، مجبور شدم طوری که صاحب خانه متوجه نشود ماریا را از خانه بیرون ببرم. بعد همان روز همان دور و برها اتاقکی را فقط و فقط به منظور ملاقاتمان اجاره کردم. هرمینه استاد رقص من که به وظایفش وفادار مانده بود به من سر میزد و من مجبور بودم رقص بوستون را یاد بگیرم. او سختگیر و سنگدل بود و حتی یک درس را هم به من گذشت نمی کرد. برای اینکه تصمیم بر این بود که من با او در آن بالماسکه شرکت کنم. او برای لباسش از من پول خواسته بود، اما هیچ چیز درباره آن به من نمی گفت. به دیدن او رفتن، حتی دانستن آن که در کجا زندگی می کند، باز هم برای من قدغن بود. آن 3 هفته ای را که به بالماسکه مانده بود واقعا خوش گذراندیم. به نظر من ماریا اولین زنی بود که تا آن موقع واقعا عاشقش شده بودم. همیشه خواستم این بود که زنی که مورد علاقه من است زنی با فهم و با فرهنگ باشد، بدون اینکه به این مطلب توجه نمایم که حتی روشن فکر ترین و اگر به طور نسبی صحبت کنیم حتی تحصیل کرده ترین زنان به فلسفه من در مورد عالم هستی که جزء وجودی من است نه تنها پاسخ مثبت نگفته است، بلکه دائم با آن مخالفت نموده است. من مسائل و افکار خیش را با زنها در میان گذاشتم و چنین فهمیدم که دوست داشتن دختری که حتی یک کتاب هم نخوانده و اصلا نمیداند کتاب خواندن یعنی چه و قادر به تشخیص موزیک چایکوفسکی از بتهوون نیست، بیشتر از 1 ساعت ابداً امکان ندارد. ماریا سوادآموزی نکرده بود. او به این چیزها به عنوان جانشینان بدیع الحصول سواد و هنر احتیاج نداشت. تمام مسائل او از شهوات ناشی می شد و بس. آنچه را که او هنر و وظیفه می دانست در این خلاصه شده بود که از آنچه که خداوند به عنوان هوس‌انگیزی به او بخشیده بود، از قامت زیبا گرفته تا رنگ پوست، مو، صدا، خلق و خو
و از بکار گرفتن تمام استعدادها، همه پیچ و تابها و خطوط اندام و تمام لطایفی که در تراش بدنش بود حد اکثر استفاده را بنماید، تا آنکه خودش را در دل عشاق خود جای داده و با سحر و افسون نشاطی فوری در آنها ایجاد نماید. از همان اولین رقص خجولانه خود با او همه این مطالب را فهمیده بودم و بوی خوش و جذبه تحسین آمیز و کاملا مساعد عشق را استنشاق نموده و تحت تأثیر افسون آن قرار گرفته بودم. ضمناً آشنا شدن من با ماریا وسیله هرمینه عقل کل به هیچ وجه تصادفی نبود. او عطر گلها و جلوه تابستان را داشت. من این سعادت را که تنها دلداده ماریا باشم نداشتم. من یکی از افراد بیشمار بودم. بیشتر اوقات وقتی برای من نداشت. بعضی مواقع 1 ساعت وقت ظهر و گاهی هم به ندرت شبی را به من اختصاص میداد. از من پولی نمی گرفت. هرمینه به این موضوع رسیدگی می کرد. به هر حال از دریافت هدیه خوشحال می شد و وقتی که فیلمسل 1 کیف کوچک چرمی قرمز پرزرق و برق برایش می آوردم 2-3 سکه طلا هم داخل آن می گذاشتم. ناگفته نماند که به خاطر همین کیف قرمز هم کلی به من خندید. کیف قشنگی بود اما ارزان خرید و از مد افتاده بود. آن وقتها در این موارد من همانقدر کم می دانستم که در مورد زبان اسکیموها. بعداً از ماریا خیلی چیزها یاد گرفتم. اول از همه یاد گرفتم که این اسباب بازی ها چیزهای بی ارزش و بی مصرفی نیستند که سازندگان و معاملگران آنها صرفاً به منظور پولسازی اختراع کرده باشند. برعکس اینها برای خود دنیای کوچک یا بهتر بگویم دنیای بزرگ، حاکم، زیبا و چند رو بودند که چه بسیار رازها در خود نهفته داشتند. چیزهایی که تنها هدفشان خدمت به عشق بود و تلطیف احساسات و دیگر هیچ. این اشیا، این پودر و عطر و کفش، رقص و انگشتر و قوطی سیگار و سگک کمر و کیف دستی دیگر چیزهایی به این نامها نبودند، بلکه خمیر شکل پذیر عشق، افسون و شوق بودند و هر کدامشان 1 پیغام آور، 1 قاچاقچی، 1 اسلحه و 1 رجزخوان به حساب می آمدند. اغلب در این فکر بودم که این کسی که ماریا واقعا دوست داشت چه کسی بود. به نظر من او پابلوی جوان ساکسیفونیست را دوست داشت. همان کسی که چشمهای سیاه و غمزده و دستهای سفید بلند قشنگ و مالیخولیایی داشت. فکر می کردم که پابلو عاشقی خواب‌آلوده، بی احساس و فاسد باشد. اما ماریا به من اطمینان خاطر داد که گو اینکه بیدار نمودن او مدت مدیدی به طول انجامید، اما بعدها از هر مشت زن حرفه‌ای یا چابک سوار آتشین طبعی گستاختر و مردانه تر در برابرم قرار گرفت. به این ترتیب من به اسرار افراد مختلف از موزیسین‌های جاز گرفته تا هنرپیشه‌ها و زنها و دخترها و مردهای گروه خیش واقف شدم. پرده ظاهر را به کنار زدم و راز اتفاقها و دشمنی‌های گوناگون را پیدا کردم و به تدریج گرچه با این دنیا کاملا غریبه بودم پایم را به میان کشیدند و با اطمینان خاطر با من رفتار کردند. راجع به هرمینه هم خیلی چیزها یاد گرفتم و از همه تماشایی تر برایم همین آقای پابلو بود که ماریا دوستش داشت. ماریا گاه از معجون‌های سحرآمیز پابلو استفاده می‌کرد و این مایه‌های نشاط‌آور را برای من هم تهیه می‌نمود. و همین پابلو بود که همیشه بیش از هر کس دیگر برای خدمت کردن به من اشتیاق نشان می‌داد. یک روز بدون آنکه های هویی راه بیندازد به من گفت تو خیلی بدبختی، این خوب نیست. آدم نباید اینطور باشد. حال تو مرا غصه‌دار می‌کند.
یک بست تریاک ملایم بکش ببین چطور می شود. نظر من در مورد این آدم شنگول باهوش که ادا و اطوار بچه ها را داشت و در عین حال آدمی ژرف و عمیق بود یواش یواش عوض شد. با هم دوست شدیم و من هم اغلب از مواد مخدر مخصوص او استفاده می کردم. او به رابطه من و ماریا به صورت یک نوع سرگرمی می نگریست. یک بار او در اتاقش که در طبقه آخر یک هتل در حومه بود یک میهمانی ترتیب داد. فقط یک صندلی داشت. در نتیجه به من و ماریا اجباراً روی تخت نشستیم. او جرعه‌ای شراب اسرارآمیز و عالی که مخلوطی از 3 بطری کوچک بود ترتیب داد و به ما داد و وقتی که من جداً سر حال آمدم با چشمانی که برق شوق در آن دیده میشد پیشنهاد کرد که یک بازی ورق 3 نفری ترتیب دهیم. من فی‌الفور شانه خالی کردم، چون این چیزی حتی در تصور من هم نمی گنجید. با این وجود نگاهی دزدانه به ماریا انداختم تا نحوه برداشت او را در چهرهش ببینم و با اینکه او فی‌الفور مخالفت مرا تایید نمود معهازا درخشش خوشحالی را در چشمهایش دیدم و مشاهده نمودم که از این امتناع متاسف است. پابلو از مخالفت من نومید گشت ولی رنجیده خاطر نشد. او گفت حیف که هاری بیش از حد پایبند اخلاقیات است. کاریش هم نمیتوان کرد ولی چقدر عالی میشد، واقعا عالی. اما یک نظر دیگر دارم. آن وقت به هر کدام ما قدری تریاک داد که بکشیم و همانطور بی حرکت با چشمهای از حدقه در آمده هر 3 نفر نشستیم و به صحنه‌ای که او چیده بود نظر کردیم. ماریا از نشأه به خود می لرزید. از آنجا که من قدری حالم بد شده بود پابلو مرا روی تخت خوابان و چند قطره شربت خوراند و همانطور که با چشمهای بسته روی تخت دراز کشیده بودم نفس زودگذر کسی را که بر روی پلک‌هایم بوسه زد احساس کردم. چون این وانمود کردم که ماریا مرا بوسیده است ولی البته خیلی خوب می دانستم که کار پابلو است. و یک شب هم بیشتر از این باعث تعجب من شد. به اتاق من آمد و به من گفت که احتیاج به 20 فرانک دارد و اگر من این پول را به او بدهم سپاسگزار خواهد شد و در عوض پیشنهاد کرد که به جای او شب را با ماریا باشم. در حالی که واقعا شوکه شده بودم گفتم پابلو میدانی چه میگویی؟ مبادله یک زن با پول در میان ما خفت بارترین کار است. پابلو من پیشنهاد تو را نشنیده میگیرم. او با دلسوزی به من نگاه کرد. آقای هاری میل نداری؟ باشه بسیار خوب. تو همش در زندگی برای خود معضل میتراشی. اگر این طور ترجیح میدهی لازم نیست قبول کنی. اما به هر حال پول را به من بده، بدجوری به آن احتیاج دارم. برای چی؟ برای آگوستین، آن مرد کوچک اندام که ویولن زن دوم است. 1 هفته است که مریض است. هیچ کس را هم ندارد که از او پرستاری کند. در حال حاضر هم نه او دیناری در بساط دارد و نه من. از روی کنجکاوی و تا حدی هم برای آنکه خود را تنبیه کرده باشم با او نزد آگوستینا رفتیم. پابلو برایش دارو و شیر به اتاق زیر شیروانیش که جایی فلاکت بار بود آورد. رخت خوابش را مرتب کرد، اتاقش را هوا داد و کمپرسی بسیار استادانه درست کرد و روی پیشانی تبدارش گذاشت. و همه این کارها را در نهایت سرعت و آرامش یک پرستار شایسته بیمارستان انجام داد. و همان شب او را دیدم که تا سحر در سیتی بار ساز می‌زند. من بارها با هرمینه درباره ماریا به تفصیل صحبت کرده بودم، درباره اخلاق و رفتار او، همچنین درباره حرکات و رقصیدنش. یک بار از هرمینه درباره او پرسیدم. او فریاد زد عجب ناسلامتی، ما با هم دوستیم. خیال می‌کنی که ما چیزی از هم پنهان داشته باشیم؟ باید بگویم که دختر زیبایی است، لنگه ندارد.
اما هرمینه، مطمئنم که شما یک چیزهایی را از من پنهان می کنی. مگر هر چه که از من میدانی به او گفته ای؟ نه، آن مطلب دیگری است. آنها چیزهایی است که او از آن سر در نمی آورد. ماریا معرکه است. تو آدم خوشبختی هستی، اما بین من و تو چیزهایی است که او از آنها خبری ندارد. طبیعی است که من درباره تو خیلی چیزها به او گفتم، خیلی بیش از آنچه که تو دوست داری درباره‌ات گفته شود. میدانی بایستی او را به دوستی با تو ترغیب میکردم، اما نه ماریا و نه هیچ کس دیگر حرفهای تو را آنطوری که من میفهمم نخواهد فهمید. ضمناً چیزهایی هم درباره تو از او یاد گرفتم، زیرا او هم تا آنجا که به هر حال تو را میشناسد درباره‌ات با من حرف زده و من تقریباً بسیار خوب تو را میشناسم. وقتی دوباره با ماریا شدم، برایم دانستن این مطلب که او درست همانطور مرا دوست داشته است که هرمینه را، عجیب و اسرارآمیز آمد. مراوده های جدید و سردرگم و ابهام‌آمیز و امکانات تازه برایم پیدا شد و به یاد مطلب 1000 روح رساله گرگ بیابان افتادم. در خلال فاصله کوتاه شناسایی ماریا و بالماسکه من واقعا احساس خوشبختی می کردم. با این وجود هرگز احساس این که به رهایی یا سعادت دست یافته باشم در خویش نداشتم. برعکس، به وضوح و روشنی می دانستم که اینطور که امور با خوشی پیش می رود همه‌اش پیش درآمد و مقدمه است بر آن که جان کلام در چیزی بود که می خواست اتفاق بیفتد. اکنون من آنچنان در رقصیدن استاد شده بودم که احساس می کردم شایستگی ایفای سهم خود را در بالماسکه‌ای که همه از آن صحبت می کردند پیدا کرده بودم. هرمینه رازی را از من پنهان می داشت. حد اکثر کوشش خود را به کار می برد که نگذارد من بدانم چه لباسی خواهد پوشید. او به من گفت که فوری او را خواهم شناخت و اگر نتوانستم آن وقت کمکم خواهد کرد. اما قرار بر این شد که قبل از موعد مقرر چیزی درباره آن ندانم. او کوچکترین کنجکاوی در مورد این که من چطور لباسی خواهم پوشید نشان نمیداد و من هم تصمیم گرفتم که اصلا فراک نپوشم. وقتی از ماریا خواهش کردم که به عنوان همراه من با من به مجلس بیاید، گفت راستش با یک شوالیه قرار گذاشتم، تازه یک بلیط هم دارم و با ناامیدی دریافتم که باید یکه و تنها در مجلس حاضر شوم. این بالماسکه اصلی شهر بود و هر سال به وسیله انجمن هنرمندان برگزار می شد. این روزها هرمینه را کم می دیدم، ولی روز قبل از بالماسکه دیداری کوتاه از من به عمل آورد. دنبال بلیطی که من برایش گرفته بودم آمده بود و ساکت و آرام مدتی کوتاه با من در اتاقم نشست. چنان بحث جالبی را پیش کشیدم که اثری بس عمیق در من به جای گذاشت. او گفت تو واقعا معرکه‌ای. رقص واقعا به تو می سازد. هر کس که در این 4 هفته اخیر تو را ندیده باشد بعید است تو را بشناسد. تصدیق کردم بله، سالهاست زمانه با من نساخت است. هرمینه، اینها همه کار توست. بله، یعنی ماریا هیچ کار است؟ نه، او هم مثل بقیه امور هدیه توست. او معجزه است. او درست همان دختری است که مورد نیاز تو گرگ بیابان است. زیبا، جوان، دلزنده و متبحر در عشق. کسی که همیشه به چنگ آدم نمی افتد. ولی اگر مجبور نبودی که از او برای دیگران هم سهمی بگذاری و اگر او واقعا میهمان زودگذر نبود، آن وقت قضیه صورت دیگری پیدا می کرد. بله، این را هم باید میپذیرفتم. اما راستی حالا به هرچه که میخواستی رسیده ای؟ نه هرمینه، اینطور نیست. آنچه که من به دست آورده‌ام چیزی است عجیب زیبا، شادی آفرین، واقعا مسرتبار و تسلی بخش. من حقیقتا سعادتمندم. خب دیگر چه میخواهی؟ دیگر خیلی چیزها.
سعادتمند بودن تنها رضایت خاطر من نیست. من برای این کار ساخته نشدم. سرنوشت من این نیست. سرنوشت من عکس این می باشد. که واقعا می خواهی بدبخت باشی؟ خب تو که آن روزهایی که از ترس تیغ صورت تراشی جرأت رفتن به خانه را نداشتی، به اندازه کافی از این تحفه بدبختی برخوردار بودی. نه هرمینه، آن چیز دیگری است. آن موقع اقرار می کنم که خیلی بدبخت بودم، اما آن بدبختی حماقتبار و بیپایه و اساس بود. چرا؟ زیرا من نمی بایست از مرگی که آرزویش را می کردم وحشت می داشتم. بدبختی که من آرزویش را می کشم و به آن نیازمندم چیز دیگری است. بدبختی که به من اجازه می دهد با اشتیاق زجر بکشم و با لذت جان بدهم. این همان نوع بدبختی یا خوشبختی است که من در انتظار آن هستم. می فهمم چه می گویی. از این نظر ما با هم خواهر و برادریم. اما خوشبختی بودن با ماریا مگر چه عیبی دارد؟ چرا راضی نیستی؟ هیچ عیبی ندارد، اصلاً و ابداً. من عاشق این خوشبختی و سپاسگزار آن هستم. آنچنان زیباست که یک روز آفتابی در تابستانی بارانی، اما بیم آن دارم که دوامی نیاورد. این خوشبختی هم بی‌پایه و بی‌مایه است. درست است که رضایت خاطر می بخشد، اما قوت و قضای من رضایت خاطر نیست. اگرچه این رضایت خاطر در گوش گرگ بیابان لالایی خواب می‌خواند و او را سیراب می‌کند، ولی آن خوشبختی که برایش از جان مایه بگذارد نیست. پس ای گرگ بیابان، به راستی باید مرد؟ بله، گمان می‌کنم همینطور باشد. خوشبختی من وجودم را از رضایت خاطر لبریز می کند و تازه من می توانم مدت مدیدی آن را تحمل کنم. اما اگر گاهی این خوشبختی به من دمی فراغت دهد که به حول و هوش خیش نظر افکنم و در آتش اشتیاقی بسوزم، آن وقت همه شور و اشتیاق من به نگهداری از این خوشبختی خلاصه نمی شود، بلکه آرزو می کنم باز هم زجر بکشم، زجری زیباتر و بزرگوارانه تر از قبل. آرزوی آنچنان زجری را می کشم که مرا آماده و مشتاق مرگ می کند. هرمینه با نگاهی بیفروغ که یک مرتبه در چهرهش پیدا شده بود، نرم و لطیف در چشمهایم خیره شد. عجب چشمهای ترسناکی! کلمات را سبک سنگین و جفت و جور می کرد و چنان آرام صحبت می نمود که به زحمت صدایش شنیده می شد. او گفت: می خواهم امروز برایت چیزی بگویم، چیزی که مدت هاست از آن با خبرم و تو نیز آن را می دانی، ولی شاید هرگز به خودت نگفته باشی. می خواهم حالا برایت بگویم که درباره تو و خودم و سرنوشتمان چه چیز می دانم. هاری، تو یک متفکر و هنرمند بوده ای. مردی بوده ای سراپا شادی و ایمان در مسیر بزرگی و فناناپذیری. مردی که مبتذلات و امور بیقدر و قیمت هرگز راضیش نکرده بود. اما هرچه که زندگی بیدارترت نموده و بیشتر تو را به خود آورده، نیازهایت افزونتر و مصیبتهایت عمیق‌تر و نومیدی‌ها و هراس‌ها بر تو غالب‌تر شده اند، تا آنجا که تو تا خرخره در آنها فرو رفته ای و آنچه را که روزگاری برایت مقدس و زیبا بود و به آن عشق می‌ورزیده ای و تکریمش می‌کرده ای، تمام اعتقادی را که زمانی به موجود انسانی و به سرنوشت بالای ما داشته ای، همه عبث از آب در آمده و ارزش و اعتبار خود را از دست داده و خرد و خمیر شده است. حتی ایمان تو دیگر هوای لازم برای تنفس نیافته است. راستی خفگی چه مردن دشواری است. درست است هاری؟ آیا این بازی سرنوشت نیست؟ با اشاره سر چندین بار حرفش را تصدیق کردم. تو از زندگی،
از ایمان و از مبارزه در وجود خیش تصویری داشته ای و برای کردارها و زجر کشیدنها و جان نثاری ها آماده بوده ای و بعد به تدریج دانسته ای که دنیا از تو توقع هیچ گونه کردار و جان نثاری ندارد و زندگی به هیچ وجه منظومه حماسی نیست و چیزی به عنوان بازی قهرمانی در آن وجود ندارد، بلکه اتاقی است راحت که رضایت خاطر مردمانش از خوردن، خوابیدن، قهوه نوشیدن، بافتنی کردن، ورق بازی کردن و موسیقی رادیو تأمین می شود. و هر کس که بیش از این توقع داشته باشد و این توقع خاصه درونیش باشد، منظورم قهرمان خواهی، زیبایی پرستی و تکریم از شعرای بزرگ و قدیسین است، احمق است و دونکیوشوت. بله، و دوست من در مورد من هم درست همینطور بود است. من دختر مستعدی بودم. هدفم این بود که در سطحی بالا زندگی کنم، از خیشتن انتظاراتی بیشتر داشته باشم و کارهای سترگ انجام دهم. می توانستم نقشی بزرگ ایفا نمایم. می توانستم همسر یک پادشاه، معشوقه یک انقلابی، خواهر یک نابغه یا مادر یک شهید باشم. ولی زندگی فقط به من اجازه داد که فاحشه خوش‌ذوقی بشوم. حتی این هم کار سهل و ساده‌ای نبود است و روزگار بر من اینگونه گذشته است. مدتی آرام نمی گرفتم و تقصیر را به گردن خود انداخته بودم. فکر می کردم و به خود می گفتم که بالاخره زندگی هم حق دارد و اگر رویاهای زیبای مرا تحقیر می کند، این تقصیر از رویاهای من است که احمقانه اند و در مسیر غلط افتاده اند. اما این کار هم ابداً به من کمکی نکرد و چون چشمم خوب می دید و گوشم خوب می شنید و در ضمن از کنجکاوی هم بهره داشتم به این چیزی که به اصطلاح زندگی نام دارد و به تعدادی در حدود 50 نفر از همسایگان و آشنایان و بخت و اقبالشان دقیقاً نظر کردم و آن وقت تو را دیدم و دانستم که رویاهای من 1000 بار حق داشتند، همونطور که رویاهای تو حق داشتند. اینکه زنی مثل من چاره دیگری جز این نداشته باشد که به خاطر فقر و پول پشت میز تحریر مرد پول پرستی به صورتی بی‌معنی خود را پیر کند، یا با این چنین آدمی به خاطر پولش ازدواج کند و یا خود را به یک نوع فاحشه تبدیل کند، همانقدر حق است که مردی مثل تو به زور به تنهایی و نومیدی رو کند و به تیغ سلمانی متوسل شود. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. شاید این مصیبت برای من بیشتر جنبه مادی و اخلاقی داشته و برای تو جنبه روحی، ولی راه یکی بوده است. خیال می‌کنی من وحشت تو را از فاکسترات، بیزاریت را از این بارها و سنهای رقص و نفرتت را از موسیقی جاز و بقیه چیزها نمی‌فهمم؟ عیب این است که من این چیزها را خیلی خوب می‌فهمم. همینطور هم بیزاریت را از سیاست و دلگیریت را از وراجی‌ها و دلقک‌بازی‌ها، فاقد حس مسئولیت احزاب و جراید میفهمم و همینطور هم سرخوردگیت را از جنگی که اتفاق افتاده و جنگی که اتفاق خواهد افتاد و از تمامی آنچه که مردم میاندیشند و میخوانند و میسازند و نیز از آنچه که به نام موسیقی تصنیف میکنند و به نام جشن برگزار مینمایند و یا تعلیم و تربیت مینامند. گرگ بیابان، حق با تو است، 1000 بار حق با تو است، اما با همه این احوال تو محکوم به فنا هستی. تو برای این دنیای بیبندوبار امروز که به اندک چیزی راضی می شود، بیش از حد وسواس و حرص به خرج می دهی. تو یک بعد اضافی داری،
هر کس که بخواهد امروزه زندگی کند و از زندگی لذت ببرد نباید مثل من و تو باشد. هر کس که به جای سر و صدا به دنبال موسیقی و به جای لذت به دنبال شادی و به جای طلا به دنبال معنویت و به جای داد و ستد به دنبال کار سازنده و به جای وقت گذرانی به دنبال رنج و عذاب باشد، در این دنیای بی ارزش مأوایی نخواهد داشت. سرش را به زیر انداخت و به فکر فرو رفت. مشفقانه فریاد زدم: هرمینه خواهرم، تو چقدر روشنبین هستی. با این وجود رقص فاکسترات را هم به من یاد دادی. اما چطور میدانی که افرادی مثل من که یک بعد اضافی دارن نمیتوانن اینجا زندگی کنن؟ چه سبب این می شود؟ آیا این فقط مربوط به دوره ماست یا اینکه همیشه همین طور بوده است؟ نمیدانم. به خاطر احترام به دنیا قبول می کنم که فقط در دوره ما اینطور است و این فقط یک بیماری و یک ادبار موقتی است. رهبران ما تمامی هم و غم خود را با موفقیت مصروف راه انداختن جنگ آینده می کنند و آن وقت ما به رقص فاکسترات مشغولیم و به تحصیل پول و خوردن انواع شیرینی. در این عهد و زمانه دنیا واقعا قیافه فلاکتباری به خود گرفته است. انشالله که زمانهای گذشته دنیا بهتر بوده و باز هم بهتر، غنیتر، وسیعتر و عمیقتر از این گردد. ولی این در وضع فعلی ما اثری نخواهد داشت. شاید هم همیشه همینطور بوده است. راستش من نمیدانم. هیچ کس نمیداند. در هر صورت فرق نمی کند. اما من اکنون درباره محبوب تو فکر می کنم. همان کسی که گاهی دربارش با من صحبت کرده ای و بعضی از نامه‌هایش را برایم خوانده ای. موزارت را می گویم. اوضاع در زمان او با او چگونه بوده؟ قدرت در آن دوران دست چه کسی بود؟ چه کسی آقایی و سروری داشت و رویش حساب می شد و برای خود کسی بود؟ موزارت یا کاسبکارها؟ موزارت یا طبقه متوسط؟ و چطوری مرد و به خاک سپرده شد؟ منظورم این است که انگار همیشه همینطور بوده و بعداً هم همینطور خواهد بود. و آنچه که در مدرسه تاریخ نام دارد و آنچه که ما از قهرمانان و نوابغ و اعمال سترگ و احساسات لطیف می‌خوانیم و حفظ می‌کنیم چیزی نیست مگر گولزنک معلمین مدرسه به خاطر آنکه چیزی برای آموزش داشته باشند و به خاطر آنکه محصلین را سالهای معینی مشغول نگه دارند از خود اختراع کردند. همیشه همینطور بوده و بعداً هم همینطور خواهد بود. زمان و زمانه، پول و قدرت به مردم پست و بیمایه تعلق دارد. به بقیه، به انسانهای واقعی هیچ چیز به جز مرگ نصیب ندادند. همین؟ خیر، ابدیت را هم دادند. منظورتان نام و آوازه در میان نسل آینده است؟ نه گرگ بیابان، منظورم آوازه نیست. مگر آوازه داشتن ارزشی هم دارد؟ و راستی شما فکر میکنید که تمام انسانهای واقعی و حقیقی برای نسل آینده شناخته شده و صاحب آوازه بودند؟ نه، البته که نه. پس صحبت شهرت در میان نیست. شهرت به آن معنی فقط در تعلیم و تربیت وجود دارد. کار مورد بحث معلمین مدرسه است. نه، مطلب شهرت نیست. مطلب آن چیزی است که نامش فناناپذیری است. پارسایان آن را ملکوت پروردگار مینامند. به خود میگویم ما افرادی که توقع بیش از حد داریم و یک بعد اضافی در صورتی که هوای دیگری جز هوای معمولی دنیا برای تنفس نمی داشتیم. یعنی اگر در پس این دوران گذرا ابدیتی به نام ملکوت حقیقت وجود نمی داشت، با هیچ حیله‌ای نمی توانستیم زنده بمانیم.
موسیقی موتسارت و اشعار شعرای بزرگ شما به این ملکوت تعلق دارد و همینطور نیز قدیسینی که کراماتی نموده و به مقام شهادت رسیده اند و سرمشقی بزرگ به بشریت داده اند. همچنین تصور ذهنی هر کار درست و قدرت هر احساس واقعی نیز به همین ترتیب به ابدیت تعلق دارد. حتی اگر کسی از آن با اطلاع نباشد یا آن را نبیند و یا در جای آن را ثبت نکند و یا به نسل آینده منتقل ننماید. در ابدیت نسل آینده‌ای وجود ندارد. حق با تو است. هرمینه متفکرانه چنین ادامه داد: پارسایان روی هم رفته بیش از همه در این مورد اطلاع دارند. به همین علت است که گروه و جماعت قدیسین را برپا کرده‌اند. گروه قدیسین یعنی انسان‌های واقعی، برادران کوچک مسیح هستند. ما در طول عمر دراز خویش با هر کردار نیک، با هر پندار شجاعانه و با هر عشق و علاقه‌ای در راه رسیدن به آنها هستیم. نقاشان درگذشته جماعات قدیسین را در آسمانی طلایی، درخشنده، زیبا و لبریز از آرامش ترسیم می‌کردند و این درست همان چیزی است که من یک لحظه پیش به عنوان ابدیت از آن یاد کردم. این همان ملکوتی است که ورای زمان و نمودهای ظاهری است. ملکوتی است که ما به آن تعلق داریم. آنجا خانه ماست. جایی است که دلهای ما در تقلای رسیدن به آن است. و ای گرگ بیابان، به همین دلیل ما انتظار مرگ را می کشیم. آنجا دوباره تو به گوته، به نوبالیس و موتسارت و من به اولیاء مقدس، به کریستوفر، به فیلیپ، به همه این افراد می رسیم. خیلی از قدیسین هستند که ابتدا از گناهکاران بودند. حتی گناه نیز می تواند طریق رسیدن به تقدس باشد. تو به من خواهی خندید، ولی من اغلب فکر می کنم که حتی دوست من پابلو ممکن است یکی از اولیا باشد که به این لباس در آمده است. آه هاری، راستی که ما باید از میان چه کثافات و دغل‌بازی هایی سکندری خوران خود را به وطن برسانیم. تنها راهبر ما در این راه درد غربت است. پس از ادای آخرین کلمات صدایش به ضعف گرایید و سکوت در اتاق حکم فرما شد. خورشید در حال غروب بود و بر جلدهای زردکوب کتابهای من میتابید. سر هرمینه را در دستهایم گرفتم و پیشانیش را بوسیدم و گونه‌ام را به گونه‌اش چسباندم. انگار خواهرم بود و لحظه‌ای به همین حال ماندیم. چقدر دلم می‌خواست همه روز را آنطور سر می‌کردیم و هرگز بیرون نمی‌رفتیم. اما ماریا آن شب را که شب قبل از بالماسکه بود با من قرار داشت. اما در راه رفتن پیش ماریا به فکر او نبودم، بلکه در اندیشه حرفهای هرمینه بودم. گویی این افکار به او تعلق نداشتند، افکار خود من بودند و او آنها را با روشنبینی از من گرفته و به خودم بازگردانده بود. منتها در قالب‌ها و شکل‌های تازه‌ای که تازه من هم خیال می‌کردم اندیشه‌های نوظهور هستند. بالاخص از این که مسئله فناناپذیری را در این لحظه خاص برایم توضیح داده بود بیشتر سپاسگزارش بودم. من به این اندیشه نیاز داشتم، زیرا بدون آن نه توانایی مردن و نه توانایی ماندن داشتم. امروز دوباره این دوستی که به من تعلیم رقص داده بود احساسی مقدس از دنیای بعد از مرگ، دنیای لایتناهی، دنیای جاودانی، دنیایی که تار و پودش را از الوهیت بافتند در وجود من بیدار نمود. بالاجبار دوباره به یاد رویای خیش درباره گوته و تصوری که از آن پیر مدعی حکمت داشتم افتادم. خنده غیر انسانی داشت و به شیوه فناناپذیران با من شوخی کرده بود. برای اولین بار معنای خنده گوته را فهمیدم. خنده‌اش خنده فناناپذیران بود. خنده‌ای بی هدف، خنده‌ای کاملا ساده و بی‌ریا،
خنده‌ای که پس از گذشتن از تمام مصائب، مفاسد، لغزش‌ها، هوس‌ها و سوء تفاهم‌ها و راه یافتن به دنیای ابدیت و زمان در چهره یک انسان واقعی پیدا می‌شود. و ابدیت چیزی نیست مگر رهایی از قید زمان، و یا اگر بتوان چنین چیزی را گفت، برگشتن آن به معصومیت و تبدیل دوباره اش به زمان. در محلی که معمولاً با ماریا شام می‌خوردیم به دیدنش رفتم. هنوز نیامده بود و وقتی که پشت میز در رستوران ساکت و خلوت نشسته بودم و انتظار می‌کشیدم، افکارم دوباره متوجه حرف‌هایی شد که با هرمینه زده بودم. تمامی افکاری که بین من و هرمینه مبادله شده بود آنچنان شناخته شده و مأنوس بودند که گویی تماماً از افکار موهوم و تصورات خود من شکل گرفته بودند. فناناپذیران، آنهایی که در تسخیر زمان نیستند، در حالتی مفتون شده غرق در بلور فناناپذیری و اسیری دوباره شکل گرفتند. راستی از کجا من به این دنیای روشنایی و آرامش آن سوی دنیای خاکی اینچنین مأنوس و آشنا بودم؟ همینطور که در فکر بودم قطعاتی از کاساسیون‌های موتسارت و پیانوی کلاویه باخ به ذهنم آمد. انگار که در تمامی این موسیقی تشعشع این روشنایی و آرامش و این شفافیت اسیری را می دیدم. آری، در این موسیقی احساسی وجود داشت که گویی زمان در فضا منجمد شده بود و بر فراز آن آرامشی ابدی و مافوق انسانی و خنده‌ای جاودانی و الهی بال می‌زد. و راستی چه خوب گوته پیر، گوته رویاهای من نیز در قالب این افکار جای می‌گرفت. و ناگهان صدای تنین خنده ای را که برایم اصلاً مفهوم نبود در دوروبر خود شنیدم. صدای خنده فناناپذیران بود. چون جاودان شده ها آنجا نشستم و در حالت خلسه دستم را به طرف مدادی در جیب جلیقه ام بردم. دنبال کاغذ می گشتم که کارت لیست شرابها را روی میز دیدم. کارت را برگرداندم و پشت آن شروع به نوشتن کردم. شعری سرودم و در جیب گذاشتم و فراموشش کردم تا روزی که مجدداً پیدایش کردم. مضمون آن چنین بود: فناناپذیران. از منافذ کره خاک مدام بوی خیزاب تبالوده زندگی به مشام میرسد و نیز بوی دارایی بی‌اعتدال و غضب فقر. بخار طعام محکومین به مرگ در کنار چوبه دار و حرص بی انتها و شهوات رعشه‌آور و بوی دستهای جنایتکاران، رباخاران و نیازمندان از نفس توده های بشری. در زیر تازیانه های وحشت و شهوت بوی گند خون خام، خون گرم و لهیب درنده خویی و رایحه خوشبختی به هوا بلند است. خیشتن را می خورد، بعد آنچه را که خورده بالا می آورد. تخم جنگ می پاشد و طرفدار هنرهای زیباست. با دیوانگی تمام فاحشه‌خانه های پر رونق را می آراید. زمانی غرق در لذات کودکانه است و زمانی در فساد خیش می غلطد. گاه عنان اختیار به دست شهوات می سپارد، گاه به دنبال هر لذت تازه سر بیرون می آورد و زمانی به دنبالشان در لجن غرق می شود، در حالی که ما بر بالای سر شما انسانها در میان بلور یخهای ستارگون مأوا کرده ایم. نه از روز خبر داریم، نه از شب و نه از تقسیم زمان، نه فکر مردی و زنی و نه اندیشه پیری و جوانی در ذهن ما جایی دارد. همه گناهان و وحشت‌هایی که در شما هراس ایجاد می‌کند و تمام جنایات و شهواتی که در وجود شما شادی می‌آفریند برای ما جز نمایشی بیش نیست. درست شبیه خورشیدهای گردان
بگذار همیشه روزها برای ما بلندترین روزها باشند. به زندگی پرشر و شور شما چشم دوخته ایم و با مشاهده ستاره هایی که به ترتیب از زندگیتان می گریزند نفسی تازه می کنیم. نفسهایمان در مقابل دیدگانمان یخ می بندند. اژدهای آسمان برایمان دم تکان می دهد. وجود بی زوالش ما سرد و بی تغییر است و خنده جاودانمان سرد و تابناک. آن وقت ماریا آمد. پس از صرف شامی لذت بخش با او به گردش پرداختم. آن شب از هر وقت دیگر زیباتر، صمیمیتر و گرمتر بود. حرکاتش از چنان لطفی برخوردار بود که به نظرم کاملترین حرکات عالم آمد. گفتم: ماریا، فردا روز بالماسکه است. جفت رقص تو چه کسی خواهد بود؟ به گمانم یک شاهزاده زرین مو تو را به دور دست ها خواهد برد و من دیگر هرگز تو را نخواهم دید. گردش امشب تو با من گردشی است که دو دلداده هنگام وداع در آخرین لحظه دیدار با هم دارند. لبهایش را به گوشهایم نزدیک کرد و پچ پچ کنان گفت: هاری، این حرف را نزن. هر بار ممکن است آخرین بار باشد. اگر هرمینه تو را با خود ببرد دیگر هیچ وقت پیش من نخواهی آمد. شاید همین فردا این کار را بکند. هیچگاه احساسی آنچنان غریب و عجیب و تغییر حالتی آنچنان تلخ و شیرین و پرقدرت نظیر آنچه که در شب قبل از بالماسکه داشتم در خویش ندیده بودم. زیبایی ماریا و اشتیاق او به من بجز خوشبختی چه چیزی میتوانست باشد؟ از سروری شیرین لبریز بودم، چون استخری که از پر بودن لب پر میزند. با این وجود این یک قشای سطحی بیش نبود. درون وجودم دست تقدیر به همه چیز رنگ اهمیت و هیجان زده بود و در عین حال که از عشق و لطف بی خود گشته و خود را با تمناهای بی اهمیت عاشقانه سرگرم می کردم و ظاهراً بی توجه خود را تسلیم نوازش‌های خوشبختی نموده بودم، قلباً به خوبی آگاه بودم که اسب رمنده بخت من در حالی که وحشت و اشتیاق آن را تا مقصد مرگ مهمیز میزند با چه سرعت سرسام‌آوری مرا یک راست به سوی پرتگاه هلاکت می‌برد. حالا از مرگ وحشت می‌کردم، وحشتی که خوب می‌دانستم که به محض رسیدن به تسلیم و رهایی بدل خواهد شد. حتی زمانی که ما در عشق و شیفتگی عمیق خیش مستغرق بودیم و بیش از هر لحظه دیگر به هم تعلق داشتیم، روح من به وداع با ماریا و آنچه که از او مراد داشتم مشغول بود. بار دیگر آموختم که خود را چون کودکی دلبسته بازی‌های سطحی زندگی نموده و به جستجوی خوشی‌های گذرا بروم و در پناه معصومیت عشق در عین کودکی موجودی درنده باشم و این وضعیتی بود که به طور استثناء و به ندرت به آن برخورده بودم. زندگی حیوانی و شهوی همیشه اوقات برای من ملازمت تلخ گناه را متبادر به ذهن می کرد و طعم شیرین ولی دهشتناک میوه ممنوعی را داشت که یک انسان اخلاقی را وادار به پرهیز می نمود. و اکنون هرمینه و ماریا این باغ معصومیت را به من نشان دادند و من سپاسگزار میهمان این باغ شدم. اما به زودی وقت آن فرا خواهد رسید که گام را فراتر بگذارم. در این باغ همه چیز فرا حد تصور مطبوع و گرم بود. سرنوشت من مقدر کرده بود که بار دیگر برای تصاحب تاج زندگی به کفاره گناهان بی انتهایش کوششی به خرج دهم. زندگی، عشق و مرگ سهل و ساده برای من آفریده نشده بود. از آنچه که دخترها به من گفتند چنین استنباط کردم که برای بالماسکه فردا یا در جشن جنبی دیگری که برگزار میشد شادی و سرور غیر معمول و ریخت و پاشهای زیاد تدارک دیده شده بود.
شاید این اوج داستان بود و شاید هم سوء ظن ماریا نادرست نبود. شاید آن آخرین شب با هم بودن ما و فردای آن آبستن گره کور دیگری از تقدیر بود. من در آتش اشتیاق می سوختم و از وحشت نفسم بند آمده بود. وحشیانه به ماریا چسبیدم و در همان حال آخرین جرقه اشتیاق در درونم زبانه کشید و مرا واداشت که تمامی باغ وجودش را در نوردم و بار دیگر در میوه شیرین این درخت بهشتی دندان فرو برم. کمبود خواب شب را در روز جبران کردم. پس از حمام کردن خسته و کوفته به خانه رفتم. اتاق خوابم را تاریک کردم و به محض اینکه لباسم را از تن بیرون کردم آن قطع شعر را در جیبم پیدا کردم، اما دوباره فراموشش کردم و دردم دراز کشیدم. ماریا و هرمینه و بالماسکه را فراموش کردم و یک دور ساعت خوابیدم. تازه عصر روز بعد وقتی که مشغول اصلاح بودم به یاد بالماسکه افتادم که 1 ساعت به شروع آن باقی مانده بود و من میبایست دنبال لباس بگردم. خودم را با خلقی خوش آماده کردم و برای خوردن شام از خانه بیرون رفتم. اولین بالماسکه‌ای بود که شرکت می کردم. درست است که من قبلا گاه به این گونه جشن‌ها رفته بودم و حتی بعضی اوقات برایم سرگرم کننده هم بودند، اما هرگز نرقصیده بودم. فقط تماشاچی بودم و بس. وقتی میشنیدم افرادی که مشتری این جشن‌ها بودند با چه لذت و شعفی از آنها صحبت می‌کردند، کارشان به نظرم مضحک می‌آمد. و حالا وقت آن رسیده بود که این گونه محافل برای من هم سرشار از دلهره دردناک و مطبوع گردد. از آنجا که جفت رقصی نداشتم تصمیم گرفتم دیر بروم. هرمینه هم همین را به من توصیه کرده بود. این اواخر من به ندرت به کلاه خود پولادین، همان پناهگاه قبلی خود و مردان سرخورده‌ای که شبهای خود را آنجا می‌گذراندند و خود را در شراب خیش غوطه‌ور می‌کردند و تجرد خیش را به بازی می‌گرفتند رفته بودم. دیگر آن رستوران مناسب وضع فعلی من نبود، ولی امشب بدون اینکه خود متوجه شوم به آنجا کشیده شدم. در حالتی مخلوط از شادی و ترس که این تقدیر و جدایی در آن لحظه بر من تحمیل کرده بود، تمام مراحل و زوایای سفر حیات دوباره درخشیدن آغاز کرد. درخشیدنی زیبا و دردآلود با همان ویژگی‌های خاطرات گذشته. این میخانه کوچک نیست که در دود غلیظ فرو رفته و زمانی پاتوق من بود، خاطراتی را در خود مدفون داشت. به یاد دارم که روزگاری 1 بطر شراب آن به اندازه کافی دل و جرأت به من میبخشید که 1 شب را تنها در رخت خوابم به روز آورم و یا 1 روز دیگر از این زندگی را تحمل نمایم. اما بعد به معجون‌های دیگر و محرک‌های قوی‌تر پناه بردم و سموم شیرین‌تری را سر کشیدم. لبخند زنان وارد میخانه قدیمی شدم. زن صاحب میخانه به من سلام کرد و مشتریان پاتوق هم بدون آنکه چیزی بگویند به من سر تکان دادند. جوجه کباب پیشنهاد شد و فلفور جلوی من قرار گرفت. شراب زلال آلزاسی در لیوان‌های گلی برق می‌زد. میزهای سفید چوبی و تخته‌کاری‌های روی دیوارها مناظر آشنایی داشتند. همانطور که مشغول خوردن و آشامیدن بودم، احساس بدل گشتن و زوال و وداع با شادی‌ها وجودم را تسخیر کرده بود. این احساس شیرین و دردناک درونی 1 جزء زنده مطرود بود از تمام صحنه‌ها و تمام امور مربوط به گذشته‌ای که تاکنون هرگز از آنها جدا نشده بود و اکنون وقت جدایی فرا رسیده بود. انسان مدرن اسمش را احساساتی بودن گذاشته است، زیرا این انسان عشق به اشیاء بیجان را از دست داده است. او حتی عزیزترین چیزهای خود مثل اتومبیلش را دوست ندارد و همیشه آرزو دارد که هرچه زودتر آن را با اتومبیل مدل تازه‌ای تعویض نماید.
این انسان مدرن دارای انرژی و توانایی است. او سالم، آرام و سعی است. موجود حیرت انگیزی است و در جنگ آینده در کارایی معجزه خواهد کرد. اما هیچ کدام از اینها به من مربوط نبوده است. من نه آن انسان مدرن بودم و نه انسان از مد افتاده. من از دام زمان فرار کرده و به راه خود رفته بودم، در حالی که تصمیم مردن بود و مرگ را در آستین داشتم. با احساساتی بودن مخالفتی نداشتم. خوشحال و سپاسگزار بودم که هنوز هم رد پایی از چیزی به نام احساس در قلب سوخته‌ام وجود داشت. بنابراین خود را در اختیار میخانه قدیمی و دلبستگی به صندلی‌های چوبی و بوی دود و شراب و حالت انس و الفت و گرما و احساس آرامشی که آن مکان داشت گذاشتم تا مرا به خاطرات گذشته رهنمون شود. در آهنگ‌های وداع زیبایی و آرامشی خاص وجود دارد. این صندلی خشک چوبی چقدر برایم عزیز بود و همینطور هم لیوان‌های گلی و طعم اصل و خنک شراب آلزاسی و انسی که با هر یک از اشیای این مکان داشتم و نیز صورت‌های مستان خمیده و خواب‌آلود، همان افراد سرخورده‌ای که من مدت‌های مدید برادرشان بودم. همه اینها احساسی بود از بورژوازی که قدری با رمانتیسم کهنه من، رمانتیسم زمانی که برای من میخانه و شراب و سیگار هنوز جزء ممنوعیات و عجایب و شگفتی ها بود، آمیخته شده بود. اما هیچ گرگ بیابانی در جلوی من قد علم نکرده و برای تکه تکه کردن احساسات من دندان تیز ننمود. در آرامش کامل در پناه تابش انوار گذشته‌ای که هنوز نوری کمرنگ و ضعیف از آن ساطع بود نشستم. دورگردی از راه رسید و مشتی بلوط برشته از او خریدم. پیرزن گل فروشی وارد میخانه شد و من دسته‌ای بنفشه خریدم و آنها را به خانم صاحب میخانه هدیه کردم. و تازه وقتی که به فکر پرداخت صورت حساب افتادم و به دنبال جیب کتم که معمولاً می پوشیدم گشتم، متوجه شدم که لباس شب بر تن دارم و تازه به یاد بالماسکه و هرمینه افتادم. با همه این احوال باز هم قدری زود رفته بودم. نتوانستم خود را برای رفتن به سن رقص متقاعد کنم. در این مورد هم مثل تمام موارد خوشگذرانی‌های دیگر که اخیراً برایم پیش آمده بود، یک رشته موانع و مقاومت‌ها حس می‌کردم. تمایلی به ورود به اتاق‌های پرسر و صدا و شلوغ نداشتم. من در برخورد با محیط غریبه و دنیای لذات و رقص کمرویی محصلین مدرسه را داشتم. همانطور که بی هدف پرسه می زدم، از کنار سینمایی که چراغ‌های چشم را می زد و پوسترهای رنگی بزرگی داشت گذشتم. چند قدمی رفتم، بعد برگشتم و داخل شدم. آنجا می توانستم تا ساعت 11 آرام و راحت در تاریکی بنشینم. به راهنمایی چراغ قوه کنترلچی سکندری خوران از پرده عبور کردم و وارد سالن تاریک شدم. جایی پیدا کردم و یک مرتبه متوجه شدم که در وسط انجیل عهد عتیق هستم. ظاهراً این فیلم از آن قبیل فیلم هایی که برای پول نمایش داده می شدن نبود. فیلمی بود که برایش بسیار خرج شده و شامل موشکافی های دقیق بود و به لحاظ هدف های مقدستر و اصیلتر بی‌دریغ رویش کار کرده بودند. تا جایی که در وسط روز حتی معلمین تعلیمات دینی بچه‌های مدرسه را برای دیدن آن به سینما می آوردند. فیلم زندگی نامه موسی و قوم بنی اسرائیل در مصر بود و گروه بیشماری مرد و اسب و شتر در تهیه آن شرکت داشتند و قصور و جلال فرعونی و محنت‌های یهودیان در بیابان به روی پرده آمده بود. موسی را دیدم. موسی با شکوه صحنه تئاتر را که موهایش تصویر والت ویتمن را به خاطر می آورد.
و در پیشاپیش قوم یهود با چشمانی ملتهب و عصای بلند و گام‌هایی چون گام‌های خدایان در بیابان سرگردان بود. دیدم که در کنار دریای سرخ نماز گزارد و دریای سرخ را دیدم که از وسط به دو نیم شد و به او راه عبور داد. راهی عمیق در وسط کوههای تلمبار شده آب. پیامبر را دیدم و قوم به وحشت افتاده‌اش را که از وسط دریا عبور کردند و به آن طرف رفتند و پشت سر آنها عرابه‌های جنگی فرعون را و مصریان که در کنار دریا ایستاده و لرزه بر اندامشان افتاده بود و پس از آن که دل و جرأتی یافتند قدم پیش گذاشتند. ولی کوههای آب به هم آمدند و فرعونیان را با تمام شکوه و جلال و تسمه‌های طلایی عرابه‌هایشان و تمامی افراد در کام خود فرو بردند. وقتی این منظره را دیدم به یاد دوئت حیرت انگیز هندل برای دوباس افتادم که در آن این حادثه به موسیقی در آمده است. بعد موسی را در حال صعود به کوه سینا دیدم. قهرمانی افسرده بود که از صخره‌های تیره خشک بالا می‌رفت و یهوه را دیدم که در میان طوفان و رعد و برق 10 فرمان خود را بر او نازل نمود، در حالی که در همان حال قوم بی ارزش او در دامنه کوه گوساله‌ای زرین برپا نموده و بی خبر از هر چیز به جشن و پایکوبی پرداخته بودند. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. نگاه کردن به همه این مناظر و دیدن این افسانه‌های مقدس با قهرمان‌ها و شگفتی‌هایشان، یعنی همان چیزهایی که در زمان کودکی سرآغاز ایجاد شک و تردید در وجود ما می‌شوند و ارائه کردن آنها در مقابل پول برای جمعیت قانعی که آرام نشسته بودند و به ماحضری که از خانه همراه خود آورده بودند گاز می‌زدند، به نظرم عجیب و باور نکردنی آمد. در واقع این تصویر کوچک زیبایی بود که اتفاقی از حراج عظیم فرهنگ امروز ما برچین شده بود. خدای من، آیا بهتر نبود که به جای این نمایش و مردن‌های غم‌انگیز تدریجی امروزی و به جای تن در دادن به چنین وضعی یهودی‌ها و تمامی افراد دیگر، مصری‌ها به کنار در اثر مرگی غارتگر به طرفةالعین نیست و نابود می‌شدند؟ بله، واقعاً بهتر بود. احساسی که از سینما در من به وجود آمده بود از ممنوعیت‌های درونی و ترس اعتراف نشدم در مقابل بالماسکه چیزی کم نکرد. برعکس به درجه آزاردهنده رسید و مجبور شدم به خود آمده و پیش از آن که به خود دل و جرأتی داده و وارد سالن رقص شوم از هرمینه یادی کنم. اما دیر شده بود و رقص از مدتها پیش با گرمی و حرارت آغاز گشته بود. هنوز کلاه و پالتو خود را بیرون نیاورده بودم که با حجب و هوشیاری در محاصره گروهی ماسک قرار گرفتم. با مهربانی مقدم را گرامی داشتند. دخترها به بار دعوتم کردند، دلقک‌ها به پشتم می‌زدند و همه افرادی که دور و برم بودند مرا دوست قدیمی خطاب می‌کردند. من به هیچ کدام اعتنایی نکردم و با زور و فشار از درون اتاقهای شلوغ راهی به رختکن باز نمودم و وقتی که شماره را گرفتم آن را با دقت در جیبم گذاشتم. در این فکر بودم که نکند زود از اینها خسته شوم و به آن احتیاج پیدا کنم. هر گوشه و زاویه ساختمان در تسخیر جشن و سرور بود. در همه اتاقها و حتی زیر زمین رقص و پایکوبی در جریان بود.
کریدورها و پله ها لبریز از ماسک و رقص و موسیقی و خنده و داد و فریاد بود. همانطور دل گرفته دزدانه از میان و جار و جنجال ارکستر سیاه پوستان خود را به دسته موزیک روستایی و از سالن وسیع و چراغانی شده اصلی به راهرو و بعد پله ها و بعد بارها و بوفه و به بار اصلی رساندم. نقاشی های غیر عادی و شاد که کار جدیدترین هنرمندان بود از در و دیوار آویزان بودند. تمام دنیا آنجا جمع شده بود. هنرمندان، روزنامه نگاران، استادان، تجار و هرچه که واقعاً به لذت و شادی مربوط بود و در شهر یافت میشد. در یکی از ارکسترها پابلو نشسته بود و با خوشحالی در سازدهنه پرپیچ و خمدارش میدمید. به محض اینکه مرا دید به من خوش آمد گفت. جمعیت را این طرف و آن طرف زدم، خودم را از اتاقی به اتاق دیگر، از طبقه بالا به طبقه پایین رساندم. یکی از راهروهای زیرزمینی را به صورت جهنم برای هنرمندان ترتیب داده بودند و یک گروه نوازنده که به شکل شیاطین در آمده بودند غوغا به راه انداخته بودند. بعد از مدتی به فکر افتادم هرمینه و ماریا را پیدا کنم. چندین بار سعی کردم که خود را به سالن اصلی برسانم، ولی هر بار یا راه را گم کردم و یا مجبور به مقابله با سیل جمعیت شدم. تا نیمه های شب هنوز هیچ کس را پیدا نکرده بودم و هنوز نرقصیده داغ شده بودم و سرم گیج می‌رفت. خودم را در میان آدم‌های کاملاً غریبه روی نزدیکترین صندلی انداختم و دستور شراب دادم و به این نتیجه رسیدم که شرکت در چنین جشن‌های پرجار و جنجال کار پیرمردی چون من نیست. همانطور که ماسک‌های عجیب و غریب را از زیر چشم می‌گذراندم، شرابم را نوشیدم. چند دختر را مشاهده کردم که قصد کرده بودند یا با من برقصند یا با من حرف بزنند. امتناع نمودم. یکی از دخترها پشت سرم فریاد زد پیر نقنقو و حق هم داشت. تصمیم گرفتم با الکل و شراب دل و دماغی به خود ببخشم، ولی حتی شراب نیز با من سر ناسازگاری داشت و به زور توانستم لیوان دوم را ببلعم. بعد این احساس در وجودم راه یافت که گرگ بیابانی پشت سرم ایستاده و زبانش را در آورده است. هیچ چیز مرا راضی نمی کرد. عوضی آمده بودم. باور کنید با نیت خیر به آنجا آمده بودم، اما آنجا جایی نبود که من در آن شادی و سرور بپا کنم و تمامی این جوش و خروش شادی، این خنده و نشاط و مسخره بازی که در هر گوشه این محفل به چشم می‌خورد، به نظر من اجباری و احمقانه می‌آمد. بله، اوضاع اینطور بود. حدود ساعت 1 عصبانی و سرخورده دوری زدم که خود را به رختکن برسانم، لباسم را بپوشم و بیرون بروم. تسلیم و عقب نشینی در وجود گرگیم راه یافته بود و این چیزی بود که هرمینه آسان از آن نمی‌گذشت. ولی دیگر راه مفری نبود. در تمام طول راه همانطور که بین جمعیت فشرده می شدم که خود را به رختکن برسانم، دقیقاً مواظب بودم که شاید باز هم یکی از دوستان را ببینم، اما فایده‌ای نداشت. دیگر به پشت پیشخوان رسیده بودم و مسئول رختکن مؤدبانه دستش را دراز کرده بود که نمره را بگیرد. در جیب جلیقه‌ام به دنبال نمره گشتم، ولی آنجا نبود. ای وای، دیگر همین را کم داشتم. من که در آن سرگردانی‌های نومیدانه از اتاقی به اتاق دیگر و همان وقتی که کنار جام شراب بی‌مزه‌ام نشسته بودم و با تصمیم بیرون رفتنم با خود به ستیز برخاسته بودم، آن را در جیب جلیقه‌ام داشتم و همیشه هم این مقوای گرد تخت را سر جای خودش دیده بودم. چطور شد که الان سر جایش نیست؟ همه چیز با من سر ناسازگاری ساز کرده بود.
صدای گوشخراش شیطانی سرخ و زرد و کوچک که در کنار دست من ایستاده بود پرسید: نمره را گم کرده ای؟ بیا رفیق، نمره من مال تو. و بدون آنکه دیگر سر و صدایی راه بیاندازد آن را به طرف من دراز کرد. وقتی که من بی اختیار آن را گرفتم و پشت رو کردم، موجود کوچولو فوری ناپدید شد. در هر صورت وقتی که کارت مقوایی را به دقت بررسی کردم که نمره اش را ببینم، نمره‌ای روی آن وجود نداشت. در عوض نوشته بدخطی را با حروف ریز روی آن دیدم. به مسئول رختکن گفتم صبر کند و خود را به نزدیکترین چراغ رساندم که کارت را بخوانم. بله، با حروفی لغزنده و بدخط که به زحمت خوانده میشد چنین نوشته بود: امشب در تماشاخانه جادو فقط برای دیوانگان. ورودیه به قیمت عقل. ورود نه برای عموم. هرمینه در جهنم است. مثل عروسک خیمه شب بازی که نخ آن را برای لحظه ای رها می کنند و عروسک فلج و بی‌حس می شود و می میرد و بعد از لحظه ای که نخش را می کشند دوباره زنده می شود و به اجرای نقش خود می پردازد، همینطور هم من به محض تکان دادن این نخ جادویی پرتحرک و مشتاق و سرزنده به هیاهویی که همین الان با دلمردگی و خستگی خاص سالهای واپسین زندگی از آن خود را کنار کشیده بودم به آن بازگشتم. هیچ گناهکاری خود را با چنین شتابی که من داشتم به جهنم نرسانده بود. همین یک لحظه پیش بود که کفش‌های ورنی پایم را میزد. هوای عطرآگین و سنگینی بیزارم کرده و گرما سست و بیحالم نموده بود و اکنون پایم بال درآورده بود و بدون آنکه چیزی را حس کنم از همه اتاقها با رقص وان استپ می‌گذشتم تا خود را به دوزخ برسانم. هوای آنجا سحر و جادو داشت. حرارت وجودم را گرفت و در هوا شناورم کرد. موسیقی آشوبگر و سرمستی رنگها، عطر موجود در فضا، غریب و فریاد صدها زبان، صدای قهقهه، آهنگ موسیقی و نگاه‌های چشم‌های ملتهب نیز در من بی اثر نبودند. یک دختر رقاص اسپانیایی به من نزدیک شد و گفت: با من می‌رقصی؟ گفتم نمی‌توانم، باید خود را به جهنم برسانم. اما ناگهان فهمیدم که ماریاست. با هم از کنار پابلو گذشتیم. پابلو چون دلدادگان به ساز خود که فریاد و فغان سر کرده بود آویخته بود. چشمهای زیبای چون حیوانش با درخششی از پریشان حالی ما را مشتاقانه پذیرا شد. ولی هنوز 20 قدم بر نداشته بودیم که موسیقی قطع شد و با تأسف ماریا را رها کردم. من که مست موسیقی شده بودم گفتم: خیلی میل دارم دوباره با تو برقصم. ماریا، 1-2 قدم همراه من بیا. من عاشق این موسیقی هستم. بگذار یک لحظه دیگر به آن گوش کنیم. اما نه، هرمینه مرا احضار کرده است. او در جهنم است. این را از قبل حدس می زدم. خدا حافظ هاری. تو را از یاد نخواهم برد. و مرا رها کرد. واقعا رها کرد. دانستم که بوی سرنوشت و عطر پاییز بود که به این گل سرخ تابستانی عطر رسیدگی و کمال بخشیده بود. از میان راهروهای بلند که پر از ازدحام عیاشی و گذرانی بود گذشتم و از پله‌ها سرازیر شده خود را به جهنم رساندم. آنجا بر روی دیوارهای قیرگون چراغهای پرزرق و برق شیطانی نور می پاشیدند و ارکستر شیاطین با حرارت و گرمی مشغول نواختن بود. در روی یک 4 پایه بلند یک مرد جوان بدون ماسک و با لباس شب نشسته بود که با نگاهی ریشخندآمیز و سرسری مرا برانداز کرد. همانطور که به علت ازدحام رقاصان که در حدود 20 زوج بودند به دیوار چسبیده بودم، تمام زنها را با وحشت و اشتیاق از زیر نظر گذراندم.
بسیاری از آنها هنوز هم ماسک به صورت داشتند و به من لبخند می زدند. اما هیچ کدام از آنها هرمینه نبود. مرد جوانی که روی چارپایه نشسته بود نگاهی استهزاآمیز به من انداخت. با خود گفتم در تنفس بعد می آید و مرا صدا می کند. رقص تمام شد ولی هیچ کس نیامد. به طرف باری که در زاویه یک اتاق کوچک ترتیب داده شده بود رفتم و کنار مردی جوان روی صندلی نشستم و دستور ویسکی دادم. وقتی ویسکی را می آشامیدم نیمرخ او را دیدم. چهره جذاب آشنایی داشت، شبیه تصویری که از گذشته‌های دور باشد. حاله‌ای که از گذشته بر چهره داشت به آن اعتباری بخشیده بود. وای که چه نفوذی در من داشت. خودش بود، هرمان، همان دوست دوره جوانیم. با لکنت زبان گفتم هرمان. با لبخند گفت هاری تو مرا پیدا کردی؟ هرمینه بود. آرایش مو و رنگ و بزک مختصر قیافش را اصلاً تغییر نداده بود. یقه شیک و مدش منظری ناآشنا به صورت رنگ پریده و باهوشش داده بود و آستین‌های گشاد و سیاه لباس شب او، همچنین لبه‌های سفید آستینش سبب شده بود که دست‌های او عجیب و غریب کوچک به نظر آید و پاهایش در شلوار سیاه بلند و جوراب سفید و سیاه ابریشمی ظرافتی خاص داشت. هرمینه این لباسی است که می‌خواهی با آن مرا عاشق خود کنی؟ هرمینه گفت تا اینجا که خودم را به این راضی کردم که خانم‌ها را به طرف خود جذب کنم، ولی حالا نوبت توست. اول بیا با هم یک گیلاس شامپانی بنوشیم. بعد روی چارپایه‌های ما نشستیم و همونطور که رقص در دوروبر ما با آهنگ زنده و تبداری که از سیم سازها برمیخاست در جریان بود به نوشیدن شامپانی پرداختیم. و بدون آنکه هرمینه کمترین دردسری به خود بدهد من خیلی زود دلباخته او شدم. از آنجا که لباس پسرها را پوشیده بود نتوانستم با او برقصم و نه به خود اجازه دادم که قدم فراتر گذارم و در همان حالی که از من فاصله گرفته بود و در ماسک مردانه‌اش موجودی خنثی می آمد. نگاه‌ها، حرف‌ها و حرکاتش با جذابیتی زنانه مرا محاصره کرده بود. بدون آنکه آنقدر پیش بروم که به ملامت او بپردازم اسیر جادوی او شدم و این جادو در قالب همان نقشی بود که او بازی می‌کرد و این جادوی کسی بود که هر دو حالات زنانه و مردانه در او وجود داشت. زیرا او دوباره هرمان و درباره کودکی من و خودش و درباره آن سالهای کودکی و ناپختگی که قدرت عشق نه تنها هر دو جنس را بلکه هر چیز و همه کس را شهوی یا معنوی در بر میگیرد و به همه چیز جادویی از عشق و فراغتی افسانه مانند برای دگرگونی ارزانی می‌دارد، نظیر آنچه که در سالهای اخیر برای تنی چند از برگزیدگان و شعرا آن هم به ندرت پیش آمده است برای من صحبت می‌کرد. در تمام مدت نقش مرد جوانی را بازی می‌کرد. سیگار می‌کشید و بدون رو در وایستی حرف می‌زد. در حرف‌هایش شوخی و لودگی وجود داشت. با این وجود آینه تمام نمای هوس‌ها گردیده و یک پارچه اغواگری بدل شده بود. با خود فکر می‌کردم که چقدر خوب و کامل هرمینه را می‌شناسم. با این وجود آن شب او برای من هرمینه‌ای کاملا نوظهور شده بود. عجب آرام و نامرئی دامی را که اشتیاقش را می‌کشیدم به دور من تنید و با چه شوخ طبعی پریواری زهر شیرین را به کامم ریخت. نشستیم و صحبت کردیم و شامپانی نوشیدیم. از این اتاق به آن اتاق رفتیم و به دوروبر خود نگاه کردیم. به سفر مکاشفه در احوال زوجها پرداختیم و به مشاهده مخفیانه نشستن ما را سرگرم می کرد.
به زنهای اشاره می کرد که توصیه داشت من با آنها برقصم و نصایحی به عنوان تاکتیک هایی برای حمله به هر کدام از آنها به من می کرد. مثل دو رقیب به گفتگو نشستیم و هر دو مدتی از دختری تملق گفتیم. با او به نوبت رقصیدیم و هر دو سعی کردیم دلش را به دست آوریم. با این وجود همش برای خوشگذرانی بود. بازی بود بین ما دو نفر که ما را با حرارت بیشتر به همدیگر نزدیکتر می نمود. داستان شاه پریان بود. هر چیزی بعدی تازه داشت و معنایی عمیق‌تر. همه چیز خیالی و پر رمز و کنایه بود. دختری را دیدم که از نظر زیبایی چیزی کم نداشت، اما حالتی غمزده و فلاکتبار داشت. هرمان با او رقصید و او را به حال طبیعی درآورد. بعد برای نوشیدن شامپانی با هم از نظر ناپدید شدند و آن دختر به من گفت که او را تسخیر کرده بود. البته نه به صورت یک مرد، بلکه به صورت یک زن، یعنی با افسون یک همجنس باز. به نظرم چنین می آمد که از هر گوشه و زاویه ساختمان آهنگ رقص طنین انداز است و اندک اندک این گروه مست نقابدار شکل بهشت با شکوه رویا را به خود گرفت. گلها با عطر خود به دلبری از من پرداختند و میوه ها بازیچه من شده بودند. مارها از زیر سایه سبز برگها با چشمان افسونگرشان به من نگاه می کردند. شکوفه های نیلوفر آبی بر روی مرداب سیاه غرق در جذبه شدن بودند. پرنده های جادو از درختان ترانه اقبا سر داده بودند. با این وجود همه به سوی یک هدف که غایت مقصود است پیش می رفتند و همه اینها دعوت عام بود برای تحقق بخشیدن به آرزوی تازه رسیدن به آن ذات یگانه. یک بار من با دختری که او را نمی شناختم می رقصیدم. برای کشاندن او به چرخش سرگیج آور رقصندگان باران زمزمه های پرتب و تاب عاشقانه را بر سرش ریخته بودم و در حالی که هر دو در دنیای غیر واقعی معلق شده بودیم ناگهان خنده کنان اظهار داشت: آدم از عهده شناسایی تو بر نمی آید. همین چند لحظه پیش تو را چقدر کسل و گرفته دیدم. و بعد دخترک را شناختم. همان کسی بود که چند ساعت پیش مرا نغنغوی پیر صدا زده بود. فکر می کرد که دیگر به چنگم آورده، اما نوبت رقص بعدی که رسید دلم برای دیگری به تب و تاب افتاد. 2 ساعت تمام یا بیشتر بدون وقفه رقصیدم، همه نوع رقصی، حتی رقص هایی که نکرده بودم. هر چند گاه یک بار هرمان نزد من می آمد و سری تکان می داد و لبخندی می زد و در ازدحام جمعیت ناپدید می شد. سهم من از مجلس رقص امشب چیزی بود که در تمام طول 50 سال ندیده بودم. بگذاریم که هر دانشجو یا دختر نورسیده‌ای از این چیزها آگاهی کامل دارد. سکر و کیف یک جشن عمومی را داشت. حل شدن اسرارآمیز یک فرد در جمع ما بود و لذت حاصله از اتحادی عرفانی. همان چیزی که بارها می شنیدم درباره‌اش صحبت می کنند و می دانستم که هر کلفت بیقابلیتی از آن اطلاع دارد. من بارها در چشمهای افرادی که در این باره با من حرف زده بودند جرقه هایش را دیده بودم و نسبت به آن با حالتی که نشان دهنده برتری و حسادت من بود رفتار کرده بودم. صدها بار افرادی را در زندگی دیده بودم که شور و جذبه آنها را سرمست کرده و از خویش وارهانده بود، و یا لبخندها و شیفتگی‌های دیوانه‌وار افرادی را که از شادی همگانی آنها را به خود جذب نموده بود. من این حالت را در سربازان و ملوانان مست
و همینطور در هنرمندان بزرگ و احتمالاً در نشاط یک فستیوال موسیقی دیده بودم. همینطور هم سربازان جوانی که به جنگ می رفتند از بقیه دست کمی نداشتند. حتی این اواخر من به این نور شادی و لبخندی که بر صورت پابلو به هنگامی که بر روی ساکسیفون خم شده و مست شادی نواختن در ارکستر بود، یا وقتی که او در حالت شیفتگی و جذبه به رهبر ارکستر یا به طبل یا مردی که بانجو می نواخت نگاه می کرد، با شگفتی نظر کرده و در عین حال که به ریشخندش گرفته بودم به آن رشک برده بودم. گاهی به خود می گفتم که امکان این گونه خندیدن یا شادی کودکانه فقط برای افراد بسیار جوان امکان دارد، یا در بین افرادی دیده می شود که شیوه های زندگیشان اجازه نداده است شخصیتی متمایز و متفاوت از دیگران داشته باشند. اما اکنون در این شب متبرک چهره خود من گرگ بیابان از لبخندی این چنین نورانی شده بود. خود من در این شادی عمیق و خوشحالی کودکانه حاصل از این داستان پریان شناور گشته بودم و مستی رویای شیرین این جمع و موسیقی و آهنگ و شراب و لذت شهوانی را استشمام می کردم. و من همان شخصی بودم که در گذشته بارها با اشتیاق و حالت تمسخر حاکی از برتری خود بر دیگران به وراجی‌های پر از مدح و تحسین دانشجویان از این مجالس گوش داده بودم. من دیگر خودم نبودم. شخصیت من در حالت سکرآور جشن چون نمک در آب حل شده بود. با این زن و آن زن رقصیدم، اما فقط زنی که در کنارم بود و موهایش صورتم را نوازش میداد به من تعلق داشت. تمامی زنهای دیگر نیز که در آن سالن با همان آهنگ می رقصیدند و صورتهایشان چون گلهای خیالی از کنار من می گذشتند به من تعلق داشتند و من از آنها بودم. همه ما از وجود همدیگر سهمی داشتیم، همچنین مردها. من هم با آنها بودم. آنها نیز برای من غریبه نبودند. خنده آنها خنده من بود و اظهار عشق آنها متعلق به من و اظهار عشق من از آنها بود. رقص فاکسترات جدیدی به نام یرنینگ در آن زمستان دنیا را زیر پا گرفته بود. هر بار که آن را می شنیدن مشتاقتر می شدن. همه مردم مستغرق در آن و از آن سرمست شده بودند و هر بار که آهنگ آن نواخته می شد مردم ریتم آن را با خود زمزمه می کردند. من بدون وقفه با هر کس که سر راه هم سبز می شد می رقصیدم. از دخترهای نورسیده گرفته تا زنهایی که در عنفوان شباب یا آن طرف این مرز قرار داشتند و حتی آنها که از این دو مرحله با افسوس و آه گذشته بودند. با همهشان می خندیدم و شادی و نشاط می کردم. و وقتی پابلو مرا که از نظر او همیشه آدمی فلک زده و مهنتبار بودم آنچنان خوشحال دید در چشمهایش برق شادی درخشید و چنان تحت تأثیر قرار گرفت که همانطور که با شعف در سازش می‌دمید از صندلی بالا رفت و از آن بالا همانطور که با تمام قدرت ساز می‌زد تمامی بدن و ساز خود را به آهنگ یرنینگ به حرکت درآورده بود. من و زوج رقصم با دست برایش بوسه فرستادیم و در جواب او بلند آواز خواندیم. با خود گفتم خدای من بگذار دیگر هرچه که می‌خواهد بر سر من بیاید. من هم بالاخره برای یک بار هم که شده خوشبختی، نشاط و بیخودی را یافتم و حال کودکان را پیدا کرده و برادر پابلو شدم. زمان را حس نمی کردم و نمی دانم که چند ساعت یا چند لحظه مستی خوشبختی دوام آورد. به این نیز توجه نداشتم که هرچه آتش جشن تندتر می شد شرکت کننده ها کمتر می شدند. خیلی از افراد رفته بودند.
راهروها ساکت و بسیاری از چراغها خاموش شده بودند. پله‌ها خلوت شده و در اتاقهای بالا ارکسترها یکی پس از دیگری متوقف شده و صحنه را ترک گفته بودند. تنها در سالن اصلی و در جهنم بود که میگساران قلقله به پا کرده بودند. از آنجا که من نمی توانستم مثل یک پسر بچه با هرمینه برقصم، در فاصله رقصها برخوردهای مختصری با هم داشتیم و بالاخره او به کلی از نظر محو شد. نه تنها از نظر بلکه از فکرم نیز. دیگر هیچ اندیشه‌ای نداشتم. در گیجی و چرخش رقص گم شده بودم. عطرها، آهنگها، آهها و کلمات لرزه بر اندامم می انداختند. چشمهای غریبه به من سلام می گفتند و آتش به جانم می انداختند. به محض شروع آهنگ رقص دور برم را چهره‌های غریب و عجیب که گویی به همراه موجی سر می رسیدن احاطه می کردند. و بعد یک لحظه به خود آمدم و ناگهان در میان افراد باقی مانده که جشن را در یکی از اتاقهای کوچک، تنها اتاقی که هنوز صدای موسیقی از آن به هوا بلند بود، برپا داشته و آن را در بالاترین سطح جوشش نگاه داشته بودند. دختر خنیاگری را دیدم که صورتش را سفید کرده بودند. شاداب و جذاب بود و تنها فرد ماسکدار باقی مانده و موجود فتنه‌گری بود که در تمام طول آن شب چون او ندیده بودم. با اینکه در همه اتاقهای دیگر آثار خستگی در صورتهای گل انداخته و آتش گرفته و لباسهای مچاله شده و یقه‌های چرک و پرچین و چروک پیدا بود، خنیاگر سیاه شاداب و تر و تمیز با صورت سفید در زیر ماسک خود برپا ایستاده بود. لباسش کوچکترین چروکی بر نداشته و حتی یک تار موی سرش از جای خود تغییر نکرده بود. یقه و سردستهایش دست نخورده باقی مانده بود. درود بر شما. کتاب گرگ بیابان، نویسنده هرمان هسه، مترجم قاسم کبیری، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. دستهایم را به طرف او دراز کردم و او را وادار به رقص نمودم. یقه معطرش چانه‌ام را قلقلک می‌داد. موهایش گونه‌هایم را نوازش می‌داد. در لطافت وجودش چنان قدرتی برای پاسخ گفتن به حرکات من بود که از هیچ کس دیگر آن شب ندیده بودم. از ته دل تسلیم حرکات من میشد و با اغواگری راه را بر سیل کلماتی که باید به بیرون راهی پیدا کنند میبست. لبخندی پیروزمندانه بر لب داشت. خوب دقت کردم، هرمینه بود، نه هرمان. هرمینه در لباس مبدل، تر و تازه، عطرآگین و آرایش کرده. لحظه‌ای در چشمانش خیره شدم. بدون آنکه متأثر گردد از دستم گریخت. وقتی که موسیقی قطع شد هنوز آنجا ایستاده بودیم و خیره به هم نگاه می کردیم. تمامی زوجهایی که دور و بر ما بودند کف زدند، پای کوبیدند، فریاد کشیدند و ارکستر خسته و کوفته را واداشتند که دوباره آهنگ ارنینگ را بزند. و اکنون همه متوجه دمیدن صبح شدیم. رنگ خاکستری نور در پشت پرده ها بود و از پایان یافتن جشن و سرور و از علائم خستگی متعاقب آن خبر میداد. بی اختیار و به همراه شلیک خنده بار دیگر به رقص و موسیقی و نوری که در سالن سیال بود پناه بردیم. قدم‌هایمان منظم و همراه با ریتم موسیقی حرکت می‌کرد. انگار که از آن خود نبودیم. زوجها کنار هم بودند و احساس می‌کردیم که یک بار دیگر موج شادی و شعف بر سرمان می‌ریخت. هرمینه از آن قیافه پیروزمندانه و ریشخندآمیز و سرد به در آمد. او می‌دانست که برای فریفتن من دیگر به هیچ حیله‌ای نیاز نداشت.
من از آن او بودم به نحوه رقصیدن. طرز نگاه کردن و خنده ها و حرکاتش همه نشان میداد که او تسلیم من شده بود. تمام زنهای این شب تبدار، تمامی آنهایی که با آنها رقصیده بودم، تمام آنهایی که من در وجودشان آتش روشن کرده بودم یا در وجودم آتش روشن کرده بودند، تمام آنهایی که خواستارشان بودم، همه آنهایی که با اشتیاق به من نزدیک شده بودند، تمام آنهایی را که با چشمانی افسون شده تعقیب کرده بودم، همه و همه در هم حل شده و یکی گشته بود. و این یکی همانی بود که اکنون در کنار من بود. این رقص عروسی مدتها ادامه پیدا کرد. گاهی موسیقی بند می آمد و نوازندگان سازهایشان را بر زمین می گذاشتند. نوازنده پیانو از پشت پیانو بر می خواست. ویولنزن اول سرش را تکان می داد و هر بار هم با اصرار التماس آمیز آخرین رقاصان مست تسلیم می شدند و مجددا شروع به زدن آهنگ می کردند، تندتر و پرشورتر. بعد بالاخره پس از پایان گرفتن آخرین دور رقص، همانطور که همه در کنار هم خسته و بی‌نفس شده بودیم، در پیانو با صدایی بلند بسته شد و بازوان خسته ما به پهلویمان افتاد و مثل دستهای نوازندگان سازهای دهنی زهی، نوازنده فلوت که از بیخوابی پلک‌هایش روی هم می‌افتاد، فلوتش را در جلوش گذاشت. درها باز شد و هوای خنک به داخل ریخت. مستخدمین با روپوش‌هایشان حاضر شدند و متصدی بار چراغ‌ها را خاموش کرد. تمامی صحنه چون شبحی محو و نابود شد و رقصندگان که تا یک لحظه پیش هم گرم و پرحرارت بودند، وقتی کت و پالتویشان را پوشیدند و یقه‌هایشان را بالا بردند، از سرما به خود می‌لرزیدند. رنگ از صورت هرمینه پریده بود، اما لبخند میزد. آهسته دستش را بلند کرد و موهایش را عقب زد. با انجام این کار سایه ملایم و لطیفی بر چهرهش افتاد که فریبندگی و جاذبه آن را دوچندان کرد. ایستادیم و به هم نظاره کردیم. ما 2 نفر آخرین نفرات باقی ماندگان در ساختمان بودیم. از جایی در طبقه زیر صدای به هم خوردن دری، شکستن لیوانی و صدای بلند قهقهه‌ای مخلوط با فریاد شتاب‌آلود و عصبانی اتومبیل‌هایی که روشن می‌شدند شنیده شد و به خاموشی گرایید. و از جایی که فاصله و ارتفاع آن قابل حدس زدن نبود، صدای بریده خنده ای را شنیدم. خنده‌ای که به طرزی غیر عادی، صاف و روشن، شاد و وهم‌آلود و عجیب بود. خنده‌ای ساخته شده از بلور و یخ، روشن و شفاف و در عین حال سرد و خشک. راستی من این خنده را کجا شنیده بودم؟ نتوانستم بگویم. ایستادیم و به هم نظاره کردیم. پس از لحظه‌ای هوشیاری خود را باز یافتم. احساس کردم که خستگی وحشتناکی بر وجودم غالب می شود و با حالتی تنفرآور دریافتم که لباسهای کثیف و مرطوبم به بدنم چسبیده است. می دیدم که دستهایم با رنگ سرخ و رگهای ورم کرده از سر آستینهای پرچین و چروک و شلوول بیرون زده است. ولی ناگهان با یک نگاه هرمینه این حالت زائل شد. با این نگاه که انگار از روح خود من مایه می گرفت، تمام واقعیت در هم ریخت. حتی واقعیت عشق شهوانی من به هرمینه و ما که جادو شده بودیم به همدیگر می نگریستیم، در حالی که روح بیچاره من به من می نگریست. هرمینه از من پرسید حاضری؟ و لبخند از صورتش چون سایه‌ای که بر روی آن افتاده بود گریخت. در آن دوردست‌ها در فضایی ناشناخته آن خنده وهم‌آلود طنین انداز شد. با اشاره سر جواب دادم آه بله، من حاضر بودم. در آن لحظه پابلو بر آستانه در ظاهر شد و با چشمهای شادش به ما لبخند زد.
چشمهایی که واقعاً به چشمهای حیوانات شبیه بود، با این تفاوت که چشمهای حیوانات همیشه جدی هستند و اینها همش میخندیدن و همین خنده ها بود که رنگ چشمهای انسانها را به آنها میداد. با همان صداقت و مهربانی همیشگی به ما سر تکان داد. نیمتنه ابریشمی فوق‌العاده زیبایی بر تن داشت. یقه نرم و صورت خسته و مهتابیش در مقابل مغزیهای یقه و سردست لباسش بسیار پژمرده و رنگ پریده می آمد. اما چشمهای سیاه شفافش این جلوه را از میان برد. همینطور هم جلوه واقعیت را، زیرا در این چشمها نیز سحر و افسون موج میزد. در پاسخ به اشارهش به او ملحق شدیم. در آستانه در با صدای آهسته به من گفت: برادر، تو را به یک سرگرمی مختصر که مختص دیوانگان است و به بهای ثابت عقل تمام می شود دعوت می کنم. دوباره به علامت تأیید سر تکان دادم. پابلوی مهربان با صمیمیت و اشتیاق بازوی مرا گرفت. من در طرف چپ و هرمینه در طرف راست و ما را به اتاقکی کوچک در طبقه بالا که درخشش نوری آبی رنگ از سقف آن را روشن می کرد و تقریباً لخت بود راهنمایی کرد. به جز یک میز گرد و 3 عدد صندلی راحت که روی آنها نشستیم هیچ چیز دیگر در آنجا نبود. کجا بودیم؟ خواب بودم؟ در خانه بودم؟ اتومبیل میراندم؟ نه، در نوری آبی رنگ در اتاق مدور، در هوایی رقیق و در قشری از واقعیت به غایت تلطیف شده نشسته بودم. چرا هرمینه اینقدر رنگ پریده بود؟ چرا پابلو اینقدر حرف میزد؟ آیا این من نبودم که او را واداشته بودم با زبان خود حرفها و سخنان مرا بازگو کند؟ و آیا این روح من نبود که از درون چشمهای سیاه او و یا بدون ذره اختلاف از درون چشمهای خاکستری هرمینه چون پرنده‌ای گمگشته و هراسان به من نظاره می‌کرد؟ پابلو مثل همیشه خوشخلق و صمیمی و کمی هم تشریفاتی به من نگاه می‌کرد و حرف می‌زد. این آدمی که من تا به حال حتی 2 جمله پشت سر هم از او نشنیده بودم، آدمی که هیچ بحث و نظری نظرش را جلب نمی کرد، آدمی که بعید می دانستم کوچکترین فکر و اندیشه ای از خود داشته باشد، اکنون با خوشخلقی تمام و گرمی و سلامت و بدون لغزش سخن می گفت. دوستان من شما را به سرگرمی دعوت کردم که هاری مدت هاست آرزویش را داشته و خوابش را می دیده است. کمی دیر وقت است و شکی نیست همه ما خسته ایم. بنابراین ابتدا قدری استراحت نموده و تمدد اعصاب می کنیم. از تاقچه‌ای 3 عدد لیوان و یک بطری عجیب و غریب و همچنین یک جعبه براق خاتمکاری شده از چوب‌های رنگارنگ را برداشت. هر 3 لیوان را از بطری پر کرد. 3 سیگار بلند نازک از درون جعبه و یک قوطی کبریت از جیب لباس ابریشمیش برداشت و سیگارهای ما را آتش زد. و آن وقت همانطور آرام آرام به کشیدن سیگار که دودی غلیظ شبیه دود عود داشت مشغول شدیم. در صندلی ها لم دادیم و به نوشیدن شربت معطری که مزه عجیبش فوق‌العاده ناآشنا بود پرداختیم. اثر نشاط‌آور و روح بخش آن غیر قابل وصف بود. حالتی شبیه بی‌وزنی به انسان می‌بخشید و به این ترتیب ما در کمال آرامش نشستیم و به پک زدن به سیگار و نوشیدن جرعه شربتمان پرداختیم. و در همان حال حس می کردیم سبکبارتر و آرامتر می شویم. صدای گرم و گرفته پابلو شنیده می شد. هاری عزیزم، این واقعاً باعث خوشحالی من است که نعمت پذیرایی از شما به طریقی ساده در چنین موقعیتی نصیبم شده است.
شما بیشتر اوقات از زندگی خیش بیزار بوده ای و شکی نیست که تلاش می کردی از دست آن خلاص شوی. آرزو داری از این دنیا و واقعیت آن دست برداری و به واقعیتی که برایت اصیل تر است و به دنیایی که آن سوی مرز زمان است راه پیدا کنی. من اکنون شما را به این کار دعوت می کنم. البته می دانی که این دنیای دیگر در کجا پنهان شده است. شما به جستجوی دنیای ضمیر خود هستی. آن واقعیت دیگر که شما آرزویش را داری فقط در درون خود شماست. آنچه که من می‌خواهم به شما بدهم همان چیزهایی است که در ضمیر خودتان وجود دارد. تنها چیزی که می‌توانم به شما ببخشم فرصت، انگیزه و کلید است و بس. من به شما کمک می‌کنم که دنیای خیش را قابل رؤیت نمایی، همین و همین. دوباره دستش را در جیب نیمتنه زیبایش کرد و یک آینه کوچک بیرون آورد. نگاه کن، تو تاکنون خودت را اینطور دیده ای؟ آینه را جلوی چشمهایم گرفت و من به صورتی محو و مه‌آلود تصویر موجودی ناراحت و خودآزار را دیدم که می جوشید و در درون درد می کشید. خودم بودم. هاری هالر. گرگ بیابان را نیز در میان آن دیدم. گرگی خجالتی، قشنگ، گیج با چشمانی رمنده که گاه از خشم و گاه از غم دود می کرد و می سوخت. پیکر این گرگ چون رودخانه ای فرعی که آشوب ناپیدای خود را درون رودخانه دیگری می ریزد، بدون وقفه و با سرعت در وجود انسانی هاری در حرکت بود. و هر یک از این دو در ستیزی تلخ و در اشتیاقی نافرجام کوشش داشتند دیگری را ببلعند، به امید آنکه وجود خود را حاکم نمایند. نگاه این پیکر سیال ناقص، این گرگ از چشمان رمنده زیبایش چه حزن‌آلود بود. پابلو اظهار داشت: تصویر شما از خودتان اینطور است. بعد آینه را در جیبش گذاشت. سپاسگزارانه چشمهایم را بستم و جرعه‌ای از آن اکسیر نوشیدم. پابلو گفت: و حالا استراحت بس است. تمدد اعصاب هم کردیم و قدری هم حرف زدیم. حالا اگر خستگیتان در رفته است، من شما را به دیدن شهر فرنگ میبرم و تماشاخانه کوچکی را به شما نشان میدهم. میآیید؟ برخاستیم. پابلو لبخند زنان جلو افتاد، دری را باز کرد و پرده ای را به کنار زد و ما خود را درست وسط دهلیز نعلی شکل یک تماشاخانه دیدیم. در هر طرف آن دهلیز راهرو قوسی شکلی وجود داشت که از برابر درهای متعددی می‌گذشت. در واقع تعداد بیشماری در باریک که به اتاقک‌هایی باز می‌شد. پابلو توضیح داد: این تماشاخانه ماست. تماشاخانه برای خوشگذرانی. امیدوارم به اندازه کافی باعث خنده شما بشود. همانطور که حرف میزد بلند میخندید. خنده‌اش کوتاه بود ولی چون تیر در قلبم مینشست. همان خنده روشن خاصی بود که قبلا از طبقه پایین شنیده بودم. این تماشاخانه کوچک من تا دلت بخواهد در دارد که به اتاقک‌هایی باز می شود. 10، 100 یا 1000 در و پشت هر در درست همان چیزی که به دنبال آن هستید در انتظار شماست. دوست عزیز، این نگارخانه ای زیباست ولی ورود به این نگارخانه در وضعی که دارید بیفایده است. آنچه را که شما میل دارید شخصیت بنامید و گاه و بیگاه شما را کور می کند و سد راهتان می شود، بدون شک مدت هاست پی برده اید که غلبه بر زمان و فرار از واقعیت فقط آرزوی رهایی از دست آن چیزی است که اسمش شخصیت است. این زندانی است که شما در آن افتاده اید و اگر قرار باشد با وضعی که دارید وارد این تماشاخانه شوید، هر چیزی را از چشمهای هاری و از عینک کهنه گرگ بیابان خواهید دید.
بنابراین از شما تقاضا می شود که این عینک را از چشم بردارید و نیز التفات نموده و این شخصیت بسیار شامخ خیش را در این رختکن، جایی که دوباره هر وقت که خواستید آن را پیدا خواهید کرد، رها نمایید. رقص مطبوعی که همین حال از آن فارغ شدید، رساله گرگ بیابان و این محرک مختصری که همین لحظه مصرف کردیم احتمالاً شما را به اندازه کافی آماده کرده‌اند. هاری، پس از آن که شخصیت ارزنده خیش را پشت سر گذاشتی، قسمت چپ این تماشاخانه در اختیار شماست و طرف راست مخصوص هرمینه است. وقتی که داخل تماشاخانه شدید، هر طور که دلتان خواست همدیگر را ملاقات خواهید کرد. هرمینه، لطفاً یک لحظه پشت پرده بمان. میل دارم اول هاری را به درون ببرم. هرمینه از برابر آینه بسیار بزرگی که دیوار عقبی را از کف تا سقف طاقی پوشانده بود گذشت و در طرف راست از نظر پنهان شد. هاری، حالا جلو بیا و تا میتوانی خوشحال باش. هدف کلی این سرگرمی یکی همین و دیگری هم تعلیم خندیدن به شماست. امیدوارم این کار را برایم آسان کنی. مطمئنم که حالت بسیار خوب است. ترسی که نداری. بسیار خوب، عالی است. حالا بدون وحشت و بدون تظاهر به خوشی وارد دنیای تصوری ما میشوی. تو همانطور که رسم است با یک وسیله به نام خودکشی ساختگی خود را به آنجا میرسانی. دوباره آینه جیبی را بیرون آورد و جلوی صورت من گرفت و دوباره با آن تصویر مه‌آلود که قالب گرگ محاصرش کرده بود و با سرعت در درونش جریان داشت روبرو شدم. این تصویر را به خوبی می شناختم و واقعا از آن بدم می آمد و نابودی آن برایم هیچ غم و غصه ای را سبب نمی شد. دوست عزیزم، شما اکنون این تصویر زائد را از بین میبرید. این یک امر ضروری است. برای مقابله با این کار کافی است که حوصله به خرج بدهید و با خنده و خوشرویی با آن روبرو شوید. شما به مکتب هزل آمده اید. شما باید خندیدن را یاد بگیرید. ضمناً هزل واقعی وقتی شروع می شود که انسان موجودیت خودش را جدی نگیرد. چشمهایم را به آینه کوچک، همانجا که هاری انسان و هاری گرگ به خود میپیچیدند دوختم. یک لحظه هم وجود من متشنج شد. تشنجی ضعیف ولی دردناک. چیزی شبیه یک خاطره، شبیه درد غربت، شاید هم مثل پشیمانی. بعد این افسردگی خفیف جایش را به احساسی تازه داد. احساسی شبیه احساس یک آدم پس از کشیدن دندان کرخ شده با کوکائین. احساس آسودگی، احساس سبک شدن و در عین حال احساس تعجب از این که اصلاً دردی نداشته است. و این احساس با احساس شادی و انبساط خاطر و میلی به خندیدن بی اختیار که من مجبور بودم تسلیم آن شوم همراه بود. تصویر اندوهناک درون آینه آخرین تکان را خورد و محو شد. خود آینه نیز تاریک و دود زده و مات شد، طوری که انگار آتشش زده باشم. پابلو خنده کنان آن را دور انداخت و آینه چرخ زنان به طرف پایین دهلیز بیپایان رفت و از نظر محو شد. پابلو فریاد زد: هاری، خوب خندیدی. تازه این چیزی نیست. خنده فناناپذیران را هم یاد خواهی گرفت. بالاخره کار گرگ بیابان را ساختی. از تیغ صورت تراشی کاری بر نمی آید. مواظب باش گرگ در درونت همونطور بیجان بماند تا بتوانی بیدرنگ از دست این نمایش مسخره واقعیت بگریزی. دوست عزیز، در ملاقات بعدی به افتخار این برادری جامی میزنیم. من هرگز تا این حد شما را دوست نداشتم و اگر به نظر شما به تلف کردن وقتش بیارزد می توانیم با هم بنشینیم و فلسفه بافی کنیم.
و در مورد موسیقی و موتزارت و گلوک و افلاطون و گوته تا دلمان می‌خواهد حرف بزنیم و بحث کنیم. حالا می‌فهمی که چرا در گذشته این کار ممکن نبود. به هر حال امروز برایت آرزوی خلاصی از دست گرگ بیابان را دارم، زیرا خودکشی تو قاطعیت ندارد. ما در تماشاخانه سحرآمیز و در دنیای تصاویر به سر میبریم، نه در دنیای واقعیت ها. مواظب باش که تصاویر زیبا و شاد را برگزینی و نشان دهی که دیگر واقعاً عاشق شخصیت شامخ و پرچون و چرای خود نیستی. به هر حال اگر باز هم اشتیاق آن را داری، بهتر است که یک بار دیگر به آینه‌ای که اکنون جلوی رویت خواهم گذاشت نگاه کنی. اما این ضرب المثل قدیمی را می‌دانی که یک آینه در دست بهتر است از 2 آینه روی دیوار. ها ها. و باز همان خنده کذایی، خنده زیبا و وحشتناک. حالا نوبت به یک مراسم ساده و فوق‌العاده شادی بخش میرسد. شما باید همین حالا عینک شخصیت بینیتان را به دور اندازید و بیایید و در این آینه واقعی نگاه کنید. خیلی تفریح دارد. خنده کنان و با ناز و نوازشی شوخی‌آمیز صورتم را برگرداند، طوری که من مقابل آینه بزرگ روی دیوار قرار گرفتم و خودم را دیدم. لحظه‌ای کوتاه خود را در قالب خویشتن معمول خود دیدم، با این تفاوت که خیلی خوشخلق و شاد و خندان بودم، ولی هنوز خود را نشناخته بودم که تصویر از هم پاشید. تصویر دوم، سوم، دهم و 20 از آن بیرون پرید و بر آینه نشست و تعدادشان به قدری شد که تمامی آینه پر شد از تصاویر هاری یا تکه پاره های او که هر کدامشان را در آن واحد می شناختم. بعضی از این هاری های متعدد همسن سال خودم بودند، بعضی ها پیرتر، بعضی ها خیلی مسن و برخی از آنها نیز جوانان، پسر بچه ها و محصلین مدرسه و کودکان شریر بودند. 50 ساله ها و 20 ساله ها با هم جفتک چارکش بازی می کردن. 30 ساله ها و 50 ساله ها جدی و خوشحال، لایق و لوده، خوشپوش و ژنده‌پوش، حتی لخت و عور، مو بلند و مو کوتاه. همه اینهایی را که در یک چشم به هم زدن دیدم و شناختم و محو شدن خودم بودم. از تمام جوانب، از چپ و راست، از درون همدیگر جوشیدند و بیرون آمدند و بعد در شکاف‌های آینه رفتند و به کلی غیب شدند. یکی از آنها که جوانی خوشپوش بود خنده کنان به آغوش پابلو پرید و با هم دور شدند و دیگری که به خصوص از او خوشم آمده بود، پسر بچه 16-17 ساله خوشگل و جذابی بود که مثل صاعقه به درون دهلیز پرید و شروع به خواندن آگهی‌های روی در کرد. به دنبالش راه افتادم و او را جلوی دری پیدا کردم که روی آن نوشته شده بود: تمام دخترها مال شماست. 1/4 مارک درون شکاف بیاندازید. پسر بچه زیبا جلو پرید. با سر خود را به درون شکاف انداخت و پشت در از نظر ناپدید شد. پابلو هم از نظر ناپدید شده بود و همینطور هم آینه و به همراه آن تمامی تصاویر بیشمار. متوجه شدم که خودم مانده‌ام و تماشاخانه و با کنجکاوی از برابر درها گذشتم. سردر هر کدام کتیبه اغوا کننده یافتم. کتیبه شکار لذت بخش، شکار بزرگ اتومبیل. نظرم را جلب کرد. در باریک را باز کردم و پا به درون نهادم. ناگهان به دنیای سر و صدا و هیجان وارد شدم. اتومبیل ها که بعضی از آنها مسلح نیز بودند در خیابانها در حرکت بودند و پیاده روها را تعقیب می کردند. یا آنها را زیر چرخهایشان می گذاشتند و له می کردند و یا به دیوار خانه ها می کوبیدند و هلاکشان می کردند.
و من در دم فهمیدم که بین انسان و ماشین جنگی در گرفته است. جنگی که از مدتها پیش تدارک دیده شده و مدتها به انتظارش نشسته‌اند و مدتها وحشت آن را داشته‌اند و حالا بالاخره در گرفته است. در هر طرف اجساد متلاشی و در حال فساد مردگان افتاده بود و همچنین اتومبیل‌های خرد خمیر شده و از شکل برگشته و نیم سوخته. هواپیماها بر فراز این بلوا و آشوب وحشتناک چرخ می‌زدند و از پشت بام‌ها و پنجره‌ها آنها را به رگبار مسلسل و تفنگ بسته بودند. حروف درشت اعلان‌های بزرگ و باشکوه و مهیج روی دیوارها چون مشعل‌های شعله می‌کشیدند و مردم را دعوت می‌کردند که در این نبرد جانب انسان‌ها را بگیرند تا بالاخره به حکومت توانگران خوشپوش و چاق و چله و معطر که شیره جان انسانها را میگیرند و به حکومت ماشین و اتومبیل‌های غول‌آسایشان که زوزه‌ای شیطانی دارد خاتمه دهند. کارخانه ها را به آتش بکشانند و در این دنیای خاکی افلیج فضایی باز نمایند. آن را از سکنه خالی نمایند تا اینکه شاید دوباره گیاه بروید و جنگل، چمن، خار، رودخانه و مرداب به این دنیای لبریز از خاک و سیمان برگردد. در عوض روی اعلان‌های دیگری با رنگ‌های جالب و عبارات باشکوه به همه افرادی که در کشور صاحب مال و متاعی هستند و از احتیاط نیز بهره‌ای برده‌اند هشدار داده شده بود که بر علیه موج فزاینده هرج و مرج طلبی قیام کنند. آنها به نحوی واقعاً گیرا و مؤثر برکات نظم و کار و مالکیت و تعلیم و تربیت عدالت را عنوان کرده بودند و از ماشین به عنوان بالاترین اختراع ذهن بشری تعریف کرده بودند. گفته بودند که بیاری ماشین انسانها با خدا برابر خواهند شد. همه اعلانها، چه اعلانهای سبز و چه اعلانهای قرمز را با تعمق و حیرت خواندم. بلاغت آتشین آنها به قدرت منطقی مجاب کننده در من اثر کرد. همه آنها درست بود و با اینکه من در تمام مدت به خاطر این تیراندازی ناراحت بودم، جلوی هر کدام که قرار گرفتم عمیقاً مجاب شدم. خب مطلب اصلی روشن بود. جنگی درگیر بود. جنگی شدید، واقعی و رقت‌انگیز که دیگر مسئله خاص امپراتور، جمهوری و یا مرزها، پرچمها و رنگها و دیگر مسائل تشریفاتی و نمایشی که در واقع از پایه چرند می باشند نبود، بلکه جنگی بود که همه افرادی که دچار اختناق شده بودند و دیگر زندگی برایشان لذتی نداشت در آن شرکت کرده بودند و بدین وسیله نارضایی خیش را بیان می کردند و در صدد آن بودند که راهی برای انهدام کلی این تمدن غالبی پیدا کنند. در چشمهای تک تک مردم جرقه آشکار انهدام و آدمکشی برق می زد و در چشمهای من نیز این گلهای سرخ و وحشی به همان پرپشتی و بلندی رویدند و شکوفا شدند و جلوه نمودند. خوشحال و خندان به صحنه نبرد پیوستم.